رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اولا بیننده عزیز و گرامی، پوزش میخواهیم از شما به خاطر تاخیر، چون که مشکلات امکانی برطرف کردن بعضی از مشکلات همیشه امکان ندارد و ان شاء الله که تا آن جایی که میتوانیم در هر حالت و در هر وضعیت ما قرار داشته باشیم در خدمت این ملت و مردم خواهیم قرار گرفت و تا آن روزی که ما زنده هستیم و میتوانیم برای حمایت نمودن ملت وطن و دولت و ملتمون کار انجام دهیم، تا اینکه این ملت و این مردم از شنگار این افراد غاصبی که بر حکومت عریکه قدرت خود را دوانده ایستاده‌اند و بر ملت و مردم ظلم نمایند. چنانه که بیننده عزیز و گرامی از عنوان برنامه که گذاشتیم و همه شما از عنوان برنامه گذاشته ما آگاهی پیدا کردید که عنوان برنامه ما چی است؟ یعنی چرا رحمانوف پس از هر قتل توجه مردم را به دیگر طرف میبرد؟ بله، واقعا این یک مثال یا سوال است که تمام مردم از وضعیت و حالتی که امام علی رحمانوف در قدرت هست و تا امروز چی کارهای کرد. دیگر ما و شما یک تماشابین اگر چند شهروندم هستیم، ولی وضعیت ها را میبینیم که پس از این چی شد، پس از این چی شد و چی گذشت و این وضعیت و این حالت را همه یعنی میفهمند. پس از کشتار سید اعظم رژیم رحمانوف چگونه آوازه ها را خاموش کرد؟ مثلا حادثه خونینی اگر ما از آغاز شروع کنیم در یعنی که قضیه هایی که در سابق گذشته بود، مثلا بعد از هر یک کاری که یعنی امام علی رحمانوف منظور یعنی جنایت های مقاماتش انجام میتیند و ببینید که چگونه کارها را پس از یک دیگر مثلا شروع میکند. مثلا بعد از حادثه خونین زندان وحدت در فضای اطلاعاتی کشور همه شاهدیم که یک سلسله اقدام ها و خبرهای پی در پی روی کار آمد که مثلا بحث لیمیت برق، اشاره به گذشتن مثلا خانه به خانه مردم، اعلان سابقه ها به یعنی که همسایه های تاجیکستان تا چگونه اونها یعنی وارد تاجیکستان شوند، سفری به روسیه میتواند این از قبل تحریزشده باشد. ولی دیگر با پس از همون حادثات قتلی که در زندان صورت گرفت و مثلا در مسئله اینکه مثلا مهاجران چگونه وضعیت هاشون در روسیه با یک حالت وزمینتری گرفتار شد، سفرهای رحمانوف با صورت گرفت، همین حالت ها یعنی که حمله های تبلیغاتی که همزمان در قضیه های کانی بادام رخ داد، در رودکی رخ داد، در مثلا پایتخت با دودی انگشت از نبودن برق و لیمیت یک عائله کاملا از بین رفت. یعنی این اقدام های بودند که در قبل از اون چی شد و بعد از پس منظر این حادثات چی واقعه ها رخ داد. مثلا لیمیت برق، بحثی خاموش کنی برق و لیمیت یعنی به زبان امروزه مردمی یعنی قیمت و نرخش بالا برده شد و این چنین یعنی مردم بیشتر در بی‌برقی زندگی میکنن و مسئله لیمیت بیشتر کرد تا اینکه مردم در موضوع زندان فکر نکنند. دیگه میتونیم در قضیه های مجلس هایی که صورت می گرفتند، مثلا گویا که به یک شکل امام علی رحمانوف غمخواری ملت میکند، اصلاح شرایط افسران کرد که مثلا گویا که در مسئله سربازا و بازدید به واسطه خانه های مردم تاکید کرده رحمانوف بره ببینه وضعیت مردم که گویا که غمخواری مردم میکنند. بعد مسئله آنچه که در مسائل مثلا بیکار شدن ویزا با همسایه ها و سازشنامه های سرحدی میان قرقیزستان یعنی که حالت هایی که گویا که میخواهند که وضعیت آرامتر و تنشتر کنند. همین خیل رویدادهای زیادی بحث برانگیز دیگر در مسئله حادثه زندان که حادثه قتل زندانیان در وحدت صورت گرفت و این میتوانیم بگوییم که یک قضیه است که باید گاه دامن زده شود و به خاطر این که مردم در وحشت میمانند و بعد از اون گویا به شکل یعنی خودشونه چیکار میکنن،
گویا اونها در خدمت همین ملت و همین مردم هستند. در قضیه کانی بودم همین حالت شد. در وحدت منظور چگونه دزدهای را قپیدند، در حصار مردم خانه به خانه گشتند، در وحدت در کریم اسماعیل دزدان پیدا شدند، خانه مردم میرفتند میزدند. در حصار دقیقا همین حالت ها مثلا صورت گرفت. در رودکی مثلا یعنی که کشته شدن یک عائله را دیدیم که مثلا چی وضعیت ها و چی حالت ها شد. در مسئله آنچه که در سرحد است، یعنی در مسئله پهلوی قضیه های داخلی موضوع طالبان در سرحد مثلا دیدن اشاره ها و تهدید های مرزی گویا نشست ها در تاجیکستان میکنند، در حالی که امروز ها ببینید یعنی که نشست سران امنیتی کشورهای مشترک المنافع دایر شده است و همزمان والی ولایت بلخ حضرت مولوی در شنبه قطعی اس میشنه و صحبت میکنه. یعنی این همه بعضی از حالت‌های هستند که مثلا یا آدم میتوند که بگه که من بسیار مسلمان خوبم، یعنی وضعیت کورا به شکل میکنه ولی نگاش میکنه ای طرف شتگی خطیه. مثلا مثال یا آدمی که غیر مسلمانش است که یک چخچخ داره اس که زیدی طالبا گپ زده است، زیدی حکومت طالبا کارش انجام داده است، ولی در پهلو و پهلو میشنود در همون شب و روزه که دقیقاً نشستی سران کشورهای یعنی که رئیسای کمیته های دولتی امنیت ملی کشورهای مشترک منافع اشتراک میکنن، یتیموف در سربانگشت گی، رئیس شورای امنیت یوسف رحمان ای طرفش گی، یعنی اینا همش دلالت بر چی میکنن؟ بر یک بام و دو هوا داشتنی مناسبتی یعنی حکومتداران امروزه در قبال هم مردم تاجیکستان و هم در قبال یعنی کشورهای همسایه و دیگر. در حادثات قبلی ما واقعا زیاد برنامه ها و در تقریبا هر حادثه که میشد یا در منبر مهاجر یا در برنامه نامه ها وضعیت و حالت ها را یک مرور میکردیم و نامه های تکمیلی و کامل کننده که از کشور میرسید تقدیم تان میکردیم. مثلا همین حادثه خونینی که در کمیته دولتی امنیت ملی مثلا شده گذشت، خاصتا در پایتخت کشور که سید اعظم رحمان و با ضربه سخت که به فضای سیاسی و اطلاعاتی تاجیکستان زد، پس از رسانه‌ای شدن قضیه که همتون آگاهی دارید که اولین رسانه‌ای که این داد اول اصلاح بود بعد آزادی بود. میتونید حتی دقیقه های نشرش هم ببینید. این قضیه قتل سید اعظم رحمانوف اولین نشر که کردیم اصلاح نشرش کرد و پس از رسانه شدن قضیه با گفته شاهدان که منابع مستقل اجانب کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی انجام یافته بود، جامعه به شدت در یک اضطراب و شدت و وحشت قرار گرفت. این حادثه که سید اعظم یک جوانی بیگناهی که تنها برای داشتن ریش کشته شد، کاسه صبر مردم به مانند لبریز کرد که آن نه تنها یک قضیه جنایتی بلکه رمزی به رحمی رژیم فعلی رحمانوف گردید. پس از آن که اصلاح و رسانه های مخالفین حادثه را یعنی نشر کردند، رسانه‌ای کردند، رژیم امام علی رحمانوف سخت نگران شد. دستگاه تبلیغاتیش نمیدانست که چگونه پیش سر و صدا و آوازه هایی که در این مسئله صورت گرفتگی پیش و شخل بگیرد. ترس از آن بود که این فاجعه میتواند به یک انگیزه سیاسی تبدیل یابد و مردم زیر حکومت برخیزند و یعنی بساط این دزدان را برچینند. مانورهای تبلیغاتی برای پراکنده کردن توجه مردم. بعضی حالتها دولت یک کار انجام می‌دهد، ممکن است ناآگاهانه کشته شد، ممکن است یعنی غیر برقصدانه کشته شد، ولی مهم کار انجام شد. برای خاموش کردن آوازها و سر و صداهای مربوط به کشتار سید اعظم قدم‌های طرح‌ریزی شده اطلاعاتی راه اندازی شد. دعوت بلاگر چچنی به دوشنبه یعنی اصحاب تومایف از بلاگر معروف که برای سفر او مبلغ کلان هم جدا کردند و راه‌ها را مخصوص بستند با توجه مردم به اینکه این سفر شور و هیجان شبکه‌ای روان شود. هدف این بود که موج اطلاعات به سمت دیگر کشیده شود تا کشتار سید اعظم از خاطره ها دور گردد. خب در قضیه بیان داشتیم و این میتوانیم بگیم مانورهای تبلیغاتی و برای پراکنده کردن همین معلوماتی که وجود داشت. در ولایت مثلا قضیه های دیگری که در مسئله ابلوه بود،
هممون شاهد هستیم که دولت دنقره ما برای چی ولایتش میگیم؟ برای اینکه میتونیم دیگر با کلی بگیم که کلاب تابع دنقره است، نه اینکه دنقره تابع کلاب. و عادتا ما چندین بار هم در مورد ولایت شدن دنقره گفته بودیم و اینم بازم میگیم اگر رحمانوف باشد این یعنی که فکری که دارد حتما این را عملی میکند. در دنقره حادثه سوختار یا ابلو تشکیل کرده شد تا آنکه در رسانه ها صدا یابد و با توجه به قضیه سید اعظم یعنی که بر بگرداند. این در حالی است که مقامات محلی قبلا گزارش دادند که نقشه ابلو را اجرا کردگیان و ضرورت هم نیست، ولی ببینید پس از اجرا کردن ابلو حتی در دنقره هم یعنی که ابلو را صورت میگیره. اگه دنقره را که خیل کردن دیگه خشو به حال مردم غرم، مردم قرغان، مردم یعنی که خوب دیگه قبادیان و کلخازآباد و پنج قمسنگیر خوب دیگر مثال نور آباد و فیض آباد و راغون و وحدت دیگه اینو شکو اکه بدخشان کو دیگه نگو مردم اسیرن. یعنی ولایت سوخته بگو در همه مناطقش چی یعنی که ببینید که با کدام شکل است، در حالی که ابلو تمام شدگی است ولی 100% از دادن یعنی که جوان پسران گویا که تمام پلان بود شد ولی باز هم ابلو صورت میگیرد. یعنی ما میتونیم که در صادر شدن منفعت از همین حادثه یعنی که چی منفعت میتوند بگیرد با همین حیله هایی که انجام میتید هم لیسه های حساب تفتیش و اداره کنی وضع پول کار کردن و هم نهادهای امنیتی تونستن که موضوع کشتار سید اعظم با کنار برند. هدف روشن بود که باید چیکار کنم همین حادثه نگذارند که یک رمز بیداری مردم تبدیل یابد و پیش امکان برخاستن جامعه از دید رحمانوف گرفته شود. گشتک های دولتی و فرماندهی خانه به خانه را ما به همین شکل میتونیم یعنی تقدیم تون کنیم و در این مورد چنین تفسیری بدیم که یعنی در دوره گشتک زنان و فعالان دولت به خانه های مردم روانه شدند. خب دقت داده باشید اگر بعضی از گروه ها در قضیه های خانه به خانه رفتن تا اینکه فهمانده دهی کنند که حکومت گویا غمخوار مردم است و آوازه ها به اساساً این یک نوع معرکه روانی بود برای آرام ساختن فضای اجتماعی. خاصتا زنکا خاطی باید یعنی گپ زنن تا اینکه بفهمونن، چون که در خانه ها دیگه مردم فقط همین زنکا هستند. حتی باور کنید همین وضعیت های اخیر میبینم چون که شهروندان کشور در عموم معین است. حتی همین عبدالقادر طلبکوف از شخصیت های شناخته است و از جانبداران پیشین حکومت که همین عملیات ها را ناروا گفت. با گفته همین عبدالقادر طلبکوف مسئولین باید به سوال مردم جواب دهند، نه اینکه به نمایش و شور و آوازه توجه برگردانند. نگاه کنید یعنی این قضیه هست که حتی افرادی که جانبداری از رژیم رحمانوف میکنند هم تا جای یعنی صحنه سازی بدن همین کارها را آشکارا بیان میکنند. یعنی پس از کشتار سید اعظم دستگاه تبلیغاتی رژیم رحمانوف با استفاده از یک قطار حیله‌های اطلاعاتی و دعوتی بلاگرهای خارجی تا سازمان دادن حادثات ساختگی تلاش کردند که فضای بحث را خاموش کنند، اما این حادثه برای بسیاری ها رمزی به عدالتی دوامداری حکومت شد که کوشش دارد هر واقعه خونین را پشت پرده شور و هیجان و نمایش‌های ساختکارانه و ساختگی خودش پنهان نماید که واقعا این نمیتوان ما از این قضیه سر پیچید. چرا؟ چون که این واقعا حادثاتی یعنی معین است. میتوانیم اگر یک مرور از حادثاتی یعنی در گذشته صورت گرفته اگر ما مثلا انجام بدیم، کشتار در زندان وحدت، پس از کشتار در زندان چه حادثات شد؟ لیمیتی برق، مردم یعنی که هوششان با برق شود کشتاری زندان کنار گذارند، مثلا دعوت توی همسایه کشورها برای روادید و از بین بردن، با قرقیزستان سازشنامه سرحدی کردن، بعد از کشتار با روسیه هم سفر کرد برای غمخوار نشان دادن خودش گویا در مورد مهاجرت، ولی هر سفر کردگیش به ضرر مهاجران تمام میشد. حتی سفر آخر پوتین به دوشنبه و بعد از برگشتنش باز هم تاجیکا را بیشتر ظلم کردن. یعنی رو میاریم با کشتار کانی بادام مثلا ببینید که چی کارا شد. یعنی که پس از حادثات بعضی از تغییرات حتی از رئیسی یعنی ریاست وزارت کارهای داخلی و شعبه وزارت کارهای داخلی کانی بادام یعنی گویا که بردن در جای نوجوانوف، یعنی که خری پیره بردن در اوجا موندن. خب یعنی که این حادثات رو ببینید دقت کنید، ولی
یگان گپی نشد. استادیون شهر در شنبه آتش زدند تا یعنی که چرخبال ها و مشق‌های نظامی انجام دهند، تیر بزنند. این حادثه بعد از همون حادثه یعنی که کشتار در رودکی بود که هر دوش تقریبا در یک وقت سر زدن، یعنی که طالبان با سرحد جوانان با سن دعوتی رسیدن، یعنی که حتی بچه 16 ساله رو قبضی هستن میگه باید عسکری برن در حالتی که سنش با دعوت عسکری نرسیده است. کنفرانس های گوناگون دادشان بگذاروندن، رئیسان دولت های مشترک منافع دعوت کردن، خود پوتین دعوت کردن. در این اواخر میتوانیم چندین نفران دیگر به تاجیکستان آمدن از کشورهای اروپایی، از بانک آسیای رشد و این چنین پرزیدنتی یعنی که مغولستان با تاجیکستان آمدن و دیگر سفر یعنی که از پاکستان آمدن و این چنین سفرهای خود رحمان و با بعضی از کشورهای منطقه و این حالت‌های هستند که یعنی حالت میخواهند به یک شکل یعنی که علالش گرداب بودازن تا اینکه بگن که ما کار کردیم، در حالی که این همه وضعیت و حالت‌ها برای ما هممون معلوم است که یعنی که چی گپ است. چقدر تاجیک‌ها در اوکراین رفته کشته شده ایستادند که برای ما و شما یعنی که آشکار و معلوم است که چی کار گذشته ایستاده است و تاجیک تا کدام اندازه خوار و ذلیل و حقیر و برده و غلامی یعنی هم مقامات تاجیک و هم مقامات روس قرار گرفته است. در قضیه اعلانی که انجام دادیم ما برای $35,000 دادند برای افرادی که از قاتلان سید اعظم یعنی که برای ما مهم میکنن و الحمدلله معلومات های خیلی زیادی جانبی در اطراف این قضیه ما پیدا کردیم. خیلی معلومات های نادر و جالبی که واقعا هم میتونیم بگیم معلومات های یعنی که خیلی یعنی جالب بودن. معلومات های جالب به اندازه که این حادثاتی که شده گذشت، این حادثات ما نمیتونیم یعنی که به یک شکل بگیم که مثلا گویا این که ما آنچه که معلومات تقدیم کردیم برای مردم و خواستیم که مثلا وضعیت و حالت باید که بفهمیم، ما خیلی معلومات های جانبی اطراف در قضیه این مسئله یعنی که الحمدلله برای ما پیدا شد از خود داخلی یعنی که حکومت، از کارمندان مقامات امنیتی. البته در دست ما فعلا حدود 11 نام رسیده است، 11 نام و می توانیم بگیم که در قضیه اولا همین باید بگم در قضیه قتل و کشتار سید اعظم به واسطه خود یتیموف دست دارد و معاونش دستی خوب دارد و برای مبلغ گرفتن از 140 تا 160 هزار دلار با اون 2 ماشین و اون قضیه‌ای که بوده است و البته اون آمده است دیگر وضعیت بزی بوده است، منظور که خانه‌شان ریمون نداشته است. در دوشنبه یک خانه گرفته است اجاره تا اینکه در همونجا باشه و میخواسته است برای اپش خانه بخرد. خب معلومات های دقیقی که در این قضیه برای ما داریم، نام چگونه چیکارها کرده است، ماشین چگونه تمغای ماشینش کدام رقم هستند، چی کاره هستند، همش برای ما فعلا معلوم هست و یعنی که معلومات برای ما رسید. مثلا برای ما فعلا محاضی از 11 نام 12 نام 12مش یعنی که در شک هستند بچه ها، ولی در 11 نامش که در اطراف همین قضیه دور میزنن یا این که در حالت پیتکا یا عذاب نزدش داخل شدگی هستند، یعنی که به همین مضمون افراد در دست ما رسیده است و ما هم انشاءالله که کارمون دقیق میکنیم تا اینکه قضیه را کاملا برای ملت و مردم بازگوتر کنیم. فعلا 11 نامی که هست، همین 2 نفرش برای من خیلی جالبه. خب در اطراف همین ها گپ بسیار رفته است. یکتاش سیدزاده محمد امین دولت، سال تولدش 1996 از شهر نارک، جماعت دکانی و تشیف آی محمد بابایویچ، سال تولدش 96 از شهر کلوب از جماعت دهنه. یعنی که افراد دیگرش خوب میگذاریم ما چون تحقیقات من انجام دادیم و چون که اون افرادی که روی این قضیه ها کار میکنن حتما یعنی که چیکار میکنن مبلغی یعنی که لازمه خودشونه حتما میگیرن و ما در این قضیه براشون یعنی که وعدمون کردیم و گفتیم که بله، یعنی حتی همون نفری که در بیرونی حتی بازداشتش کرده است برده است که اصلاح گفت 1000 یورو میتیم، بار دیگر میگم ما با اون هم یعنی آماده ایم که فقط تنها همون نفری که از نزدی
یعنی که همون داخل فرودگاه گرفتش بردش تا اینکه تسلیمش کرده، بعد از اون به کشتن دادنش. و در اطراف این اونچه که از خود یتیموف مبلغ به دستش میرسد تا $80,000 در دست خود یتیموف رسیدگی است و در این بعضیش میگن 70 بعضیش میگن 80. یعنی که چگونه کارها شد 140 تا $160,000 موضوع مبلغی که باید بگیرن و حتی میزننش میخواهن یعنی که خب پلاشا بگیرن و در اینجا میخیزن میگه که سید اعظم در وقت زدن و عذابش که میتین میگردن میگه که اولی من ببرم ایجا شماره ای خلطانه ایمونم. بعد دیگه فرمونی عبرت کاملا یعنی که دیگه لینگ پورا میشکنن، تصویت میزنن، پول اعضای بدن، یعنی که بسیار با یک وحشانیت به قتلش میرسانن. وقتی میگه که من این کارا به این شکل نمیمونم، انا وضعیت به همین شکل تو میتونن دیگه قضیه ها را تو میتونن دور و دراز میگیرن میبرن، حتی میروند خانه کرامی کوان میگن او هنو همجا بجوان گفته جوگان گه که دیده سه امنیتیش خیلی معلوماتتون از دقیق از داخلتون میرسد. یعنی ما از پیش خودمون یگان تهمت نداریم و هر سخنی که گفته هستیم دقیقاً یعنی از همون عملکردهای خود شماست و ما هیچ چیز علاوه در قضیه قتل کشتاری انجام داده شما نمیکنیم. خب انا اکنون معلومات های اطرافی که است باز هم منتظریم تا اینکه کار در این قضیه بیشتر صورت بگیرد و ما با یک یعنی اولیکای دقیق و درست پیش مردم ببریم و تقدیم ملت و مردم کنیم و اون پولی که برای افرادی که در این قضیه ها کار کردن و پولشون براشون انشاءالله که میتیم تا اینکه اونها پولا بگیرن، زحمت کشیدن و در قضیه های دیگری که ما همکاری میکنن حتما ما هم کارمون انجام میدیم. و واقعا در همین چند وقت اخیر قبل از همین دو برنامه منبر مهاجر، برنامه 69 70، یعنی که واقعا هم شهر آرام نیست و میبینیم که چگونه در حالتهای اضطراری قرار دارند، در حالتهای خیلی وزمین یعنی که مرکزی پایتخت تاجیکستان قرار دارند، حتی ورود و خروج از آن زیر تدابیر شدید امنیتی و دیگر اخرانه های بزرگ‌های رحمان و سیمیکا از اندازه زیاد شده هستند و اونها همشون با ترس و وحشت و اضطراب افتادگی هستند. دیگر تمامی یعنی که حتی افرادی که عادی ترین شک با او دارند دیگر با اون با یک نظری یعنی تحقیرآمیزی که مبادا این ما را یگان کار نکنه گفته با همون شکل و با همون اسلوب با اون افراد نگاه میکنن که این هم دلالت از قرب و از نزدیک شوی سقوط امام علی رحمانوف، چنانه که امیر عالم خان هنگام قبل از سقوطش دقیقاً انا همین ترس و وحشت هایی که رحمانوف داشت یعنی که در خودش انجام داد و بعد از اون فرار کرد به سوی قیصار شادمان و از آنجا به افغانستان و در افغانستان از دنیا گذشت. ولی امروز ما دقیقاً از اون حالت هایی که در پایتخت کشور میگذرد و خاصتاً وضعیت و حالت سیمیک اویله رحمانوف با کدام یعنی که حالت رسیده است، باور کنید ما تماشا میکنیم زیر ذره‌بین قرار میدیم اونها را، واقعا به یک حالت فاجعه قرار دارد. خاصتا این سه بانکی که یعنی که در تحریم ها و پاکت 19 هم دیاتون باشد یک برنامه تقدیم نموده بودیم، اگر کدام تماشا کرده باشید در قضیه های یعنی که تحلیل وضعیت ها کردیم و 18 پاکت گفته بودیم و همتون میدونید که در مقابل روسیه 18 پاکت اتحاد اروپا و امریکا اتخاذ شد و 19 هم پاکتش الحمدلله سه تا بانکی که همکاری با مقامات روسیه و کرملین انجام میتند به خاطر گریزاندن تحریم ها روسیه را، مثلا دوشنبه سیتی و سپیتامین بانک و بانک تجارتی که همه اینها بانک های یعنی همین عائله هستند و باید ما البته نامه هایی که نوشتیم، نامه های چند نامه در این قضیه ما ارسال نمودیم در قضیه کارهای یعنی اقتصادی عائله رحمانوف، ما پاکت های زیادی را به دادگاه های معین روان کرده ایم و انشاءالله که ما باید آماده کردن در قضیه اوریون بانک و دیگر شرکت های رستم امام علی و معاملاتی که صورت میگیرد یعنی اونها را باز هم با تقدیم کنیم و واقعا هم این مسائل هست که انشاءالله روی آن موفق خواهیم شد. و در این پاکت هایی که در پاکت 19 همی سانکسیایی که روسیه بر علیه روسیه، اتحاد اروپا و امریکا قرار دادند که در مورد تجارت یا فروشی یعنی که گاز و نفت روسیه بود
و ما وضعیت یعنی که میدونستیم که در یعنی که مهمترین نقاطی که برای پوتین و برای روسیه منفعتی زیاد دارد و ما یعنی که حدودی از 2 ماه بیشتر شد در قضیه همین اقتصادی اویله، یعنی که الحمدلله کارهای زیادی انجام دادیم به خاطر ارسال کردن و یعنی که اتحاد اروپا که این بانک‌های اویله اموال رحمانوف هستند و اینها می توانند که در قضیه جنگ‌های روسیه و اوکراین کمک برای خود دولت روسیه داشته باشند و آن سبب پیشرفتی همین جنگ در قضیه آن چیزی که امکانی پیشرفتن دولت روسیه هست و این بانک ها در تحریم روسیه را کمک میکنند که این باید حتما بازبینی شود و در این قضیه باید که اتحاد اروپا و امریکا باید دیدگاه خوب ببینند. البته در این قضیه از قرقیزستان هم و از چند کشور دیگری که در همکاری با یعنی که روسیه کارهای را انجام میتن در این سانکسیه ها یعنی که پای در پای داخل شده هستند و ببینید که تاجیکستان و قرقیزستان کشورهای آسیب پذیری که یعنی میتونن در مینترین وضعیت هاشون اینها ضربه های شدید ببینن و البته این سیتی بانک یعنی که دوشنبه سیتی و سپیت همین بانک اینها یگان ضرری برای مردم تاجیکستان ضرر ندارن. این ضررها تنها برای اویله رحمانوف است و باید در قضیه اوریون بانک هم یعنی که تجدید نظر صورت بگیرد، باید در این قضیه معلومات بیشتر در مورد حسن و در مورد بانک اویله بودن معلومات بیشتر داده شود، چون که توسط این بانک همون مسائل خرید و فروش آنچه که برای راهون هست و بانک جهانی که با اون همکاری دارد بسیاری از مبلغ‌های درآمد و برآمد داخلی اون می شود. اگرچند که اوریون بانک هم تقدیم همین گونه بانک‌هایی که باید مورد تحریم قرار بگیرند بود، ولی همون مسئله معاملاتی با بانک جهانی، با بانک یورازیا و با یعنی که شرکت ها و مؤسسه های جهانی که توسط اوریون بانک کارهاشون انجام میتین و این سببی از تحریم بیرون موندن اوریون بانک شده و باید شرکت های معتبری اروپایی ما البته در نامه جدید خواهیم نوشت که معلومات های در مورد اوریون بانک آنچه که بانک جهانی توسط اوریون بانک این کار کرده است، این کار باید توسط یعنی که بانک مثلا چنون دارد بانک امانت بانک تاجیکستان صورت بگیرد یا توسط خود ناتسبانک مستقیم، نه اینکه توسط بانک هایی که مربوط به اویله رحمانوف است و این قضیه انشاءالله که باید حل و فصل شود. و این 19 پاکت توقیفی هم نیست و این پاکت میتواند با که همراهانی در همین یعنی که استاتوس داخل شده هر سه باشد ضمیمه شدن میگیرن. به این شکل نیست که هر سه که زیر تحریم قرار داد دیگر یگان چیز شامل شده نمیتوند. هر معاملاتی که دقیقاً با نظرداشتی انا همون یعنی که ماده هایی که دیده شده و زیر اون قرار داشتن، چخیلی که سیتی مثلا دوشنبه سیتی و اسپیتامین بانک یعنی که اینها قرار داشتن و بانک اگراری، یعنی اینها همش هم با دیگر در همین قضیه باید داخل شوند و امکان داخل شوی اینها بهتر و خوبتر است، چون که در آترس یا اینکه ساحه گاز و نفت هستند و تحریمی که روسیه شده است به اونها ربط دارد. خوب، در قضیه تحریماتی که روسیه صورت گرفت برای همکاری کردن با روسیه، بانک های اویله هم سه بانک بزرگ اویله که اویله از اینها خیلی مفادی بزرگ میدید، خاصتا آزاده خان و رستم دو فرزندش که سپیتامین بانک یعنی که دوشنبه سیتی است و دیگرش از شمس‌الله صاحبوف که ما میتونیم یعنی که بگیم که با بعضی از چیزا بانک یعنی که تخمینه بود و یعنی که همین شکل خوب دیگر آمد گذشت و یعنی که رخشانه و شمس‌الله و همین ها. ولی ما دقیق باید در این قضیه ها بیشتر کار کنیم در ارسال معلومات هایی که با این کارها صورت میگیرد تا اینکه ضربه های شدیدتر و اقتصادی این عائله باید زده شود. هرچی اقتصادی مثلا روسیه را وقتی میبینن که گپ نمیفهمه جنگ بس نمیکنه، تحریم های اقتصادیش دارن. رحمانوف وقت ظلم بس نمیکنه، اتحاد اروپا در مورد آزاد نمودن زندانی ها براش مشورت ها دادن، ولی رحمانوف در فکر آزاد کنی زندانی ها نیست
انا که بعد از همین بانک من انیق میدونم که رحمانوف در صدد آزاد کردن بعضی از زندانی ها میشود، چون که رحمانوف این هم گپی من شما دقت بتیه میبینیم که رحمانوف دیگر در یک وضعیتی نخوب قرار دارد. لااقل به مانندی که لوکاشنکو انجام داد، حدودی یعنی که از 70 نفر زیاد مخالفای سیاسیش از سر داد و میبینیم که از یعنی که دیکتاتور است، ولی واقعا یک دیکتاتوری که گپ میزند برای گپش میستد و کارش انجام میده. و رحمانوف یک دیکتاتوری پلید مادر به خطا رفته است که نه مردی داره نه سیاستی داره که طبق همون سیاست و دورنمای سیاستش پیش میرود، و نه یک انسانی است که در گپی او در حرفی او میشود که یعنی که گپ گفت که همین آدم همین گپ گفت همین کارا میکنه. موژیک сказал موژیک сделал نیست رحمانوف در گپ. رحمانوف موژیک نیست و با مانند موژیک گپ زده هم نمیتونه. نه آزاد کردن زندانی ها، نه عوف، نه دین، نه فرهنگ، نه تمدن، نه سیاست، نه یگان چیزش روی حرفش نمیسته. مثلا میگه به برخی افسانه میشه 15 سال مردم به برق میشن و ابشه دفیرش نیست. میگه ماهی مای سال 2027 براتون میتیم تو چی میگره تغییرش میکنه، مارتا تا سپتامبر اکتبر میره قرارش میتیه. ولی با سال آینده با میگه سال 2029 ماه فلانی برق میشه. برای که رحمانوف مرد سخن نیست، رحمانوف مرد نیست که در گپ گفتگی جواب بگه، چون که انسان تا وقت سخن نگفته باشه اسیری یعنی که سخن اسیرش است. وقتی مرد سخن میگه اسیر سخنش میمونه، ولی رحمانوف چون مرد نیست هیچگاه هرگز خودش اسیر سخنش نمیدونه. به همین خاطر این تاجیک میگه چموای لوبای گپام بگم من اهمیت نمیتونم، گپ ما گفته رفتن میگیرم، گپش میگه رفتن میگیره، یعنی تماما در فکری یعنی که گپی که میگه و اون چیزی که یعنی که گفته هستن توجه هم نمیکنه. این که مردم فکر دارن، ولی مردم اگر فکر نداشته باشن ما در فکر و اندیشه اون گپایی که رحمانوف گفتگی همه وقت بودیم و همه وقت هستیم و هیچ وقت در قضیه رحمانوف ما یعنی فراموش نمیکنیم. اگر چنده که الله سبحانه و تعالی در همه اون چیزی که یعنی که انسان میکند و میگوید و هست، چی از کرامان کاتبین مینویسند و چی از یعنی که خبردار بودن الله و یعنی که عالم سرائر است، ولی ما اون چیزی که رحمانوف میگه تنها در قضیه شناخت رحمانوف هر یک حرف و سخن او نوشته شده است و روی هر یک سخنش دقت میتیم. چرا این گپ گفت نکرد، چرا این کار گفت میکنم نکرد، چرا این وعده را کرد نکرد، چرا این خیلی باید میکرد نکرد، چون که از یعنی که دورنمای سیاست همه خیلی نمودار بود. با همون خاطر ما دیگر در قضیه گفته‌های رحمانوف همیشه یعنی که کاری که باید انجام دهیم تا امروز انجام دادیم و انجام داده ایستادیم و در آینده هم انجام میدیم. چرا؟ چون که وظیفه ما این است که هر چیزی که رحمانوف میگه باید در اون قضیه ها و اون مسئله ها را بیشتر و بهتر یعنی که از دیگران تحقیق میکنیم تا اینکه برای ملت و مردم همه آنچه رحمانوفی پلید میگه باید برسونیم، تا اینکه مردم آگاه باشند، تا اینکه مردم دیگه فریفته و یعنی که فریفته دروغ رحمانوف و اون چیزی که در آینده نگری هایی که رحمانوف دارد دیگر نباشند. خب در قضیه یعنی سید اعظم رحمانوف نامهای 2 نفر گرفته شد از 11 نفر، چرا گفتم از 12 نفر ولی 11 نفرش معین است، 1 نفرش در شک هستیم، ولی این 2 نفر نامهاشون گرفته شد و یعنی که 9 نفر دیگر هم به همین شکل هستند، جو یعنی که نام، نسب، فامیلیا، زادگاهشون همش هست و ببینید که چگونه پسندهای یاش با چگونه جنایت ها دست میزنن و اینا فکر میکنن که دیگر اینها یافته نمیشوند. در مورد یعنی که افراد دیگری که با یتیموف در این قضیه بودن خوب دیگر نامهای اونها هست و مبلغ چگونه با اونها برده رسانده شد و چگونه پول گرفتن اینها چیکار کردن، یعنی اینا همش قضیه پول هست و اگر چنده که خوب دیگر معلوم هست که اینها شخصی که ریش میموند یا شخصی که یعنی که فکری زنده نگه داشتن سنت میکند، اینها باید اونا به شکل بکشند، ولی هدف اساسی اونها چگونه از مردم مظلوم با کدام شکل پول کار کنیم و از اونها پول بگیریم، که این یک دهشت دیگری هست که ملت و مردم باید بدانند. در هر کجایی که قرار دارید شما باید بدانید که مقامات رحمانوف گرسنگان هستند که نه این که برای منفعت ملت باید کار کنند، بلکه ملت و مردم باید برای نیک احوالی اینها پول دهند. تو در روسیه هستی، زنگ میزنه میگه من در روسیه هستم ولی سالی نمیدونم چند
طلبه مکتب داشتم در کلاس دیگه 8 لایک موندم حضور خانم رفته هستن که بخیر بیو که موترا پرابلمات میکنیم 20,000 کوفته میافتیم 3 ماه خب کردن بعد از 3 ماه بو سر کردن بو میگم بیا گفتم نمیتونم اومدن خیا 50,000 دیگه روان که نیا با 50,000 دیگه روان کردم با از اون مدت چند گذشت با گفتن که اکا کاروچ رئیس نوشته گی یا کرکیا 50,000 دیگه روان کده دیگه قضیه تر نمیبینیم باید با 50,000 دیگه گفته هستم اگر 50,000 دیگه روان کنی بازم بعد 5-6 مگه زنگ میزنن انا به همون خاطر است که من میگم اگر ما خواسته باشیم که دیگه 50,000 روان نکنی برای زنت روان که برای فرزندت برای پدرت برای مادرت برای زندگیت پس یگانه کاری که باید ما انجام دهیم باید این رژیم منحوس رحمانوف در قدرت نباشد تا اینکه دیگر هیچ پول برای کسی ندهی جز آن پولی که کار میکنی به خاطر منفعت عائله خودت اون مصرف کنی نه اینکه برای یک ملیسه و برای یک دزدی مقامداری امام علی رحمانوف. پس ما باید در قضیه این مسئله دیگر صبر و تحمل از این بیشتر نداشته باشیم. صبر و تحمل کردن در قضیه هایی که ما و شما کشته میشیم یعنی که تهمت میشویم زندانی میشویم بازداشت و استرداد میشویم با ماده های 307 قسم های 1 2 3 4 محکوم میشویم با ماده های نمیدونم نیستم در جهان دیگری که اصلا نامش نشنیدیم نه خودی جنایت مرتکب شدیم و نمیدونیمش که چی جنایت است ما گناهکار دانسته میشویم. چرا؟ چون که ما مردمی هستیم که به چی پشت و پناه وقتی که به پشت و پناه باشی پس دیگه پشت پناه دیگری نداریم و رحمانوف برای ما و با ما هر کاری که بخواهد کارش انجام میدهد. پس در اینجا ما و شما باید چیکار کنیم؟ ما و شما باید در قضیه هایی که چگونه میتوانیم ما خودمون از این مصیبت بیرون کنیم باید کار انجام دهیم. کار انجام دادن ما دیگر به یعنی که شکلی که ما و شما بتونیم یعنی کارهامون منظمتر از دیگر بخشا و از دیگر کارها بکنیم. منظم در بسیاری از حالتها منظم در بسیاری از یعنی وقتهای دیگری که ما تا امروز اون انجام ندادیم ما تا امروز یعنی که اون عمل انجام ندادیم امروز باید ما و شما در اون قضیه ها بیشتر و بیشتر کار کنیم تا اینکه بتونیم پیروزی نصیب ما و شما گردد. خب واقعا ما از آغاز برنامه گرچند 40 دقیقه گذشت و خب میتوانیم بگیم آغاز برنامه ما این بود و در قضیه های دیگری که هست انشاءالله ما کار کردیم. الله شاهد است از روزهای پیش نکرده معلومات های جالبتر و دقیقتر برای ما بیشتر آمده است از خود داخلی امنیت از خود کار یعنی که وزارت کارهای داخلی این هم امروز چند معلومات برای مسئله کارهای مثلا شاروخ انجام میدادگی در مسئله کارهای که رستم انجام میدادگی در مسئله بسیاری از کارهای دیگر برای ما رسید. یعنی هر روز برای ما معلومات های تازه و تازه از خود مقامات کشور در مورد این دو بنگی و دو یعنی که هنگی و سوزی بدست میرسد که این خودش دلالت بر یعنی که مردمی بودن و با مردم همراه و همکار بودن ما را دلالت میکند. پس ما اون چیزی که انجام میتیم تا امروز اون چی است؟ اون یعنی که در قضیه های مربوط به یعنی آینده دولت و ملت است نه در قضیه های دیگر چون قضیه های کارهای دیگر برای ما یگان معنا ندارد. آن چیزی که برای ما معنا دارد اون مربوط به همین دولت و به همین اون چیزی که ما میتونیم در قضیه های عمومی که صورت بگیریم باید انجام دهیم. اون قضیه ها چی میتوانند باشند؟ اون قضیه ها میتوانند روح بلند کنی و روحیه ملت و مردم بلند کردن. من واقعا هم چندین برادران و خواهران میبینم که برای ما البته همیشگی هستند و می نویسند با ما تماس میگیرند با ما یعنی که پیوست هستند و یگانه چیزی که من چند گوشزد میخواهم بکنم با بعضی از برادرانمون یعنی چند مسئله هست. یکم مسئله همین است که سراسیمه از نگاهی که منم باید یک کار انجام بدیم ولی یک کار انجام بدیم نه اینکه یعنی که هیچ کار انجام نداده
زندانی شم یا اینکه یگان مصیبت شود. باید یک کار انجام بدیم. درست. پس برای انجام دادن کار باید نقشه کشیدن در کار درست میکنی، همه وضعیت درست میکنی. بعد از اون یعنی شب السلام علیکم حضرت چی گپه، پگه ساعت 7 سر السلام علیکم حضرت چی گپ شید. این طریقتی حضرت چی گپ نمیشه. برای اگون گپ شو باید اگون کار بکنیم. یعنی سراسیمگی در وضعیت و حالت کارها امکان ندارد که ما و شما دیگر یعنی که چیکار کنیم یگان چیزی بتونیم پیدا کرده. پس ما هیچ کار انجام دادن نمیتونیم جز از این که ما چیکار کنیم، ما یعنی که در قضیه وضعیت بیشتر و خوبتر باید برای مردم و ملت بفهمونیم. ما چیکار میکنیم؟ ما چیکار باید بکنیم و چیکار میکنیم؟ کارهای ما باید که طبق عملکردهای معین و مقرره که برای آینده نیک این ملت روانه شده است ما باید کارمون انجام دهیم. رحمانوف با سران کشورهای مشترک المنافع و مخره اس مغل با امنیتی های مشترک المنافع و مخره با رئیس طالبان با امیر المؤمنین و مخره یگان چه زد نیتسای تی مغله قطر رحمانوف پسد نمیکنه. یگان دولت های مشترک المنافع یگان که زد نیتسای همتره هم زد نیتسای رحمانوف ملعونه نجات نمیتیه. پس به همون خاطر اگر برای گیجوی کدوم را بلیسی هم چکارش هم که کنی تو ایدستی این ملت باید چکارش های، نه اینکه ایدستی یگان خارجی. ما با یگان خارجی کار نداریم، ما همین ملتیم، همین مردمیم، وطنمون تاجیکستانه. همه کاری که باید انجام بدیم از همین داخل وطن خودمون یعنی از همین ملت خودمون با همین ملت خودمون انجام میدیم. تو وقتی کون تا درد میگیره چطور بقاتی گپ میزنی چخ میکنی میپری میره افغانستان کابل تو یعنی که همه گپشون میگفتی، یعنی که تروریستشون میگفتی، آدم کششون میگفتی، کشور همه شمور نیستن میگفتی. باید که دوجه همه را در حکومت داخل کنن. اوزی ای طرف افغانستان ای طرف بدخشان سر کرده سفارت دادای همین خریب اومده است، همین سفارت شنبه را بتیش امروز بگه سفارت شنبه را میتشون. یعنی تو چی فکر داری که اگر که با یگان کس نزدیکی کنی و صحبت کنی دیگه چی کاری که میشود در اداره خود دست یگان کاری کرده نمیتونه دیگه یگان کس این کار با خدا قسم تو هم اشتباه کردگی تو باز گفتنه یکمش که تمامی اما افرادی که دیگه بیا بارک من نگم بهتر است. چرا؟ چون که نمیخوام بیشتر یعنی که اون چیزایی که سری هستن آشکار شود. اگر تو 100% کزر مکنی لو بای کار کنی که رحمان و یتیم و هیچ فایده تو نداره شما را. این ملت شما را از درون یعنی که میداند که کی هستید و خوب میدانند تون در کجا هستی و چیکار میکنید در کجا قرار داری. امروز در جای پگه در جای پگه دیگه در جای این ملت شما را خوب میشناسد، این ملت شما را خوب میفهمد. شما را یگان کسای دیگه نیستن که دعوتن خطتون، همین ملتن همین مردمن. ظلمتون دیگه اندازه و حد نداره. یعنی که غارت و تاراشتون به همین شکل دوشنبه را به کدام شکل آورده رسونده همه مردم میفهمن میدونن. رودکی در کدام وضعیت، وحدت در کدام حالت است، حصار در کدام حالت است، شهر نو در کدام حالت است، کولاب در کدام حالت است، منطقه سویلات سوخت توسط قافلانباد به کدام وضعیت و به کدام حالت آورده رسونده. همه این حالت ها برای ما و شما دیگه یعنی آشکار است و امکان ندارد که این وضعیت ها را ملت و مردم نفهمند و ندانند. پس این کارهایی که شما انجام میتید فکر دارید که یعنی که سپاستون میکنن زاد نیستتون سپاست کرده میتونی از این وضعیت و از این کارو. من هیچی باور نمیتونم کرده که شما با این وضعیت و با این حالات خودتون نجات داده میتونید و این غیر قابل تصور است. کاری که باید انجام بگیرد انجام میگیرد، چیزی که باید بشود اون میشود. اگر اینکه تو بخواهی یا نخواهی، اگر اینکه تو برای مویای کدمه را بگیری چخ کنیم فایده تو نداره. رحمان و یتیم و فی هر دوتا هیچ فایده نداره. تاکشتو این کارهایی که انجام میتید اصلا یگان معنا برای یعنی که آینده شما، برای یعنی که بقای شما در قدرت هیچ معنی نخواهد داشت. خب بیننده عزیز و گرامی، ما بار دیگر میگیم برادرانی که در روسیه هستید اونجای خودش، برادرانی که در وطن هستید و انشاءالله که نویسید ما کارهامون رو انجام دادیم، کارهامون رو انجام داده هستیم
و برای کارهامون انجام دادن الحمدلله کارهایی که لازم بود کارهامون انجام دادیم و باز هم برادران زیاد دیگر از حصار، از مرکز دوشنبه، از وحدت، یعنی که بیشتر از رودکی بیشتر و بیشتر نیاز داریم، چون که حلقه های یعنی که کارهایی که باید انجام تیان در همه این شهرها پرره هستند، یگان جای نواقص وجود ندارد. ولی باز هم میخوایم که یعنی که تقویت کنیم. شما بدانید که ما کار نمیکنیم که یعنی یک کس بخپن همه را بخپن، یک کس خپن هیچ کس نخپن. ما یعنی که کارمون نمیدونیم چیکار کنیم. یعنی یگان شکل قطعی امکانی ضرر رسوندن به یگان برادر نیست و ترا مگر امنیت هم باشی تو یگان ضرر رسوندن نمیتونی به یگان برادرای ما. برای چی؟ برای اینکه تو خودت تنها کار میکنی، یگان کس قطعی نیست. تکشتا یگان راهی فروختن بزی ایتری کارو در برادرانی که هستن وجود ندارن، غیر از بعضی از افراد مشخصه که اونها از قبل شناسایی و سالهای سال است که یعنی که در کارها کار کردند و تا امروز آمدند. باز هم برای ما برادران صادق در داخل همین منطقه ها لازم است و تنها نویسید تا اینکه اونچه که باید انجام تیم. برادران گرامی، در مسئله مبلغ 600,000 که گفتیم همون 100,000ش کامل شد، 50,000 یک برادر، 50,000 یک برادر، 500,000ش تکمیل نشد. خواهش میکنیم در قضیه که 500,000 باید ما در حال کارمون تمام کنیم تا نهایت ماه، یعنی که ما کارمون انجام تیم. مثلا یک برادر که 27 تلفن مونده بود، 5 تلفنش این برادر گرفته از یک برادر، یعنی که ما از فرخار، یعنی از کلخوز کلمرکز و یعنی که خب دیگر ببینید که برادرها کارشون انجام میتین. یعنی هر برادری که با ما هست کار انجام میتید، یعنی که نه 5 تلفنش این برادر فرخاری انجام داد. مثلا برادرای دیگه از بعضی از منطقه ها هستند که خوب می نویسند که اینه ایش من گرفتم، اینه کار من کردم، من ایش من کردم، یعنی همین شکل انجام میتین. مثلا یک برادر دیگه از امریکا بود، مثلا 300 دلار برای قضیه همین مسئله تلفن رو روان کردیم. مثلا سیکبت روانش کردیم رفت. مثال این همی کارهایی که هستن کارها را انجام داده هستن برادر خوب. یک برادر دیگری ما از واسه بود والله اعلم در قضیه یعنی که کامپیوتری که باید انجام بتیان بخرن، بچه های امریکا الحمدلله کارشون انجام داده هستن. خداوند برکتشون بتید در کارهایی که انجام میتید. خداوند یعنی که همه اون زحمت هایی که میکشند در راه این مبارزه، در راه یعنی که همراه بودن با ما، یعنی که این کار هست که الحمدلله بچه های ما کارهاشون انجام داده هستن. این هم یعنی که دلالت بر عظمت و بزرگی این برادران میکنه که کاری که برای انجام دادن مبارزه میتونن انجام تیان الحمدلله در هر منطقه از دنیا هستند کارشون انجام میتین، که این یعنی خودش دلالت بر همون یعنی که همراه بودن اونها با مبارزه را دلالت میکند. خب الحمدلله اینا یعنی که بعضی از کارهایی که ما میخواستیم انجام بدیم بسیاری از چیزاش الحمدلله که با حول و اراده الهی کارها یعنی که به شکلی درست انجام شده ایستادند. خب این قضیه معین برادرایی که مسئله قضیه که کارهای ماندگی میتوند یک برادر، میتوند 2 برادر، میتوند 3 برادر در قضیه مبلغی که باید انجام بشود در اونها زحماتتون رو بکشه. در قضیه 22 تلفن دیگری که ماندگی در این قضیه باید کارتون انجام تید. اینو همش چیزایی هستن که ما انجام داده ایم. برادرایی که یک تا پیوسته هستن خودشون میدونن که چی کار میشود با اونها، چی گونه، یعنی که خوب دیگر برادرایی که هستن خودشون میفهمن چی کار با اونها شده است و چی کار میشود. همه ما توجی که ما غیر توجی یگون کسی دیگه نیستیم و یگون کاری غلط هدف نداریم. هدف ما برکناری یک رژیم خوناشامی یعنی دزد و غارتگری رحمان است. اما با این ملت یگان بدی نداریم. ملت از ما است، ما از این ملتیم. دولت از ماست، ما از دولتیم. شهروند این کشور یعنی که دولت منا دوست می‌داریم، وطن منا دوست می‌داریم، ملت منا دوست می‌داریم. خیانت به دولت نمی‌خوایم بکنیم، خیانت به ملت نمی‌تونیم بکنیم، نمی‌خوایم بکنیم، نمی‌تونیم بکنیم و این کارم امکان انجام دادنش نیست.
ولی رحمانوف چنگرک موندن یگان غلط نیست. رحمانوف یعنی که گفتی گپو رحمانوف این دولت این ملت این مردم نیست. رحمانوف یا پدن حالتی به امون خود و زاده ولد زینا است که اون ظالمی این ملت است و اون شخصی است که این ملت به بدترین وضعیت ها آورده است، رسانده است. خب در قضیه آلمان همین میگم که بسیار معلومات ها الحمدلله معلومات های جالب در قضیه آلمان رسیده است. باز هم از وضعیت و حالت های گوناگون آلمان در قضیه کنسول امید معلومات خوب رسیده است. در قضیه یعنی که عمل های انجام دادهش در قضیه حرامی هایی که انجام میتید با زنای مردم، این مسئله در مسئله کنسول برای ما رسیده است. خب زنهای شوهردار زناتون روی میکنی برای پاسپورت گرفتن خوب دقت کنید. بچه‌هایی که در آلمان هستید این خوب میگم تون خوب بفهمید، یعنی که بوی طریق کروی وزمین داشته است و بسیار وضعیت‌های حرام و بد این کنسول دارد و این چنین فیروز یعنی که کاری خودش انجام داده است. البته در قضیه کروی فیروز یعنی معلومات‌های زیادی برای ما رسیده است از عملکردهاش، از گپ‌زنی‌هاش، از بعضی از کارهایی که انجام می‌دهد فیروز، یعنی که از همونها و چگونه یعنی که امید بعضی از کارهایی را انجام می‌دهد در قضیه خدمت کردن با همون بزغال‌هایش که در منطقه ها هستند. مثلا بعضی از افرادی که با امید بز میشوند معلومات میرسونن و بعضی از کارها را میکنن. اگر وقتی که دولت آلمان براش مینویسه که فلان آدم باید که برده شود، در حال امید خبرش میکنه که در خونت نبست که امشب پیشت میان یا همین هفته باید بیان برانت، در حال او بچه میگریزه تجربه میشود. ممکن است که یک گپ مقامات آلمان خودشون میگن یا ممکن است که با همین شکل قطع زمانی واسه کنه که دیدی که مطرح کمک میکنه گفته معلوماتی بزی بیشتر برساند و یک زن از یعنی که زنهای افرادی دیندار و دیگه نمیگم از این قبل بیشتر یعنی که در منطقه آلمان بیچاره خوب اسیر بوده است. خود او زنک در آلمان هست و با شوهرش، ولی در تاجیکستان پدر مادرش با یک وضعیت بی‌زیب گرفتار کردگیان که معلومات از همه زنهای آلمانی در زنی اولیا گفته خطیش میشینن صحبت میکنن و این معلومات را از زنها گرفته به امنیت تاجیکستان میرساند تا اینکه پدر مادر نزدیکاش آزار و اذیت نتیان. وقتی شما میبینید زن یا آدمی یعنی که چی است، در حال همه زنها شما گپ پیش میزنن و این سبب میشه که معلومات را به امنیت تاجیکستان میرساند و امنیت تاجیکستان دیگر هر چیزی که لازم باشد از یعنی که آلمان و از این منطقه ها معلومات را جدی میگیره. ولی اون شوهرش یکی از شخصیت های معروف است، بسیاری برادرها میشناسن میدوننش یعنی که خوب دیگر، ولی زنش با همین کارها میان زنها مشغول بود. از رنگ ابولهب یعنی که امرأته حمالة الحطب، رنگ امی جمیل وره کارش همین یعنی که حمالة الحطب بود است و معلومات جمع میکرده است. با تاجیکستان ران میکرد که آمان خواهر گرامی پدر مادر تا بکشه نگم پرابلم نمیشه، شهید میشوند. پدر مادر تا که کشتن شهید میشه، ولی تو این کار کرده است این خیانت است و این خیانت بخشیده نمیشه و خیانت تو جنایت است و این جنایت بخشیده نمیشه. امکان نداره که این جنایتی که تو انجام داده است و این جنایت تو بخشیده شوی. پس دیگر برادران گرامی در قضیه های عمومی همسراتون نصیحت کنید تا اینکه اونها مبادا در این قضیه یعنی که کاری نکنن که بار دیگر یعنی که همه معلومات های شما بیشتر و بهتر به یعنی که تاجیکستان برسن. پس ما که یگانشتی بجای نداریم، ولی خوب دیگر مهم در معرکه که زنه که رفت شیشت بعد دیگه همه که پیدانش میزنش، ولی باز نشود که سببی یعنی که بدبختی های بیشتر شود. پس قضیه ها را کوشش کنید با شکلی که ما گفت زده هستیم و گفته هستیم به همین شکل یعنی که بفهمید و بدونید. خوب دیگر معلومات های گوناگون زیادی دیگری هم داریم پراکنده از هر حادثات از هر حالت ها و امیدواریم که انشالله در رفت برنامه ها از اون قضیه ها میگیم. قضیه رستم معلوم، قضیه شاروخ معلوم، قضیه بزوی آلمان معلوم، قضیه کنسولگری معلوم، قضیه فیروزی بز معلوم. مثلا فیروزی بز غازی یعنی که بسیار کارو بازی امید انجام داده است، یعنی همه میدونیم اینه. یعنی که خوب دیگر
دیگه بیشتر از این گپا نمیتونیم بگیم، ولی ما معلومات های دقیقی یعنی معین یعنی که برای ما مثلا رسیدگی است. ای مسئله سیدی پولیا یعنی که چی کپای چیکو کرده است همش رسیده است. مسئله بعضی بچه‌ای که یعنی که رنگ گوی جوشش دیگه فقط می جوشنشون، این مسئله هم برای ما معلومات زیاد رسیده است. افرادی که ترکمن رفتن چخل زچوماری چو کردگیان، چخل یعنی که گجوش و قپیدگیان بجای رفتگیشون تحقیر شده و معلوم شده که از چی گپ است. با همون خاطر یعنی که ما معلومات زیادی برای ما میرسد و انشاءالله که روز به روز ما یعنی که در صدد انجام دادن این کارها هستیم. در مسئله بزهایی که انجام دادیم، بزهای یکاترینبورگ، باز هم معلومات بیشتر و بیشتر و بیشتر از عملکردهای بزها رسید و انشاءالله که باز در روزهای نزدیک بخش دیگری همون برنامه را یعنی که تقدیم تون میکنیم. در مسئله وحدت ای عالم استانسه معلومات های بیشتر رسید. اگر عکس عالم استانسه در کدامت باشه روانش کنی، عکس خانه هاش، عکس ماشینش، البته روان کرده از دو برنامه 40 دقیقه ممکن بشه، 30 دقیقه بیشتر میشوند، دو برنامه 30 دقیقه میشود، ولی عکس عالم استانسه لازم است. عکس خودش جوان بچه‌های وحدتی بره مگزیناش ویدیو کنه 30 سکند 30 سکند یا مینوت پارت تلفن نمی طبقه صورت ایتاری نقاب که در یوتیوب جاش خوری میوه این نمی طبقه سینمات که یعنی که امی مگزین عالم استانسه را عکس خودش ماشینوش بچه‌هاش یعنی که دادراش هر کسایی که دارن تا اینکه معلوماتی بیشتر یعنی که بتونه برای مردم تقدیم کرده. خوب، بله بیننده عزیز و گرامی، بله برادر عبدالله خوش آمدید. انشاءالله که امیدواریم در قضیه که صحبت نمودیم صحنه سازی های رحمانو در اطراف حادثه هایی که انجام میتید و به خاطر که اونا بپوشاند به شکل پرده پوشش میکنه یا یعنی که اصحاب تمایف فراد میکنه یا اینکه یگان ارکستر تشکیل میکنه یا اینکه خب دیگر بعضی از حادثات انجام میتید تا اینکه همون قضیه را پنهان بکنه به شکل گویا اینکه یعنی که گویا این کار نشده است یا اینکه مردم توجهش به دیگر طرف برد. بله برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، مردم شریف تاجیکستان، البته همین هفته که گذشته بود همه ما آگاه شدیم در تاجیکستان چی شد. یک نفری که قمارباز و نفری که نه که در روسیه بلکه در کل آسیای مرکزی مشهور شدگی است با قماربازیش، یک انسانی فاسق، یک انسانی فاجر، گویم که با همین قماربازی از مردم پول جمع میکند، با همین زندگیش را میبرد. امروز گویم که با زمان امروزه پولدار شده است یا که بال شده است و همین گونه در همه کشورها همین گونه چیکار میکند؟ قماربازی ها را تشکیل میکند و از این چیز چیکار میکند؟ منفعت میبرد. و در تاجیکستان هم این نفر آمد. برای آمدن این نفر، برای چی این نفر به تاجیکستان آمد؟ سببش مرگی همون جوانی که از آلمان به تاجیکستان رفته بود، سید اعظم، مرگی اون روپوش کردن، مردم توجهی مردم کلا از او حادثه به دیگر طرف بردن. خیلی که دیدید که بعد این که اصحاب تمایف به تاجیکستان رفت، همه نه ای که در داخل تاجیکستان یوتیوب و گویم اینستاگرام تیک توک در مسئله اصحاب تمایف صحبت کردن، نه، بلکه خارجی ها، دولت های همسایه، بلاگر های همسایه، حتی رسانه ها در این مسئله چیکار کردن؟ صحبت کردن. این مسئله یک بحث در بین انسان ها شد. بعضی انسان های از دیگر کشور گفتن که ما نمیخواهیم که این گونه قمارباز، یک انسان فاسق و فاجر به مملکت ما بیاید و همین گونه که چگونه در تاجیکستان و چیکار کردن پیشواز گرفتن، همین گونه پیشواز گرفته شود. باید که قدریت، قیمت، انسانیت، آبرو و عزت مردم و دولت باید چیکار کنیم؟ حفظ کنیم. میفهمید؟ لیکن این همه چیزها برای چی بود؟ برای روپوش کردن قتل سید اعظم بود. همین قدر. برای چی؟ برای اون که توجه کنید به حالت کراکوسی که برادران ما، فرزندان تاجیکستان گرفتن، روسیه تهمت کرد به قتل تقریبا 150 نفر. امروز چی؟ اونها حکم ابد انتظار است. برای چی این عمل رو روسیه کرد؟
برای آنکه در جنگ روسیه هزارها فرزنداشا روسها را دیگر ملت ها رو در جنگ اوکراین و روسیه کشته شدند و مردم ناراضی بود. مردم چیکار کردن؟ مادران اون کشته شده ها به خیابان ها برآمدند. از برای همین توجه مردم رو به دیگر طرف بردن. روسیه چیکار کرد؟ مردم خودش رو قتل کرد، همون کراکو سیتی رو علاو زد و گفتن که این 10 یا 15 تاجیک چی است؟ گناهکار است. و امروز ما میبینیم که طولی زیاده 2 سال همه وقت در رسانه ها چی؟ مسئله تروریسم، مبارزه ضد تروریسم، مسئله کراکوس، کشته شدن تاجیک، دستگیر شدن ازبک و دیگر چیزها در رسانه ها روز از روز زیاد شده ایستاده است و توجه مردم به همین طرف است. حتی که مردم روس اینقدر در سالهای آخر به مهاجران نفرت کرده ایستادند، بروید، ما نمیخواهیم، با عائلتان در اینجا زندگی نکنید. روستبارها حتی که روس که افشین تشکیل کردن و امروز میبینیم که بسیارتر در مسئله جنگ اوکراین و روسیه صحبت ها نمی شود در یوتیوب ها یا که کانال های روسی، فقط در مسئله مهاجرها، گویا که خطری بزرگ برای روسیه مهاجرها هستند. لیکن هزار فرزندان کشور روس در خاک اوکراین مرده خاکستر شده ایستادند، از او چیز یگان کس بحثی نمی کند. و این رفتن تمایف به تاجیکستان انا این بود سببش که توجه مردم به دیگر طرف بردن. قتل سید اعظم روپوش کردن با یک انسان قمارباز. از همه غمگین آورش این است که هزارها جوانهای تاجیک برآمدن، اینقدر خرسند هستند که گویا نمیدونم با کی روبرو شدن. داد میزنن تمایف. او کی است؟ از پدراتون، از باباهاتون روین پرسین. هر معلم، مربی های گویم که ورزش بودند، امروز شما نمیدونید از اونها. هر مردایی گویم که پرزور در این جامعه تاجیکستان بودند، امروز از اونها معلومات ندارید شما. هر پولدارها بودند، امروز از اونها معلومات ندارید. برای چی؟ برای آنکه اونها رفتن به جای اونها دیگرها آمدن. معلمان بهترین ورزش رفتن، باز به جای اونها باز بهترین هاش آمدن، شاگردهای اونها. از برای همین نفره که هر انسانی که با کدام راهی که گویم که پول در بیارد، او صاحب عزت و شهرت نیست. باید که از کفای وی روی لگن برداری کنی. هر فاحشه، هر قمارباز، هر راهزن، اگر که تاجیکستان بیاید این گونه رنگی پرزیدنت پیشواز گیرد، شما کجا ناموس، کجا تاریخ، کجا حیا، کجا شد این همه؟ همون نفره که سال 2023 آمده بود، یک بلاگر دیگر گسان گوسینوف، از طرف سمالات گرفتن، بردن با زنها با دخترها پیشواز گرفتن، اونجا بردن اینجا بردن، باغ استقلال بردن. حتی از همه چی است که آثارخانه ملی تاجیکستان بردن. از یکی انسانهای با شرف که اونجا را چکار کرد، زیارت کرده بود، گسان گوسینوف، یکی مرباز. لیکن همین تمایف چخل پیشواز گرفتن، مردم داد گفت در خیابان ها چخل گسان گوسینوف پیشواز گرفتیم. روین از همون رحمان پرسین، در کشورهای پیشرفته رحمانوف همین گونه پیشواز نمیگیرن. باور کنید این گونه لگن برداری نیست. میفهمید؟ این گونه لگن برداری نیست. نگویید، دروغ نگویید. باباهای ما، بابا کلانهای ما این گونه لگن بردار نبودن. هر فاحشه و هر دزد و متهم بیاید پیش او، زنهاشون برآورده باشند، دختراشون برآورده باشند،
پیش او تعظیم کرده باشند. با بعضی اشان میگویند که اینها وقتی میبیایند نوار میگیرند، نوار میگیرند به دنیا نشان میدهند. بعد این چی میشود؟ بسیار سیاحای خارجی میبیاید. ای دیوانه ها، همون سیاح خارجی وقتی میبیاید این عمل میبیند، میگوید که در حقیقت شما یک مردم احمق بودین. نخود که برای بلاگر 3 کیلومتر راه بندید و هزارها مردم عادی در عذاب است، در مشقت است. نفرهایی که از همین راه میگذشتند در نیمه راه ها موندن. حتی که ما نوارها را دیدیم که همون شفیارها میگویند که این کی است اصحاب خودش که من اینجا در راه 3 ساعت ایستادم. تجارت ها با همون راه گویم که محصولات غذایی هم میبرد، کارخانه ها، این همه چند ساعتی چی شد؟ زیان. اگر که در 3 ساعت راه تقریبا بستن همین راه به بودجه کشور، نه که به بودجه کشور، کلا که به بودجه خلق تاجیکستان قریب 1 میلیون دلار چیکار کرد؟ زیان آورد. اطراف 300,000 تا 500,000 دلار برای که اهالی عادی و نفرهایی که تاجری که بودن از این منطقه به دیگه منطقه بارشان میبردن و نفرهایی که شفیارهایی که در همون راه ها موندن، ماشین های بزرگی که خلدیل نگدارد او باید که کار کند، او بنزین صرف شد. فقط در همین چیز مردم تا تقریبا 1 میلیون دلار چیکار کردن؟ زیان کشیدن. میفهمید؟ با راه بستن راه حکومت تاجیکستان به مردم نگفته است. اینقدر بی‌حرمتی نسبت مردم. همین به خودم شاه به خودم بیک میگوین که همون که مردم نه قدر دارد نه قیمت دارد. مردم در عذاب با صدها کارگران ارگان، کارگران مقامات، کارهای داخله، طبیبان از قفای کی؟ تمایف. یک چیز است، همون جوانانی که در وزارت کارهای داخله کار میکنن 5 سال 6 سال 7 سال برای همین وظیفه صاحب شدن خواندید. نخواد که شما برای یک تمایف قماربازه پیشواز گرفتن شما 6 سال و 7 سال عمرتان رو چکار کرده صرف کردید؟ برای همین پیش همون رنگ سگ دویدن، برای همین شما 5 سال و 6 سال و 7 سال خوندید؟ یا پیش گسن گوسینوف و یا پیشواز گرفتن؟ حالا اینکه قماربازی در تاجیکستان منع است. اگر که تاجیکستانی باشد به او منع است، لیکن اگر خارجی قمارباز باشد، پولدار باشد، چی است؟ کارمندان کارهای وزارت کارهای داخله در پیش او تعظیم میکنند، میدوند. یک بار فکر کنید، اینقدر بی حیا هستید، اینقدر بی آبرو هستید. شما رو نوار گرفت نگاه کن، میگه هر 50-100 متر چی از پلیس های تاجیکستان ایستادگی هستند. کی برای شما کی فرمان داد؟ کی فرمان داد وقتی که در تاجیکستان در قانون گذاری منع از این گونه چیا مسابقه ها؟ کی اجازت داد؟ کی برای شما فرمان داد که اونجا روید؟ از برای همین باز میگم که حکومت امام علی رحمانوف، یتیموف، رمضان رحیم زاده، اینها بودن تاسیس کننده این پایگاه یا که مسابقه. نه، ما مخالفی مسابقه ها نیستیم. اگر که جایهای شرایط ها اگر که شود در اونجا قمار و
حرام ترغیب نشود، اگر که جوانان تاجیک روان بوسکشی کنند، اسب دوانی کنند، ماشین دوانی، موتورسیکل دوانی، ولسپد دوانی، یگان ما مقابل نیستیم. نبرات دستگیری میکنیم. لیکن من باز میگویم که یک خارجی میبیاید او را با گل و گل دسته قمارباز، باز میگویم قمارباز انسانه، یک انسان احمق بیشرف، فرق نمیکند وای قفقازی است، وای عرب است، تاجیک است، ترک زبان است، فرق نمیکند. یک انسانی بدبخت میبیاید، لیکن در حاکمیت ما چی است؟ او را لگن برداری. جوانهای ما میروند لگن برداری. شما یگان جا دیدید که همین تاجیک همین گونه پیشواز گرفته باشند؟ یگان دولت دیدید که راههاش محکم کرده باشد؟ ما امروز هزارها هزار جوانهای بهتر از تمایف داریم. باور کنید هزارها هزار بهتر از تمایف و گسن حسینوف داریم. لیکن ما جوانهای بهتری ما چیکار میکنیم؟ میکشیم. باز میگویم که چی؟ اگر اینها بیاین توریست ها میبیاین، خب اینها چیکار میکند؟ دولت معرفی میکند بخشیش. اگر که همین درآید ای انسان ها، امروز همین قدر آسان شده است. ما 2 سال 3 سال پیش اینقدر عذاب میکشیدیم، ساعت ها گوگل میکفتیم برای معلومات جمع کردن. امروز همین چت جی پی تی برآمدگی است، در مسئله یک چیز می نوشتی 10 ها فکت ها سایت ها میبیارد میدهد. در سال 2022 23 24 از 250,000 1,400,000 تا 1,600,000 توریست آمده است به تاجیکستان. 4% وی محصولاتی که 4% همون وی پی را چیکار میکرده است؟ همین از چی بوده است؟ از توریست ها 4% است. لیکن توریست میبیاید در چی تاکسی میشیند، با تاکسی فرما میداد که این عمل کن. اگر که تاکسی حالی که حق و حقوق تاکسیست پایمال می شود، اگر که جواب دهد مقامات تاجیکستان میبرند تاکسیست چیکار میکنند؟ همچون جنایتگار میبرند اشتراف میکنند. در یگان جا این گونه نیست. توریست هر کاری که میکند در تاجیکستان میکند، با وی اجازت است، گویا که او به همون فایده دولت پول وارد کرده ایستاده باشد. نگاه کنید که توریست ها در 4-3 سالی که من دیدم از 250 میلیون در سالانه تا 420 میلیون دلار به بودجه دولت تاجیکستان آوردن. توریست ها همگی کلا اون نفرهایی که گویم که نفرهایی که از ازبکستان هم وارد شدن، از قرقیزستان هم وارد شدن، همه را کلا در مجموع توریست حساب می شود. 1 میلیون همون 400,000 1,600,000. خب همین قدر انسان وارد شده از تاجیکستان، همون ها را توریست حساب میکنن. لیکن مهاجران تاجیک در سال 2024 6 میلیارد و 800 میلیون یک رسانه میگوید، دیگر رسانه میگوید که 7 میلیارد و 200 میلیون، تقریبا 17 برابر از چی؟ از همون توریست هایی که آمدن، نفرهایی که وارد تاجیکستان شدن، در سالانه تقریبا 45-50% همون وی پی تاجیکستان، مجموع محصولات داخلی تاجیکستان از چی؟ 50% از چی؟ از کیسه مهاجران، از مهنت مهاجران. لیکن مهاجر بیچاره وقتی که رنگ خر کار میکند در بیرون، عذاب میکشد، تحقیر میشنود، وقتی که به تاجیکستان وارد میشود میقپند، میزنند، زندان میکنند، تهمت میکنند، میکشند. لیکن این گونه قماربازها، فاحشه ها وقتی که تاجیکستان میبیاید با گل دسته اونها رو پیشواز میگیرند. میفهمید؟
حالا ای که آمدنی و $500,000 به بودجه تاجیکستان ضرر آورد. با بیشرفا میرون به ده ها رستوران ها بردیم میشوند این خور این خور ما خور. برای چی همین گونه به تاجیک خودتون نمیکنید؟ برای چی؟ مردی شما کجاست؟ آواز نیست. ای تاجیک فایده نیست میگم. اینا برای اونا رو میخوان یک کسب شهرت. اینا میخوان کسب شهرت از تاجیک، از ملت، از دولت، از همه بالا میدونن. اینها بدبختیشون همین است. اینا نگاه کن که یک قمارباز میرود وقتی خواندم هم گسن گوسیرف همین آثارخانه ملی تاجیکستان میبرند در قطار انسان‌های برآمد و به عزت گویا که کل دنیا یا که تاجیکستان در همونجا در کتابی که کی همین آثارخانه را چی کرد به همین آثارخانه تشریف آورد از انسان‌های گویم که بزرگ و برآمد در همونجا نامش می نویسانند. شما دیوانه شدید؟ حکومت رستم دیگه که باور کن در تاجیکستان هزارها جوان ها است، بیرون از تاجیکستان هزارها جوان ها است که باید که نام اونها در اونجا نوشته شود. باید که هر تاجیک که گویم که کوچرو از همین مسکو، از همین روسیه داخل ایرپورت تاجیکستان و خوجند و ختلون اگر وارد شود باید مانند تمایف همون چپان پوشانده شود برای وای، نه اینکه برای تمایف. ای بیشرفان، از برای همین میگم که وقتی که یک احمق حاکم دولت می شود همه احمق می شود. همون با یک مطلب بود که باده کشینی سیاه شوی با ماشینی ماه شوی باده کشینی سیاه شوی. این همون رئیس کلخوز آمده است. همون در وقت شوروی هم لگن برداری وقتی که کلخوز یگان نفر می بیاید باید که از همون بالا باید که پیش پاش چیکار کنی، گلم اندازی و در پیش سیب و سبزوات و میوه را پیشش بیاری دسترخوان کنی. همون چیز حاکم دولت شده است، پادشاه شده است. لیکن همون عرفی که بود همون کلخوز کلان تاجیکستان شده است. صدها گول خیلی که چی دیگر پرزیدنت پوتین رفت، صدها هزار گولی زنده آوردن در پیش وی. برای چی همین خیلی میگذاره میرود؟ برای چی هزارها صدها هزار دلاری مردم به این چیز میرود؟ در کجا تو را همین گونه پیشواز گرفتن رحمانوف؟ در کجا دیدی که مردم همون ملت برآمده است رنگ همین خیل لگنبردارانی که در آسیای مرکزی هستند همین گونه لگنبرداری میکنند؟ در کجا دیدی همین گونه ملت هست؟ بعد ما میگویم که رحمانوف میگوید که ما تاریخی 1000 ساله داریم، ما مدنیت داریم، ما بایستیم. میدونید در زیر زمین های تاجیکستان بایگری اینقدر زیاد است، ما را حرمت کنید. میگوید این بدبخت چه تو را حرمت میکند، چه مردم تاجیک حرمت میکند وقتی که مردانش بیشرف است، زنهاش فاحشه شدگی است، چه خیلی حرمت میکند؟ در کجا حرمت دیدی؟ مینینیش چی نراد میگوید؟ لیکن هزارها هزار چی است برای پول در جنگ اوکراین خاکستر شدند همین فرزندان همین ملت. مینینیش چی؟ هزارها هزار کوچه رو بستند، در استرویکه ها خواب میروند. جای ما باید آن چیزی که در زیر زمین است در همه دولت ها در کل کره دنیا در زیر زمین بایگری خیلی زیاد است. او از آن تو نیست، از آن من نیست. لیکن آن چیزی که در زیر زمین است از اون میگوید که ما بایستیم، دولتی باید ما را حرمت کنید. از برای همین حرمت میخواهید، عزت میخواهید، شرف میخواهید، ناموس میخواهید، مرد باشید. درست. مرد باشید همین همه چیزها میشود. هر جا که رفتین عزتتان میکند، حرمتتان میکند. باور کنید اگر که این چیزها نباشد بایم باشی، هر چیزی که باشی تو را در یگان جا عزت میکند، نه حرمت میکند. شاه هم باشی، گدا هم باشی. اگر که در حقیقت اگر که ناموس، عزت، شرف، ناموس این چیزها را در خودت اگر که پیدا کردی، حتی که فقیر هم باشی، گدا هم باشی، هر
دسترخوان رفتی تو رو همچون مرد پیشواز میگیرن. در حقیقت یک سخنی بد نمیگن، خوشرو معامله میکنن، خوشرو چیکار میکنن، گوسیل میکنن. از برای همین کلا این رفتن و آمدن بلاگرها به عزت کردن مردم است، به ابرو کردن مردم است و یگان منفعت برای گویم که پیشرفت اقتصادی دولت نیست. و این آخرین رفتنی که اصحاب تمایف برای روپوش کردن کشتار مقامات امنیتی جمهوری تاجیکستان بود. برای همین بود، دیگر یگان مقصد از این رفتن تمایف نبود برای آنکه به اقتصاد تاجیکستان ضرر آورد، به مردم تاجیکستان ضرر آورد و یگان فایده آوردگی نیست. همین قدر سلامت باشی، سربلند باشی برادر. نکته مهم برادر عبدالله ذکر کردید که یعنی که ما در مسئله تنبشوی راه و چقدر خوب در برنامه من تحلیل و معلوماتی که در مورد تنبشوی چگونه مشکلات آورد، چگونه مصیبت ها شد، چی کار شد، یعنی مردم ساعت ها در راه بندان رس شدن. حتی این چاپلوس چنون دارد رئیس سردبیر گازت SSSR، یعنی که در نمرسی بود گفتی که همو در این قضیه حتی پیشنهاد با رستم نوشته گیه، یعنی که امی کار خوب نیست، خیلی کار کنی شب کار کنن همینا، یعنی که روز کار نکنن، باید شب کار کنن، ماشین کلان حتی ده تا این شنبه تنبشوی راه نشود. یعنی اینا هم مش چی هستن؟ میزرابی سیاف میزراب، یعنی که در همین قضیه حتی نوشته گیه است. واقعا میبینیم حتی همین چاپلوس ها هم از کردی اخیر مقاماتی، یعنی که رحمان و در قضیه های بسیار گفتی گپو نمیفراشون ولی راه ندارن دیگه. سلامت باشی برادر. یک چیز است که نگاه کن که از همه چی غمگین آورش همین است که فرق نباشه، مثلا که ما مخالف باشیم یا طرفدار باشیم، همون کارگران وزارت کارهای داخلی 6 سال 5 سال 6 سال 7 سال اکادمی MVD میخونن، برای یک دزد و راهزن و قمارباز و فاحشه را پیشواز گرفتن، پیش امید دوان، میفهمی؟ برای همین چیز خواندن. و وقتی که خود دولت اونها را همچون یک میمون، همچون یک بازیچه، همچون یک گویم که انسانهای بیشرف معرفی میکند، بعد تو فکر میکنی که خلق عادی اونها را عزت میکند و اونها حرمت قائل میشود. بله. برای همین گویم که من با این سخنم گفتنی هستم که این عائله نه اینکه به خلق عادی این گونه یک گویم که یک پرتو یک انسانهایی گویم که پس نگاه میکند، حتی که همون نفرهایی که به همین عائله خدمت میکند همین گونه چی میکند، نگاه میکند و همین گونه قدر میکند. این قدر کردن نیست، این چی است؟ سبب میگه تو برای تحقیر شدن خود انسان، توهین به خودت. انسانی یعنی که وقتی که هر یک انسانی که اون دارای مثلا شأن است، شرف است، ناموس است، عزت است، قدرت است، وقتی که یعنی مسلمانی که داند رمز دین را نساید پیش غیر الله جبین را، یک انسان وقتی که ایمان دارد برادری ها احترام دارم، در پیشت میشینم، احترامت میکنم، قدرت میکنم، این برای من عزت میبخشه، نه اینکه احترام کردن تو برای من ذلت داشته باشه. برادرت احترام کن، برادرت حرمت کن، یک برادر مسلمان تا یک برادر تاجیک تا یک هموطن تا، ولی اینکه تو خط خار کردن و به عزت کردن در پیش یک نفر دیگری که اون یگان مجد کرامت عزت ندارد، در قطار افرادی با قدر نامش نوشتن در موزه و آثارخانه در اومدن، این بی‌قدری است. یعنی من از بی‌قدری میگه خاری سر دیوار دانستم که ناکس کس نمیگردد از این بالا نشستن ها. یعنی خار در بالا میبروید، این گپ در بالا نمیره که گفتی گپ در بالا که رفشیشت اون یعنی اگه قدر عزت داره. سلامت باشی برادر عبدالله. سلامت باشی، سربلند باشی. خب الله احسان کنه. بله برادر عبدالرحمن داخل شدن. خوب بیننده عزیز گرامی گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید، واقعا 333 لایک و 546 نفر در نظر سنجی اشتراک کرده است. خواهش میکنیم
در نظرسنجی اشتراک کنید. چرا محمد رحمانوف از قتل و وحشت آفری لذت میبرد؟ برای چه رحمانوف تاجیک میکشه، آدم میکشه، کیف میکنه؟ همین علت همین چی باشه؟ چون او یک منیک حرفوی است، یک قاتل، یک آدم کشه، آدم میکشه کیف میکنه. رحمانوف او قاتل نیست، مقاماتش هستن. یعنی 8% مردم جو آواز دادن که رحمانوف قاتل نیست، آدمی بعقل، اینمی یعنی که شورخ قاتل، اینمی رمضان رحیمزاده قاتل، اینمی سیمین یتیموف قاتل، اینمی هم قاتل مایلش در او قاتل نیست، این مقاماتش قاتل است. یعنی که نظراتون ماندن بگیره، هیچ مشکلی نداره. مهم یعنی که بفهمید در نوشتن یعنی کامنت هایی که مهم هستند در آنها یعنی که کوتاهی نکنید تا اینکه هر کامنتشون بتواند برای ما معلومات دهد. بله برادر عبدالرحمن. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حضرت سوزی خوب تنجیر باشی برادر عبدالرحمن. بله همین کینوها رو حضرت یکم بار دیدید در تاجیکستان؟ همین کینوهایی که میشوه یکم بار دیدیدشون؟ نه یکم بار ندیدیم، ولی الله در قرآن میگه فذکر فان الذکری تنفع المؤمنین. بیاد بیار، بیاد آوردن. سوره که قرغیزا زدن یک بربر تاجیکا را کشته بودن در گرانیتسا پگاه 18 اگر یادتان باشه عیناً همین کینو را کرده بود. سیمومین یتیموف، آزاده رحمان، قطع شهباز بود نبود نمیدونم، بابا فکرم که بدگی وقت شهباز قطعش بود، آزاده رحمان، شهباز رحمان، سیمومین یتیم، رمضان رحیمزاده، حوزی بدست چی نام داره، شاروخی زدنی ویدوشی، امام علی را گرفتن. بعد که چی شد؟ قرغیزا زدن یا بربر تاجیک کشتن، پگاش در امام علی را گرفتن. تئاتر، اپرا، بالت، ارکسترای و یکو 7 پشت تاجیک نمیفهمه، اما ارکستر 7 پشت تاجیک بر بشینن 500 روز همجا بشینن نمیفهمه چی که پیدا همونجا. در آن هم خیلی کانسر رفتن شیشتن دیگه هیچی نبود، برای که بعدش هیچی نیفتن. چی کار کنن؟ هیچ بحنه نیفتن. دیدن که بلیجایشی کینو همین کینوی دریجوری نمیدونم ایتالیانسی میزنن و افریکانسی میزنن و چینگا چونگا میزنن، همون را رفتن شیشتن گوش کردن و نه که نخواستن بفهمن که چی گپ شده در سرحدشون. در سرحدشون چی گپ شدن نخواستن بفهمن. بعد از او ارکستر تمام شدن بردن درون امام علی را پری شاهانه کردن. یا 3 روز 4 روز برزگوی دنگرگی رفت زپویو. بعد ایسنا حال کردن در راو کده کی رفت؟ سیمون یتیموف در راو کده رفت آش کردن، برنج نخته جویا کردن، تلق پلق پلق آش آشتی نمیدونم آش پختگی بود نبود نمیدونم آش آشتی کردن. در دنگش اومدن جناب اولی هم 100% یک 400 گوسپند بردیم، آیا مسافه دنگرگی دیدیم بردیم در تشیف دادیم، تشیف کشیف و همه 100% یکم 4-5 میلیون دلار دیگر هم میتیمش همه خوب میشوه. تو در قصهش نباش ولی بیزنسمنو میگیریم 4-5 میلیون دلار میتیم. همین کینوهاشون تماما علیش نمیشه حضرت، یا که تاجیکستان دیونه خونه یا که حکومتش دیونه همه، یا که تمام همین ملت دیونن. ما را به هر حیله فریب کردن، او تروریسم ما گفتن، همین حیله را باز نکردن. تمام بزغاله و چیز شاخ به شاخ همش خستن، گفتن که 4 بچه تاجیک خست سوریه رفت دیگه در دنیا نه دیونمون نه هشور. همه پروفسورا گازتوکاشون 3 کنجا 4 کنجا 5 کنجا سرش سفید سرخ کبود بیرش و بارش همه برآمد مسلمان در تاجیکستان پس زد، به شرطی که در هر حالی که خیلی مسلمان بودن. 11,000 تاجیک مرده در اوکراین. نه عبدالله رهنمو گپ میزنه برای 11,000 نفر، نه اون زردشتی آقی پدر گپ میزنه دیگه همش خپن. در این باره گپ نمیزنن که بچه های تاجیک در جنگ اوکراین در جنگ بیگانه کشته شدن. یگان پروفسور گپ نمیزنه. میره بچه های تاجیک بیچاره چند سال در آلمان کار کرده 100,000 دلار برده قطعش یا که نبرده الله اعلم، 90,000 دلار یا که 100,000 دلار یا یورو یا که دلار. برای 90,000 یورو میکشن شب بچه های تاجیک. نمیدونم چانسمیشون میرسه اگر 11 نفر کشته باشنشون. چانسم سیمومین یتیموف گرفت ای 90,000 یورو. 70,000 سیمومین یتیموف گرفته است.
برای 70,000 باید که یک تاجیک کشته شود. неужели Саймомин Ятимов до того поданалат гишна باشه که برای 70,000 یک جوان میکشید؟ در همه اصحاب تمایف چند قم مصرف کردیم؟ همه که اصحاب تمایف فایرات کردن چند قم مصرف کرد؟ من میدونم که این اصحاب تمایف نه Саймомин Ятимов فایرات کرده نه رمضان رحیم زاده. این دو کس همون چورکایی که در تاجیکستان در روسیه میگن شد ای همورا در نزد اولاد بدتره. او چه خیلی زنگ شد میزنن ساعت 3 شب بخیبیو اینا هیچ کم وزیر فقط برای تاجیک کشی هنیو. اینا وزیر فقط برای کشتن تاجیک هن، دیگه هیچ کم نیستن، دیگه هیچ کاری ندارم. همین تاجیک کشتن در کره فرق دکیجا در بدخشان آب رفته بچه کشتیم، دکیجا در غرب میریم 4-5 مسافر در میکشیم این اروژ را برای میپرتیم، بعد اروژی ها را میاریم خونه کی ده میمونیم Саймомин Ятимов. تا حالی را همون سلاح ها را هیچ که نمیدونه در کجا در خونه Саймомин Ятимов چی با یک چیز نمیبره خونه Саймомин Ятимов خبر بگیرن که سلاح هایی که ایغرم گرفتین بردین اول موندین بعد گرفتین که جوش نه همین تاجیک کشتن شدن. Саймомин Ятимов وزیره رمضان رحیم زاده وزیره نه که خدمت وقتی برای تاجیک خدمت کردن شدن این دو طلاق در بند ایزارای کی محکمان بعد در بند ایزارای بلاگرها محکمان چوبا یادش در بند ایزاری رمضان را آزاده یادش در بند ایزاری تخمینه الله پسلدنی پتاس کوخو با تاجیک سبحان الله نخو یک نفر یک جوان همه برای میکشن برای 90,000 یورو انیقه که 70,000 شو Саймомин Ятимов گرفته یاد اما 70,000ش رسید است. گفته است پلا بیاره پلا گرفتگی بردگی دادگی 3 نفر افراد کلان حتی هم وقتی آمدن وقتی اما اکسورش برای ما خط و نقشه کشدگیشون هم رسیدگی فقط ما انتظار پره و دقیق اما افرادی که تصویت موندگیشن همونا را باید دقیق تر کنیم انشاءالله. نباید وزیره که یک کشور تمام گرایش می فروشه در افشار نشاتاش چند بود آخران حساب کردگی 50-60 میلیون دلار بود نه در افشار نشاتاش برای 70,000 میخزی یک جوان هم میکشید پدن علا میلیارد در حساب رحمانو میلیارد نه ما Саймомин Ятимов هم میگیم فقط افشاریاش ای ما کی را میدونیم امومالی را میدونیم که مقصد ای میلیارد ها گذاشته Саймомин Ятимов فقط افشار نشاتاش ای 50-60 میلیون دلار گذاشته یک بیزنس شده فقط یک کارش ده حالی انیق مقصد داکومنتاش نشده 250 میلیون دلار گرفته گیه امامالی میدونه ایره چی فروخته گیه کشور چی کار کرده گیه یک نفر 250 میلیون دلار گرفته گیه حسن هم میدونه ایره حسن هم میدونه Саймомин هم میدونه نه خب برای 70,000 یک کودک هم میکشن شما پدانالت شما یک کودکتون یا دختری تو قطعی یا بچه اسپانسی میره 70,000 یورو را در رستوران میخره Саймомин Ятимов او خونکه که در اسپانیا خریدگی 5 میلیون 6 میلیون دلاری او را همش میگیریم و پگا همون خونه ها تا میگیریم در زن یا نمی سید اعظم میتیم این خونه که در اروپا خریدگی همش میگیریم بعد فکر نمیکنم که حضرت همینجا اصحاب تمایف گناهکار نیست در اینجا چرا وای چجور میدونه که در همین آسیای میانه یک کشور مردمش همش مویالیستن خویالیست مویالیست دفشی مویالیست خویالیست همین مردمش همین خیلی هم یک کشور مردمش همین خیلی به ما همونجا برم خود چیکار میکنم قدیما هیچی که اصحاب جان با برای ایگاش خواهرشون میارن پیشه ایگاش برای خواهرشون میارن تا هم بچه‌ای که اومده بودن به چرا اسپید نکردن حده های بچیدن خواهرشون نتونستن خطشان بیارن یا خیلیش اوچهاشون هم رحکی بده اوچهاشون هم میارن پیشه یا که اصحاب تمام کبوتا که فرزانه را گیرمای شده بود اسقالی رفته بود وست تاجیکستان پیشوازش برآوردن فکر نکردن که وقتی که 3 ساعت یک راه محکم میکنن یک کاری پامش ممکن یک تاجیک کسلی را بردسته بود که جایی شاید که همون مرد نه اوجلی برای یک کاری که شما برای این کارتون و کارتون رو پوش کنین همین حیات همین تاجیکا برای شما یگون چی دیگه چی نداره قدر قیمت نداره انا که بفهمین تاجیکا که اسلام وقتی که شما اسلام رو گردونده
نگاه کنین الله شما را چه خار و زریر میکنه. والله قسم این شرمندگی شما از جانب الله هست. فکر نکنین که این همین خار زریره که شما شدگین، فکر نکنین که این فقط امتا روی امام علی شما را الله با آن پستی آورد. بچه تا 18 ساله رماز نبر نمیبریش، زن تا رمال نپشان نمیپشانیش، دخترت مقصد چی کاری کنه دیسکوتک بره و ممکنه اینه که دستش حجاب نکنه او بره و با دخترم بره و دیسکوتک عصر 21 از پیشروی شدگی. اینو فکر کردین که همه کارها همش مسلمان پس زدن رسول صلی الله علیه و سلم در 13 سال یک قبیله که الله نمیشناختن دیگه ای بچه سنگ میپرستیدن در 13 سال مسلمان شون کرد نیمک دنیا را گرفتن. انا که سایمکرون سرچشمک تو در همین چند ساله که الله لعنتت کنه، الله هم در دنیا هم در آخرت لعنتت کنه. در همین چند ساله که مفتی تاجیکستانی پدرسگ چی کار کردی؟ یک بار برو اومدی قطعی مردم گپ زدی غیری همون دفتره که کدام سگی امنیتی می نویسه میتته. حد اقل تو نمیتونی همین برای بگوی که ای مردم شما دیوانه این هشورین چی کار کردیستین شما؟ این چی دیوانه خونه ای؟ یک دولت های یا که نمیدونم یکم پیتوهای کدام چوپان برواردین در همجا مونده شد. چی کار کردی سایمکرون مفتی تاجیکستانی مسلمانو را نامسلمان کردی تو؟ در چند ده سال کشید در همینجا مفتی تو مسلمانو را نامسلمان کردیستی. مسجد ها محکم، دیسک کلوب ها کج دیشد یا دیسک کلوب باید دادشنبه. چی با زنی سایمکرم نمیبرین دیسک کلوبی تا تماشاش کنیم و ما هم میخوایم زنی سایمکرم تماشا کنیم. تو که خواهرای ما را میبرین در آنجا بازی میدروره. سایمکرم برین مجبور کنین دختراش خطی زنش برای اونجا دیسک کلوب. مسجد ها را کو روزی که سایمکرم که محکم کنن. برای چند سامونه که هر هفته تو کار میکنی، چند هزار سامونی هر هفته های مسجد کار میکنی یا چند هزار دلاری الله شکافت کنه اما هر $100 سنت شکافت کنه تمام مرض چه که پدرنالت 500 سال ایتنک در نبروی همون مرض. خدا خور زرید کنه به همه مفتیت به همه اسلام این چی نمود مسلمانی گرفتی همه را جزیر بود کردی. یک کودک همه بران میکشن همه خاموش. یکی برای کودک رو پوش کردن نیمی تاجیکستان همه برورن جوانای تاجیکستان دیگه نمیدونی مردکن یا کی زنک. جوانایی که جایس هر مهمان را پیشواز میگیره التماس در گوشاتون گوشفور بزنین در سراتون های خیلی دخترکا اولو میموندن در عروسیشون رنگ کرونا چهک سفیده که تری نقرگی در سراتون هم خیلی بمونین در گوشاتون گوشفور کنین. شما دیگه راست میگه والله قسم یک رقصه بوده وقتش ده ولی همین جا در میگه که جوانای کشوری ما امروزش میگه مثل زن شدگی مثل زن شدیان میگه دیگه مقصد نمیفهمیش که مرده که یا که زنه. این همی حالشون میبینی رنگ دیونه که پیش ازت تمایز میدوان ملیسای در دستش افتمته رنگ مایمون اسم میپره. من نمیدونم تو برای حفظ تاجیکا یا که برای حفظ اثر شما خودتون بعدا تماشا کنین شرم نمیدارین ملیساهایی که پیش اصحاب تمام رنگ مایمونات بده. یک بار بعد همین کینا بشینه تماشا کنین همین کارش چی در آخرا یک بار ببینید خودتون ای پشت تلویزیون چه خیلیه برای یک تاجیک کشتن کو هم گیره با هم تا مسکولاتون سخت کردگی نمیدونه خونه یک زنک چه خیلی بدروه بیچاره زنک قطعی کودکاش خواه میدنه چطا شب کرده و لغت شب کرده میدروه این خونهش هم مدزور میشن یا که امردین نقشه همش پدنالت بسر تاجیک چونان زورن که جان ریمبو میشون کلاشنیکوف شون داده شون پلیمیتاشون خیلی تاجیک هم میدروه 460 گوسپند فرخوری را گرفته است دیدی 460 گوسپند شمردین گرفته است
مسافد فرخوره میگه من دنگرگی هم باور که اگر پاندو تا بگیرن دنگرگی میشه لوبو چیز میشه اندام رنگی هم یا غرمی را در وقت جان قابیدن کفتن کیو کیکس از فلانی و من یکی گفتی که پو فرخورید ای دستایی که گوز پاندو مبتن ابراد نه دنگرگیش دیگه دیدیم نوری مسافد بله اکیو ببین حضرت که مقصد حالی هم در تاجیکستان بر پدرات نهالت سایمومینزوی ای چی سغیره بود زایدی پدر نهالت ای همون شبه که سایمومین را تیار میکردن ای پدر نهالت ها در کجا بازی کردن و تاوچه ای چی نمودی سغیره بود خدا لعنتت کنه با سغیره تیار شدگید یک تاجیکستان بچی حال آورده که یک مرده کمی روان تمام جلد پوستاک خونش میگیرن بیچاره مجبور میشه میخیزه میگه من دنگرگی همین گپ خبر همش سایمومین یتیموف امام علی رحمان کرده در تویشنا که حالی هم مردم در درونش بیچاره ترس داره دنگرگی و کلابی داره ما کودک بودیم ما را میترسوندن که قطعی فلانی جنگ نکنه که کلابی هست ایچی یک بیچاره مسافد میگه میترسه 70 ساله میترسه بیچاره میگه که من دنگرگیم آخی ما مخالف میلاد نیستیم سبحان الله ما مخالف دولت نیستیم ما مخالف زیدی انمی امام علی و سایمومین رستم و اسماعیل انمی امردین نقشف پولو پیتوخ شاروخ اوتای شاروخ بزمکف و کزمکف مخالف اینای ما والله قسم ما دشمن با ملت دولت نیستیم ما یک ذره دشمنی با ملت ما نکردیم کو بخی امردین نقشف او قزوری زورت با یک مسفید 70 ساله میرسه او قگردن غوسی پولو پیتوخ کو بخی با روسیه زوری کن یک دیونیچ برامده یک پونتونا برواردیسته جوگی تو میگه بخی اونا زور کو میگه که تغمه یا که شوی اپمه شوی خالمه نمیدونم چی میشه امام علی کو بخی زور اونا برا زوری که قطعی ایوان والله قسم تو ای همو دنگره بیا در خوجان میری نگاه بزنی یا که ببرو ای دنگره تا چی را برا در یک کشوری بگونه بدرو میری تو گاب نمیزنی یک مسافر 70 ساله رو میره 4 تا 40 گوسپند میگیری خطا با زور میگیری برای بگن که گابزن تا فلان میکنم با 15 تا دیگه ملیسا روی میکنی مرگ توری جوان مرگ به همیشه جوان مردی الله لعنتتون کنه که نخو برای پولدار شدن به همین قدر پستی ها بزنین که تمام کانای طلا در دست امردین نقش فایده فرخور در دنگره و در قنگره و در جنگره با 440 گوسپند یک دهقان دیده نمیتونه شما چی شما رو اولاد گیش نزده نگن خود 2021 برای یک لینچه نخد قیسنگل امام علی قطعی خسر بچهش جنگ شده بودن که لینچه نخدی پاموش افغانستان تو زیاد گرفتیم و کم گرفتیم چی شما اولاد گیش نزده نباشیم برای باید این ملت بیدار شود اگر این ملت بفورشن که امام علی میکششون نفورشن شما را بخواهم امام علی میکشتون انمی تروریست گفته همه تا میکشن یا که همون گپی که میگن راستی هم خیلیشه یا که طاقت کنین بیان بکشن تا تمام والله قسم بعد فکر نکنین که بعد ای سعد اعظم خاموش میشه دیگه نه اکی یا بس میکنن یا عقل بس کنی ندارن قسم به الله یا را تو مثل هم سعید اعظم نکنیشون اینو بس نمیکنن نه که بیا عبدالرحمن گوش کنیم امیرت تو مردم بفهمن جازه جماعتی وطن участкай کواندیور ما مدتی 2008 همین 12 دوریم من چارواکی دارم مدتی این روز 16 روز پنجشنبه زیاده 440 مال داشتم جناب اولی همه نایه دنگره آمده بردن ما روزی جمعه با دوشنبه رفتم یکم چیز مرا تا فخور گفته ما را در نظر نگرفتن من اینمی شوه دوشنبه اومم زیاده
یگام میجوروزا میدرم میجوروزا میدرورن ما میبرورن ما تا ای نویه فرخوری او کجورم التماس کجا برم 440 سر مال میده ما بردن مدت 8 نفر اومده مولا ما پیش کرده بردن با که چی میکن نویه فرخوردن ملیسازا میگم یا ما نویه دای او مایلی ما نویه دنگره ما تولدم جو دنگره نیکه اوخی چوبای چاری میکنم اگه یک ایدانغاره نباشه نگه که به همی برای این که از نشد گپی تر باید دنگرگی بگیره ده یعنی تو دنگرگی نباشه اگر تو پسلت نیسورتی گویا که قرغنی کولوبی غرمی دشنبگی یا همه غلامان دنگرگی فقط زنی رحمان و شوبتی موخی که الله لعنتت کنه یعنی که وقتی ولد زیناش پدن نعلته اینمی ولد زینو که دنگره باید اینمی مسافت یک ای فرخور باشه بعد ای فرخور اگه پرابلم نداره نه اگه ای فرخور بیچاره برای اینکه گوسپندو ما امردین نقش و برب گردن بتیم میگه ما ای دنگره نگاه که یک ای دنگره باشه خیلی بچی ای دنگره نه باید که ای دنگره به او نیستم من ایا وطنی هستم که او داره ما در یعنی که چولو بیابون رنگ رحمان رو فوره گفتی گپا اوشام نرفته است خب چی میگن یگان ولازینو کرده باشه ولازینو تولید کنه پدنالات مردم ای منطقه بهترین تاجیکستان یا دنگره گفتی گپا اول سوخته که مردم دنگره را مظلوم کرده گیم رحمانوفی پلید حتی که ما دنگره رو بزار نمی کثافت رحمانوف این نگاه مسافت بهشرا گفته است که همو مول گسپاندی مرا بریم ما دنگره نه همه جدا حضرت انا که همو با چوبلوسه میبرن 92 مورا 92 میگفته که کلوبی هم همه ترسی این بیچاره با زبان حال اومده که دنگره همین سببش چیه که میگه ما دنگرگیم значит حال ملتچگی هست در تاجیکستان حال ناتسیستی هست سیمومین یتیموف در تو ناتسیستی را پیش برده است که تا باز گفتم اگه دوام سیمومین یتیموف انا گوشتا میکنیم پا من دیگر نمیدونم چیکار کنم برادر جناب اولی التماس میکنم که مولای مرا بر بگردونن انا چی کرده گیم نه نمیدونم یک امردین گفتنی بزای کارکنای همو جوده 8 نفر اومده مولای مرا پیشوکه که بردن السلام علیکم جناب اولی نه که بعد بیچاره دیگه 440 تمول شو بردن بیچاره هم قچز دوره 400 امردین میگه که یعنی که بچه خاله رستم امردین با $100 کنش توزا میکنه میپرتویا بود اتولد میدرومه او امردین عکس هم امردین باشه اگرم کازیول اپوشنی رمیا مونیم بله حضرت عکس بمونین حتما عکس باید که 24 ساعت در اینترنت بستایره امردین مردم بشناسنش کنش میشکه میپرتویا که مردم بگیرن $100 کنش امردین شکدگی را بگیرن پرتویا این تغییره آخه هم $100 اینم پولی گوسپنده مصفیدو را میگرفته آخه یا گوسپند اگر $100 باشه 440 تا $88,000 آدمایی که میلیون دلار دارن $88,000 یک کم بغل دیده نمیتونه $88,000 یک دهقان دیده نمیتونه شما الله لعنت کنه شما چی شما کی شما ای کنه شما ای شپش که چی پدن حالتو شما آدمی زادن یا که وامپیر زادن چی شما الله لعنت $88,000 میشیده همه یک 440 این مبرسه اینا گالونیکای زنگاره مدتی 10 روز 10 نفر اومدن گالون روزکای زنگار میگه مرام تا اگر بخاپ میکنم میبردم محکم میکنم من سین سولم 76 رفتگی جناب دیولی ما چکا کنیم 2 سال ممالی مبرسه روزی 2013 کمپیرم رفت در پیشوازی شما رفت در آوردنش ما یک تو مرده شوی گفتم ملیسه بردم ملیسه رفت اما ارزان بنا با ملیسه دیگه نمیدونم چکار کنم بخواه من این سین سولم با جای رسیده خیلی نمیدونم بخواه همین ویدیو را خود نکده باشه حضرت
گفتی گپای جناب عالی التماس خواهش ما همه که اگر گپای ما را رد نکنید. مولم را بردن کشته ایسان اینه تلفن بکنه که این مولد مرد اون مولد مرد مول فربه به اوش موندن میم براخه چکا کنیم مول فربه های ما هر سال داشت جون برم زمین میخرم مول میچرانم که همه زندگی ما هایم مول های چو برم جناب اولی التماس یک نقش امردین نگن همه ایون میترسم لیسا ایون میترسیده این همی کسکوه چکدیم ما ماینویه جنگای رایم گفته اتای ما در فلان اوزام کار میکرد اوه تو ملیسای بعد همه خیلی گم میزنی اوز رایم پیش هم نشید شما در التماس برامدم التماس خواهش ما همه ولی که این آیت 10 سال کلان های مسافر دیدی امردین نقشفه این همی امردین نقشفه این اچکیو شایستارش مونایی را به اچکی موندن در کار که هر جایی که دیدیمش بقپه میشیره ما نه ای به اشکی نمیفرا مردم ها ببینه میفرا مردم ها تیومنی ببینه ایوسا فهمیدی نمی گمارویش های کنوش کشول آخی لبای جدا میقپه ایمتا آخی یا طرف شروع گاجو نکن رنگی گفتی گپو کیه رنگی شرکه این همی امردین نقشفه خیال میکنی آیت الله گلیای فای این همی امردین نقشفه دیدی استش خلای مستفیدار هم میگیره بعد اونا که ها تماشا میبره بچه هوشه الله اینو بچه ها دالی میگیره تا او پلو را مستفید اگر در کی جای باشه گوش مکدسته باشه همیشه تا سهر در حقش دعا کنه خداوند چنان عذابش بتکید نه صغیرش بمونه نه کبیرش دیگه ما هم بر ورد مستفید دعا میکنیم الله دودی غم بکنه شاید 440 گوسپنده الله اینو خونات ای هر یه موی سرت عذاب خطیبو برو رشد در همین دنیا و هم در آخرت مرگ شمار جوان مرده که نه یک مستفید بیچاره 76 در هفته 440 گوسپند کرده پدر نعلت شوی خوله ایتت ملیارد تا گوسپند صدها میلیارد تا گوسپند پولشه دوره برای همون را پیش یک بار کنش بلیس همون 440 گوسپند میتته پولشه ده پیش همون خلاش براوه خلاش کیه اوخی گازت خونه برای خوله تا یک مساج که گازت خونه اوچه رستم خلاش های امردینه یعنی گاش که مرگ شمار جواب مرد پدر نعلت یک کشور در دست یک اولاد ایکا گشنان پدر نعلت بیمون نیست ایره گفتی که عبدالرحمن که ما سنیمت نکردیم ایره همین مردمی فرخورد سنیمت کرده است مسافر چابلتا میبرن میگن منتاش کارداگی تو اقبال توی را منتاش کارداگی اون سر میکنه لواشون کجالا بعد مردی خدا دولت چون یا خیلی زنه کن یا خیلیش مرده کن بعد میبرن هر خیلی کجالا با جواب هست زنای سایمومین یتیمش میبرن ولی این لعنتی باید که دیگه همین صورتش در تمام جواب باشه که هر جایی که دیدیمش بشناسیم شد در کدام ایرپورت های در کدام توالت مسکو های توالت اروپا های دوبای های پوبای هر جایی افتیم بقبیمش پدن حالت تاجیک هم میکشن با برای اصحاب تمام فقط برای 100,000 یورو میکشن شو یک تاجیک بعد اصحاب تمام میلیون دلار مصرف میکنن نه ولی سر بیا قفوش نه شر نمیداشته باشن هم ملیسه هست حالا شما برای چی ملیسه شدگی برای همی کار نه پرزیدنت پیش یا اسماعیل رفته سا یا پیش رستم یازنه شونه شاهینو رستم قفوش شاهینو شاروخ هم با فکرم شاهینو شاروخ حق دادسته کشی بود که راتسیا شکم راتسیاش بشه قصیق بودنده یه آمردینی کازیولا طرف کنم شاروخ قطعی همو چینوم دوره قطعی همو راتسیاش مون راتسیا را نمیدونم در راتسیا سرکش دیگون چیزاک هست یا نیست کامرا دیگه قولین سرخ نپارتافتیان حیران میشه و قولین سرخ دیگه جوا پارتافتگیان
یازنتون اومده خبرگیری تو ای خود نمیدونم ای مارس اومده گه ای ساتورن اومده گه اینجا یاشکه دیدی او گفتی که پو یاتش کمی میکنه ده دو تریاجیا باید خپا دو تا پیاز میتو خیش میری ماساو گفتی که پو چی را باید بخپا ده خاک رود لخچه توره اکید امو راتسیو دیاجا تا خیلی پت بخرسان میشه والی ترش میگوی این قضایی در این ملت بیناموش کردین حتی آنها که اخیر اومد کی بود سیاف میزراب اگه فهمیدی که پدن علت ما خواهی نبودیم تو فهمیدی که ما خواهی نبودیم ملعون نوحش دستر زده که خواهی کیه هیچ که نکتایی اگر هم جزان کسال میشید سیاف میزراب در یکم سکوری پامش برده سبزم زند می مرده غنانی رستم غم نبود قطعی شورخ شهر رئیس ملیسیت شنبه شورخ انا ای هم تلخی پیش پیشه هم تلخی پیش پیش ده خی این تلخی دو طرف الله لعنتت کنه به دولت دارید سلامت باشی برادر عبدالرحمن بارک الله علیکم السلام و رحمت الله و برکاته برادر عبدالرحمن واقعا هم یعنی که واقعیت های حال گپ میزنه الله حفظشون کنه برادر یعنی که چیزهای جدیدی که برای همین ملت میتونن به شکل و نمودی بهتر برادر 7+7 بعد چنم دارد وطن 665 بله 770 بله 7+7 برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار برادر محمد اقبال دعا می‌کنم که پروردگار برادر محمد اقبال دعا می‌کنم که خداوند همه مبارزا را پروردگار نگهدار باشه. پروردگار برادر محمد اقبال امام علی رحمانوف اول میگم که بر پدرت نعلت را رحمانوف پروردگار دعا می‌کنم که پروردگار باقیمانده عمر تا در تای دستی مردم بگذاره. پروردگار رحمانوف میگوی که تاجیکستان بهشت روی زمین است. بهشت روی زمین است. برادر محمد اقبال یه هفته پیش چهار تاجیک خدمت برادر محمد اقبال برای خاطر پاسپورت چیدن خواستن اوکراین رفتن. برادر محمد اقبال قسم به الله کو کاغذاشو روی کردن. برادر محمد اقبال کاغذ سمرد روی کردن. ای رحمانو تا اگر حقیقا پیشوا میشیدی یاشا در اینجا کشتیسن نیمشا خود در تاجیکستان کشتیسای تو نمیبینی کیا نوو تا اگر آزادی وطن بخواهی برادر محمد اقبال سایمکرانش میبره گپ میزنه زنکا لواش و دم مینن مردکا نکولکا میزنن عیبی ما یا عیبی رحمانوف یازی فقط برادر محمد اقبال یازی فقط کو تنه اوج نگاه مینن. برادر محمد اقبال برادرها را ریشاش و تراشدن زن مادر تاجیک لطاش و گرفتن چون نبرمه یه بار گپ زنی. بله واقعا دهشت از دهشت به خدا قسم دهشت های دهشت برادر محمد اقبال حاضر میگو که ما باید چیکار کنیم. اولش پروردگار همین سومدارای تاجیک دبر چخ بیستن که خواست برای اولا امام علی اولش پروردگار یک روز نمیپاید. برادر محمد اقبال یک روز نمیپاید. برادر محمد اقبال برای دماداش برای خطر بچه هاش هر یک قدم همی بیزنسمن های ما اگر قسم برای دکله ما پل مونکو خچو میگریزن. برادر محمد اقبال بله خیلی برای رحمتی برادر 35,000 دلار مونده قریب های یا شکیگه موندگی های انشاءالله. حالا تا آقای مبرا گپ میزنه او دردی تر فقط اصلاح میفهمه و نمیفهمه. والله قسم اگر مرغ داشته باشی یا میبرنش مرغ
میدونم این مردم یگان راه ندارن جز از یعنی که خودشون نجات دادن در درون و در بیرون. آزم ملیسای تاجیک اجازه داره که در روسیه میگرده، هم در تاجیکستان ظلم میکنن هم در روسیه. اگه تو همین پدنالات عبین بره که در روسیه هم قدر داشته باشه در تاجیکستان قدر داشته باشه برای تو بهتر نیست؟ همین در تاجیکستان هم میمرده بسته در روسیه هم میکشته بسن، یا اوکراین رو میکنه یا رحمان و ملیسا رو میکنه میبره. همین تاجیکا حوزی در تاجیکستان هم برای ابلو، برای ریش، برای پل دارید، برای گوسفند دارید، برای خر دارید، رحمان رو برای رصد میکنه. دولت دموکراتی تو یعنی که حقوق بنیاد یگانه دموکراتی و حقوق بنیاد یگانه در فلان عزیزمو پدنالات آخی کدوم دموکراتی 440 گوسفند خاله بچه زند یعنی جیانی زند گرفته است برده است، بچه خاله رستمی بچه گرفته است برده است، گریه دارن مردم. او اصلاح نیست، او مخالف نیست، او نهضتی نیست، او یگان چیز نیست. برای چی میگیره مردم عذاب میده که ای فرخوره او باید ادنگره باشه؟ اینه دیگه کی گناه گره؟ اینمی نگاه کنید شما رحمانوف به هیچ کس رحم نمیخوره، رحمانوف به هیچ کس رحم نخورده است، رحم توقع نداشته باشه از رحمانوف. در تاجیکستان هم پرابلمات میکنن، در آسیا هم پرابلمات میکنن، در قزاقستان هم. پس یگانه راهی تو نجاتی تو باید که بدونی که من با خواری و ذلت باید نبرم، با عزت باید یا بمرم یا زنده مانم. دیگر راه نداری تاجیک، دیگر راه نداری، راه دیگر سیم نیست، امکان نداره راه سیم باشه. سلامت باشی برادر، الله حفظت کنه. برادر محمد اقبال هیچ خیلی پیش وای کی ایدرون عادلش مردارم میبرن درک نداره. این طریق پیشوا دمو столет не нужно. بله 100%. به نمیدونیش به خدا قسم دیگه چیش بگوی برادر محمد اقبال. چند برنامه به خدا قسم حرکت کم درمان نتونستم برادر محمد اقبال. یا تاکسیست برادر محمد اقبال تاجیکستان میره گفتم که من قطعید میرم، گفت تا گفت 500,000 تیکو من ترا گفت نمیبرم. با نام الله ای خمه ترسان ای نومی تو در نومت بمبرم پروردگار. حق باید همین طرح باشه که ای نومت بترسن، نیت با نومت ستاتیک کنن. هنمی شیرین مردک باید که همین طرح زندگی کنه که به عزت زندگی کنه، باید به عزت بمبره، نه اینکه خور و ذلیل غلامانه بمبره. مرد زندگی که مردانوار بمبر، نه اینکه خار و ذلیل غلاموار بمبری. سلامت باشید. این رحمان و فقط برادر محمد اقبال پشتی میلاد میشید پوتین ایتالیستان گشت اومد رسی سراد رد سرشید برادر محمد اقبال. بله. این هر وقت هم دستش میقاپه میگه مهاجران را فراموش نکن. بله. یگان چاپلوس باشه برادر محمد اقبال قبول کن. خلاص همین جمعیت رو چاپلوس که درمد نه که تست گپ زنی، تو منو فهمیدی، تو منو گوش کنی، هم گپ تا بگوش تست یعنی نپرس. همین تست گپ برای چاپلوس وقتی زیاد نداره که قطعی و بحث کنی. خب برادر وطن 66 تا که گپ زنه در گذاشتن لایکاتون برادران گرامی کوتاهی نکنید. 336 لایک من میدونم، این لایکای شما سبب بیداری مردم میشود. لایکای شما سبب بیداری ما. ای چی نترسید، تو بترسیم رحمان رو میکشد، نترسیم میکشد. تا هم شهروند تاجیکستان باشی باید ترا بکشو. با همون خاطر مردک شم مردانوار زندگی که مردانوار از دنیا بگذر. 685 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است. بگذار، رحمانوف گناهکار نیست، رحمانوف قاتل نیست، مقاماتش قاتلان. یعنی 9% آوازدادگی ها گفته هستند که پیشوا قاتل نیست، مقاماتش قاتلان. 91% اهالی میگه که رحمانوف یه مانیاک حرفه‌ایه. پس در گذاشتن لایکاتون یعنی که نظرسنجی ده اشتراک کنید. میتونه که مقاماتش قاتل بگوی، میتونه که پیشوا را قاتل بگوی، اوش کاری خودت. ولی مهم که در نظرسنجی اشتراک نترس. 345 باز ان شاء الله که امیدوارم که دیگه ترس باید ما کنار بگذاریم. تا ما و تو اگر ترس کنار نگذاریم، ما و شما رحمانویت هم تکشتانمون میگیره. بله برادر 666 زندانی ایسر بدرو برای که نمیتونی گپ زده، اجازه دادگی نیستی برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستید اینجا استی استاد. الله لعنت هر کس کی
به همین روزا رژیم به همین رحمانوف صدقا خدمت میکنه، اینم خیلی ملت پس زده و کشته سای نمیتاری اعلا خورش کنه، نمیتاری پسترین طبقه دوزخ براش نصیب کنه. آمین آمین. دوملو بهترین قای کردن نشد لایک هم زور گفتی یا بر برای همین لایک در حیات بگیم یا گم بر نفتیم همین لایک کمی مونده بود که من میسال خطا تماشا کردم نباشم همین محمد اقبال یک جا میدونستم همین استودا پدرم پدرش نمیشناخت الله جوش جنت کنه قلندر صدردینه کمی لایک همون نیم گذاشتم دیدم گفتم بگو چی میگه همین شیدین هم برنامه بزرگ نترسین برادرمون این کمترین خدمت همی آخی مثلا ترسن همین لایک هم مردم تلخ کفن همین رحمانوف کود فایده تو نداره همین من ترا لوبا خیلی باید بکشو همین رحمان رو من قپید بس کامم هیچی نمیگه که بس هم کنم بکشم خب هم کنم بکشم مون لوش گاب زده بمبرم بهتر نیست مردونه بمبرم بهتر نیست نه ترس باشه دیگه چی میترسی آخی همین عمرت در دست الله های جانت در دست الله های تو نگیرش هیچ کس نمیتونه گرفتش اگر که بگیره دوملو والله قسم پروا ندارم که چی خما میکشن چی نمو هشت پشتم میکشن واشه پروا ندارم برای هم قزنگ نمیزنم بکشنشم نمیبینم نمیسوزم تمام نمی مبارزه یا تا هدف یا تا چپا کردن همین رژیم در موژیک شیدن در ایچی این کلای تری نی تو دست سودن یا ریبا نیم یاسا گفتی روسو نمی یا سیستم را بقپین هم بمونش لایک و پاد لایک برای نمو یاد که یک از ببینه هم ترین بلو میروه رنگی هم جوانایی که واقعا به همین مبارزه یک کمک هم میتونستگی هستن عجبی نیست هم یا برده تماشاش میکنه پس ای 4-5 بار من میفهمش انشالله این بسیار کاری خوبه این کمترین کارم بکنه مثلا استاد مثلا ایه که رکلام کرده این 100% رکلام های یکی از رکلاماش هم میگم من در هم چیزی اصلاح پرداختم گویا که دیسکاتیکورا محکم کرده 17 طرف کی رحمانوف نخو اویلا بیزنسی اویلا را محکم کنه این افسانه ای نمیشه و بعد حقیقت یا کارهای دروغ بسیار گم میزنن روشون لخچه ما امورا گفتم نخو اویلا یا که در همین توجیکستان یا یگانه چیز اقتصاد کردگیان این پیش اخچان این هم دیسکا کلوب امورا با ازاده شایگون که کشیده گرفتگی های همین روستامان هم گیر در اطراف همه های خواهیم جانوش این هم گم نخو که او بعد او جاو را محکم کنه داروی سینتتیکی را کی میفروشه نارکوتیکا کی باید بفروشه او جا یا هم دار راونم تاری پاهمش که سایی که گویو که 17 تا محکم کرد در کجا اینجا یا پیچت زدن کی را بردن چی کردن زپیسوی کنار منتش پانتش گولس خیلی همی یکی حال شید همون مقاماتی که در اونجا اشتگین همی حال شید یعنی یا دعیات یا موژیک شنش ما همی کرو را ببینی اختون همی که نمو یکم در درومگی عبدالله ایم بفکرم خطا نکنم همون زور گفته قدر خوندگی او روتونا بیاین دارم یک اویلا قطعی هم او روی ملت پس بزنید این سنوی این کارو را من داونا گفته بودم که در تای پگاناشون غلام نایستگی های ای بشر من نمیدونین کمتر این چیه ای اینجا بونا میکنه دیسکلوبو اویلا گویو محکم شید نارکاتری رو بس کردیسم فروختن که گویو در اینجا ای تمایف تو تواد کردیسه ای را او را در اینجا کویا برادیت تو خوش میدونن امورا مرده گوری اما من در یکم بعدی کارگی نیستای کو چه خیلی امو عبدالرحمن برادر گفت که این گناهگار نیسته بخدا نمیجا چیزای روسو قطعی هم ورجدیب ندارن چه خیلی امو را میگه تو خواهی میگه مرا فان کده با همون بوزی های این همون قمار بوزیش با خاطر نام قمار بوزیش اونجا نگاه که پیشگیری این ساموسایوری این اوشیوری این همین کریسلوی او را بیو در اونجا آزادی ایشان داده سای که مردم مرده سایگیش نگیره
هیچ تایی صف پدد میشوه که هیچ خیلی رای صف پدد میکنین کیه اینجا تحلیلگر همجی اگه ما قمود نامه برو بگه که هم گپوی نامه بچه بلفای برو بچه رای نامه تحلیل چی میکنم تو دروغ میگو من میبرم بچه را هسته اگم کس نه بغض همو ایوبی بوتیلکا و اسدالله پشت زدگی نیسته دیگه اگم مودمی دیگه نباشه چیکار کنن آخه هیچ کن نیست دیگه مثلا نام مصفه دومولا کتاب بگم ببرم خیلی چیزی که دایی جموندن به خفگی استاد همه 1000 ترش مویشون رو دیسین به خفگی ده 1000 شاید 3000 تا باشه اون هم چیستا کم هم ساقلوی کلوبی که هستن فرخورم منطقه کلوب ده که کلوبی ها کمتر چوت غیرت دورن حضیرش ده کم ترک مونده ده هم چیستا همو دیده سم همو را که کم ترک مونده بوده اما کمیش کم غیرت کده سیومکا کده این سپارت افته همو 1000 تا اینم تایی چیزو های یک تایی کرو 1000 تا های استو بله میگیرم این روشا اویلا بارشا میگیرم موشینشا میگیرم خونهشا میگیرم بیزنسشا میگیرم میکشش میروه ایرا که نکشتنی مفیده درد سریخ چون گویوشید اینجا این هم خیلی های سیستم های دولت داری همی اویلا همین مصفید چیسته که کمیش رحم کرد مصفیده گفتن نکشتش سراونو برامدینه لپ نود کرد همه دیده سای چی گفت اوهش که کشتن همه شای نیمه کردن چی از یتیمو کشته باشش چی چنگیزاده رمضان رحیم کشته باشش تمام دیگه او رکلام نمیشود ایجو ولی همه دم میرسه اوه کی خطا مبارزه نمیبره این کرونا ایسوسو میگردن همه دم میرسه اما یک خط از کرای گفتی استاد این با همه تا میرسه هم تو دوشنبه هم خیلی میاد راهاتون محکم میکنه ای کور هم میمونین ای مول هم میمونین ولی توقعت کنه ای جنایت های پیش ای نه واکسینت های اکتبر تموش دیسه ولی نویبر نشیده اینجا دکابر نشیده ولی اینجا مردم پیچکوش نچسبونده که کمرا بدوزا بمبرا تلپا خدا اوزا ایشون نتا یکی ما چیزا را دیده سه مخی سولای سول تو که هم کرو داومی که بوشا درسته باور که 100% برادر وطن 665 الله حفظت خدا توفیق شما که بفهمن همین ملت خدا نگهبان دوستو آمد باشه برادر بارک الله خداوند همه جوانو را همه شجاعت و متانت و مردانگی عنایت کنه تا اینکه بعد از خوب از بد بفهمن 374 لایک ماشاءالله بهترین خداوند برکتتون بتیه همین کاری که شما انجام داده است به خاطر آگاهی مردم است لایک های شما در برنامه های مهمی که یعنی که اونها با منفعت میتونن باشن پس غفلت نباید باشه باز کاری باید بکنی که یعنی به منفعتی پدر و برادر نزدیک خویش تباری خودت کرده است تو برای من نکرده است تو برای خودت کرده است تو باید آزاد باشی آزاد بودنی تو همین دلالت میکنه در نظر سنجی اشتراک کنی یعنی رحمان معنیک حرفوی 91% 726 نفر اشتراک کردن 9% مردم میگن پیشوا قاتل نیست مقاماتش میکشن آدم یعنی مرحمت یگان مشکل نیست ارتور دیمیتروویچ بله ارتور بله بله بفرما گپ زن برادر گرامی وقتی داخل میشه در برنامه مردم منتظرن یعنی که 2400 نفر تماشا داره ما دقیق نمیشینیم که کی خودت گپ میزنی گپ زن وقتی در اومدی منتظر صحبت باش برادر گپ زن
فهمیدیم در کدام گسیسه اودیخت دوام تی برادر. خب فعلا واقعا روسیه تمامی راه‌های برای صحبت اکشتگی بچه‌ای که از داخل هستند، یعنی که با واتساپ هم صحبت کردن مشکل است، با برنامه‌های دیگر حالا فعلا صحبت داریم. یعنی که باید که در استفاده وی پی این در این چیزا یعنی که کوتاهی نکنید. با وی پی این داخل شید یگان مشکل نداری، کوشش کنید اگر با واتساپ صحبت کردنی باشد هیچ مشکل نیست. در واتساپ وی پی این تخوش که بدرا صحبت که هیچ مشکل نداره. چندین نفر است می نویسند که ما در دوره میخوایم صحبت کنیم ولی وی پی این شون که گیران نیست نمیتونن صحبت کرده. پس سیویس میگن نپادر خیلی برادران خواهر زیاد می نویسند ولی امیدوارم که انشاءالله در ادامه. بله خوب، ملت و مردم باید بدانند و آگاه باشند نجات و پیروزی ما و شما و نبودن رحمانوف است. پس چگونه مردم رحمانوف باید از بین ببرند؟ این همی ترسش، دعوت کردن رئیسای امنیتی کشورهای مشترک المنافع، فرستادن ملیساش به روسیه تا اینکه توشکایی که میقاپنشون باید بگیرن برنشون، یعنی که دیلک شدن، 307 زدن، زنگ زدن که پل روان که برای ما را، این همینو هم از ترسی رحمانوف است. ولی رحمانوف با این عذابایی که مردم داده است امکانی یعنی که پیروز بودنش بالای این ملت نمیتوند باشه. این جنایت های رحمانوف غیر قابل تصور است که یعنی که این جنایت ها را انجام بتید و این ملت و این مردم از اون بترسن، گویا اینکه یعنی که چی میگن با وحشت بیایند بترسن. ها مردم فعلا از وضعیتی که تو داری ولی فراموش نکن که چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. وقتی تو کارد به دست میاری و اتومات سلاح مردم کشتن بدی فراموش نمیشه. نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. خداوند یعنی که غافل نیست اما یعمل الظالمون. هر عملی که شما ظالم انجام میتید الله سبحانه و تعالی از اون عمل کرده شما هرگز و هرگز غافل نیست و غافل نخواهد بود. یگانه چیزی که ما و شما استادگری و استواری و متانت و این چنین و کاری که خودت مشغول شو ولی انتظاری آن چیزی که باید انجام شود باید یعنی که باشی. امکان ندارد که تو در قضیه هایی که یعنی که انجام میتی اون سببی یعنی شکستی تو باشد، یعنی که با اون عملی که تو انجام میتی اون عمل یعنی مثلا ترا باد میبرد. نه، هیچ وقت خداوند عملی که اون یقین دارد و اون عملی است که اون درجهش هم بردارد امکان بالا رفتن درجات و امکان قبول اون عملی که میخواهد انجام بدهد حتما میشود. خب با واتساپ نمیشود، توسط همون برنامه‌ای که داخل میشه توسط همین برنامه داخل شد یا اینکه وی پی ان کلوچید کنید میتونید صحبت کرده، بدون وی پی ان نمیتونید صحبت کرده. خب با همون خاطر هیچ وقت در این قضیه ها کوتاه فکر نکنید. خب ویدیو تا بکش برادر، ما یعنی که یگان جا در کار نیست برای ما را نشان دادن، همجا ویدیو را بکش تمام. یک از داخل شده است ولی ویدیوش گرونه. ویدیو تا بکش تا اینکه صحبت کنیم. نگه که نیما با همین ویدیو هم صحبت میکنم. بله گبزه خداحافظ. خوب، ایستادگری نمودن در مقابل این رژیم با هر راه با هر نمود می شود. یکی از چیزهایی که برادران زیاد صحبت می خواهند بکنند همین است که خوب
بعضی از برادران و خواهران از ما در بعضی از مسئله ها بعضی چیزها را میپرسن و هدفشان واقعا درست است. یعنی برای چی شما یعنی که متحد نمیشید با ضد رحمانوف؟ شما برای چی یک مشت نمیشید با ضد رحمانوف؟ بله 100% شما راست میگید و ید الله دستی به مثل مانند الله با جماعت است و امکان ندارد که دست الله از جماعت بیرون باشد. در این یگان شک و شبهه نیست و این همه ما و شما خوب میدونیم و خوب میفهمیم. خلاص الله سبحانه و تعالی در دنیا دو آدم نه آفریده است که با یک فکر، با یک اندیشه، با یک یعنی که هم شکل هم مانند در هیچ چیز. یکی از یعنی که عظمت و بزرگی الله همی است که هر یک انسان با یک خصوصیت دیگر می آفرد. انا همی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. یعنی ما شما را گروه قبیله کردیم، یعنی که بهترین شما پرهیزگارترین شما. درست. در خانه 5 بچه داری، همین 5 بچه 5 فکر دارن. امکان نداره که 5 فرزند تو یک فکر داشته باشن. زنت یک فکر دیگه داره، خب با شکل با حالتش فرق میکنه. یعنی که خودت یک فکر داری، فرزندت بچه یک فکر داره، دخترت یک فکر داره، او بچه یک فکر داره، این بچه یک فکر داره. همش بخوام بده یک مسئله بگو میکنن، احترامت میکنن همچون پدر مادر، ولی نمیفروشم گپی که تو میگویی. یعنی که او پروژه تو معقول نیست ایو. به همون خاطر یعنی که تو شما فکر نکنی که ما اگر بشینیم در جا درست، یعنی که ما هممون برای هدفمون از بین بردن رژیم رحمانوف. هر وقتی که خودت همونی که طلب کرده سای چند اکای داری، همون اکاوتا همین کارا میکنیم، همه اکا برادر کردن، بله گپ نیست. یگان کاری مبارزه نه، ما میخوایم که همین آتمونا یاردم کنیم. اوش یاتش میگه ای آخی من همین نه یاردمش کرده بودم دیگه، ما پول ندارم، خواهش ما بتونید شرکت بکنی. اوش میگه ای ما هفته گذشتگی کرده بودم، ما باید یک خونه دارم میرم کنم. خواهرت میگه ای آخی خواهی من شون روزی نمی. من برای مبارزه نمیگم، اما خانواده در خودت بپرس نصیحت که همه هر فکر داره. یعنی امکان نداره که همتون در یک فکر جمع شه. به همین خاطر است که الله رسول اکرم میگه 12,000 آدم اگر به یک اعتقاد، اگر به یک فکر در یعنی که به هم بیاین دنیا را تسخیر میکنن. یعنی به هم آمدن ما یک دین داریم، یک الله داریم، یک کتاب داریم، در عبادت یک هستیم، در از نگاه اعتقادی اهل سنت و جماعت پیروی مثلا اگر چنده که باز هم پیروانی مکاتب مثلا دیگری هستند ولی گوناگون، ولی در عموم ما یعنی که یک منهجی معین است. شیعه ها یک منهج دارن، اهل سنت یک منهج داره، یعنی که خوب دیگر هر یک هستن به همین شکل. ولی ما هممون مسلمان حسابیم، ما مسلمانیم و مقصدمون معین است. درست. ولی شما فکر نکنید که یعنی که همه باید که با یک فکر باشن. کاری خوب است ولی این امکان ناپذیر است. جنگ کردن میگن در تاریخ جنگ های زیاد گذشت آمد. در تاریخ ما جنگ های زیاد را شاهد بودیم و میدونیم و دیدیم آمدیم. درست. برادر کشت. اولین کاری که در تاریخ بشریت شد یعنی که فرزنده آدم قابیل و هابیل که کشتش به خاطر قبول نشدن صدقه و دیدید که دیگه عاجز موند. بعد سوعت اخیشه غراب آمد، زاغ آمد کند تا اینکه تای خاکش کنه. فهمیدید؟ یعنی اینها همش دلالت بر چی میکنن؟ فکر نکنه که همه یک جا میشه، ولی همه یک فکر داریم که رحمانوفا بزنیم چپا کنیم. انا این یک فکره، برای که همه فهمید که هم مسلمان فهمید، زردشتی فهمید، مسیحی فهمید، یهودی فهمید، به ایمان فهمید، به خدا فهمید، اتئیست فهمید، سوسیالیست فهمید، تمام مردم فهمید که رحمانوف یگان دین و این عقیده اعتقاد یعنی که انسانگری انسان نیست، او فقط این ابتری امردین نقش و فوره، یعنی که بچه قیسنگلش میره و غارت میکنه، مردم میره یکان کس رو یکان گپ نمیگه. برای چی؟ برای اینکه یعنی که او فایده نداره او را یکان گپ گفتن. ولی ما و شما میدونیم که هدف و مراد و مقصودمون یک رحمانوف است و این باید که به هر شکل ما اونا باید به ضرر بگردونیم. درست. پس در اتحاد ما
بهتر است، خوب است که ما کار کنیم که از نگاه اتحادانه، ولی انا همین یگانه بدبختیه که در تمام انسانیت وجود دارد حسد است. حسد زوی است. انا همین زوی است، اگر همین انسان از بین ببره پس اون پیروز است. هیچ وقت در اون دلی که الله هست و اون حسد دارد، الله در دل اون نمیتونه جای گرفته. حسد حسنات نیکویی هایی که میکنی با ماننده که آتش هزم میخوره، انا همو حسد، انا همو عمل های نیکتا میخوره. تو روزه میگیری، نماز میخونی، عبادت میکنی، صدقه میکنی، قرآن میخونی، هر کاری که میکنی تو حسد داری. اکم چوا دارم من ندارم، چوا دادارم ماشین دارم من ندارم، چوا دادارم 3 زن دارم من 1 زن دارم، چرا دادارم زواد دارم من ندارم. این همه حسده. این همه حسده و نمازی تو، روزه تو، عبادتی تو، همش در یک حالتی یعنی که غیر قابل قبول شدن قرار دارن. تو قرض انجام داده ولی اون نمازی که تو میخونی اجر داری و اون الله که در خانه دلی تو هست و معوا میگیره. وقتی که تو حسد داری امکان نداره که در اون دل الله هم جا داشته باشه، چون که تو حسد داری. برای چی اوی تری میتونه من نمیتونم؟ این همه حسده. برای چی او داره من ندارم؟ الله قسم اگر تو بگوی که خداوند بیشترش بتیه، الله بیشترش بتیه و اون برای تو بهتر است و تو هیچ وقت او چیزی که دادر تا خدا زواد داده، 3 زنش داده است، ماشینش داده است، پولش داده است، او را تر نمیتیه. تا اگر خطا لوباج تا بدرونی تر نمیتیه تو را، برای که رزق همون است، الله برای همون داده است. چی ده او را داده است؟ اون تا قطع الله باید جنگ کنی. اگر قوت داشته باشی بازی دی الله جنگ کنی، با جنگ میتونی کرده. اگر بتونی کرده و به شرطی که نمیتونی، تو هیچ کس نیست یا آدم عادی. پس زوی استی تو برای چی است؟ چوا حسد میبری که برای چی همون دارم من ندارم؟ او داره خدا. با خدا قسم هر وقت میشنم یا برادر یک چیز داره بیشتر روحیه میگیرم، خداوند بیشترش بتیه. برای او را من نمیتیه، او ایمان نیست، امکان نداره که او را من بتیه. پس حسد خوردنی من معنا نداره. امکان نداره که من او برای چی او داره من ندارم. او داره خدا بیشتر، الله بیشترش بده. من در کار نیست. هیچ وقت چیزی که برای من نیست لازم نیست. گنجش که دیگی خودت از گاوی دیگی دیگران بهتر است، چون که اون گنجش که در دیگی تو میجوشه ایتای و او گاوی که در دیگی دیگره ایت نیست و ای دیگره. اگر الله داده حکمت است، اگر نداده حکمت است، اگر گرفتش حکمت است. اینا فراموش نکن. هیچ وقت نگو که برای چی الله من نداد. الله نداده، ندادن در تو حکمت است. اگر داده پس می آزماید، امتحانت میکنه. بعد که و این بسط الله رزق لعباده لبغوا فی الارض، اگر الله با بنداش رزقش فراخ کنه سرکشی میکنند از زمین. ولکن ینزل بقدر ما یشاء، خداوند به اندازه معین به هر بندش عنایت میکنه. پس تو از اندازت بیشتر تو نمیتونی اون چیزی را که خدا مقدر کرده برای تو بیشترت بتیه. پس چی در کار خطا؟ یعنی که حسنات روزه و نماز و عبادت تا بیکار میکنی. تو اگر خطا بکشی رنگی او آدمی را که خدا دو دستش نمیتونی، او سوادی را که خداوند یا آدم دو دست اگر تو غبطه بخری الله منم علم بتی تا اینکه من خدمت کنم، این دیگه مسئله است. خداوند یا آدم حافظ قرآن کسی الله حافظه منم قوی که تا اینکه منم قرآن حفظ کنم، این دیگه مسئله است. ولی هدفت ولی نه خدایا آدم من او را قرآن حفظ کرده است، من انا ایوجه حسدی وزمین شد. ولی اگر هدفی تو به خاطر که خداوند من حفظ قرآن نصیب که الله من علم نصیب که الله من، این مسئله هستن که اینها یعنی که درستن. انسان میتونه که یک روانگی روسو بیلی زاویس گفتنی یک حسده که اون مقصدش بد نیست، خداوند مثل همون من بتی، یکم پرابلم نیست. ولی من دعا نمیکنم که خداوند مثل فلانی من پل بتی. این دعا برای من تمام لازم نیست، خواهشم ندارم. این برای من مهم نیست. الله میدونه برای من چی در کاره، الله میدونه برای من چی بتیه. ولی من دعا میکنم اون چیزی که خیر دنیا و آخرت می، اگر برای من بهتر باشه بتیش، اگر برای من بهتر نباشه و عذاب باشه نتیم. بعضی نعمت هایی که الله میتید نقمت میتونن آینده نعمت، اگر تو شکرگزارش نباشی نقمت میشوه، عذاب میشوه بالات. ولی بعضی نعمت های الله میتید اگر شکرگزار باشی و حق هم را ادا کنی برات نعمت واقعی میشوه. بعضی برادرای ما همین نمیتونن فهمیدن. برای چی او ایتری میگه؟ من بگه از قفای رسول اکرم گفتن، از قفای اصحاب رسول اکرم گفتن. ما کیم که نگن؟ میگن من
هیچ مشکل نداریم در گفتن یگان کس جای ما کم نمیشه. برعکس غیبت من میکنن، وقتی غیبت کردن در روز قیامت اعمال نیکش طلب میکنه میگیریمش نمیبخشیمش، یگان پرابلم نیست. هرچی غیبت بیشتر کنن هم در نامه اعمال تو بیشتر صفحات نیک ثبت میشه روز قیامت. یگان کس نه غیبتش میکنه نه براش گپ میزنن، کوشش میکنم براش تمام گپ نزنم. تمام وقتی غیبت کردی پس بدان که برای تو یعنی که عذاب است. وقتی تو حسد خوردی بدان که نیکویی های تو نگو من نماز میخونم روزه میگیرم، اون نماز روزه تو برای خدا اگر خدا قبولش کرد بهتر، اگر با وجه احسن قبولش کرد بهترین، ولی قبولش نکرده تو به توسط حسد که میخری، حسد میخرد حسنات و مانند که میخرد آتش یعنی که هزما انم تا نیکویات خورده است. تو هر چی نماز روزه میخری به یک حسد خوردگی نیکویی و حسنات از دست دادی. این همی است یعنی که قضیه عمومی ما و شما. پس هیچ وقت در قضیه با شما یعنی که به شکل نباشه که حسد بخره یا اینکه ببینه که برای چی تری نیسته، برای چی به اون شکله. هیچ چیز نمیفهمیم ما تو ایران. تاجیک السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب و سلامت باشی برادر عزیز. سلامت باشه. الله حفظتون کنه. راستی گپ از دور رسید، همه ناراحتم دوملو اینه که یک بهترین فرزند این ملت مرده است. جوانای این ملت به جای خون گریه کنند رفتن در ماشین پایگاه کنک در اوجه اشتراک دارن و مثلا که یک خرسندی های دارن که گویا که یگم چیزشون نشیده است، الان که نسبی بدن همین جوانایی که در همونجا اشتراک کردن گویم که نسبی بدن همونا بودک. همون برادر گویم طرفداری مخالفا نبود، اگر گویه که نه ما اگر مخالفت کنه ما را میقپن میکشن. همون برادر یقین یا اون بچه‌ای که در کروک و سیت به هیچی گناهگار شدن و اومدن کشته شدن، بعضیش بردن محکم کردن، همه همونو 10-12 تاجیک تو 19 تا اگر خطا نکنم همونو یگون تای همونو گمان نکنم که طرفدار محمد اقبال بودن یا طرفدار مخالفه بودن. یکی را بین که همین در دومی همین بدبختا غلط کردن، همه آدمو قربانی همین سیاست همین بدبخت شدن. شما کی عبرت میگیره؟ شما را کیتون بکشن چیکارتون کنن که بعد شما کمتر عقلتون در سرتون میزنن؟ ای جوانای عزیز، شما چی را انتظار همین یک چی بگین کنی ما خیلی کمتر فکر میکنیم جوانی ما رفت، نه که شما چی را انتظار همین را بگین ما را یکم جوانی هسته که بگه که من به هر خوبی های خوبه پیشنهی های خوبه از همین تاجیکستان از همین رحمانوف در 33 سال دیدی که میبینی دیگه همین رحمانوف همین اویلاشت یک تا دو تا گوسفند میبردن، گاو میبردن، بوز میبردن. همین روزی نوالا تماشا کردم 400 تا مال یک برادر مومین اگه تصرف تصاخی اینا شما مسلمانی و از اینا شما اخی دولتداری و اینا شما حفظی وطن حفظی سرزمین انتظاره اخی شما از همین دولت شما از همین اویله رحمانو روی برای زمین فروختن مردم خاروق مردم بدخشان تظاهرات کردن و بستن برای که زمین رحمانوف در خیتای نفروشه، در چین نفروشه، برای روی بین المللی را بستن. گفتن همون قدر جوان مردم را همین قدر جوانای بهترین همون ناحیه را همشه قتل عام کرد جدا کرده، همین بهترین و با قوترینوش همشه قتل کرد، نابود کرد. راه بین المللی را میبنده و همین پروکورور گنرالی چینون داره محمد اقبال همین بدبخت حبیب الله واحد زاده مرد است که بله همین حبیب الله واحد زاده راه بین المللی را بسته شد. چرا یگام اقدام نکردی؟ چرا یگام کار کردن نمیتونی؟ تو میترسی که راه را اسماعیل بسته است. وقت راه را اسماعیل ببنده راه بین المللی را در او اجازت برای خوشگذرانی وقتی راه بین المللی را برای حفظ وطن حفظ زمین وطن بندن، شما اونا رو همشه قتل عام کنی. در کجای همین لوگی که تغری میگیره همین عملای همینو یا من نمیفهمم یا که شما به عقل بچیدگی یا که ما از همین جامعه قفا موندیم.
کجا رویم آخه دیلم درمان شده ای به ناموسی شما را بخدا درسته 100%. دیلم درمان شده محمد اقبالی به ناموسی تو که آخه بینمی خدا رحمت کنه می سر جعفر آخه نخوش شما همی با کدام دست پنجه تو شما همی بچه را میبره میکشه پدرملت یک آدم یک مرغش گم میشه الله رحمت کنه پدرمونه یک چیزی خوب داشت قیاسی خوب داشت بچگیمون دو که سرفند میرفتیم من اکنوزی میفهمم یک مرغ یک آدم مسلمان گم میشه و اینقدر دلش تنگ میشه برای یک مرغ یک جوان مرد بهترینی از همون بهتریناتون میبره پدرملت پروا نداره شما خدا توبه یا جانی ما را بگی ما همین نبینیم شما را که دیگه همین بیناموسی شما را یا الله ما را نصرت بده که همین پدرملتون را به دست ما خور و ذلیل شما کنی یا الله دعا کنی اقلا در حق من دعا کنی بدبخت شما دعاتون هم قبول نمیشه لیکن دعا کنی انشاءالله یکون تد بشه در بینتون مرد نما آخی چی باید خدر بیناموس شما ما برم همین روزا رو نبینی شما چی خب به ناموسه واقعا درد است درد این ملت وقت در وطن عذابای وقتی که در بیرون وطن عذابای وقتی در بیرون ترا باید بقپان براند در روسیه قرار دارم میگه ترا ما در 307 دیگه 50,000 رون که اون در فلانی زن تا که پدنالت تی مردم با چیگونه آورده رسونده و این مردم برای شما را غلامه یا اوچوشون غلام تولد نکرده است متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا حضرت عمر میگه ای کاش مردم غلام که اوچوشون آزاد یا را تولد کرده است یاد نمیدونم که دیگه این مردم در رسیت مرغ شدگی در تاجیکستانش تلخکفای و این شکل قطعی امکان نداره ما کاری که باید انجام بدیم انجامش میتیم ان شاء الله بخواه نخواه تمام پریزیدنت های دولت ها را جمع کنه بیاره خلاص تو نمیتونه کرده رحمانوف زد نیست تتس پسد که نمیتونی یتیم و امنیتی های تمام آسیای مرکزی را جمع که بر انا همو امیده دختر تا نجات داده نمیتونی تو انا همو زنی کسلی رکت انا عروسی یعنی که دیم تا یگان چیز تا خلاص کرده نمیتونی تو خونه خریدگی چیزای داشتگی همه به فایده این میلاد نگذره تو بعد وظیفه پریدن تیا نیکتا میشه همه ولی اگر با منفعت این ملت کار کنه میتونه که این ملت با گناه شما را ببخشه وقتی بگه مجبور بدیم ولی اینو دیگه دوملو فکر دارم دوملو این ملت دشمنی بیرونه نداره این ملت دشمنی درونه نداره همین دشمنی درونی تو هم خطی شما مبارزه برای این کو اما دشمنی بیرونه خودش اگر اتوماتیک که شما حراس میکنه و چی میکنه و یا از نام شما از نام این ملت من خدا شاهیدم محمد اقبال تعریف نمیکنم کسی که همسین سالی ما در روسیه ما چند تا هاش دیدگیم تمام همین ملتی کافکاس که روسیه را بازانو شناندگی وقتی میای با تاجیک روبرو میشید از گب میمون میگو که ما برادر مسلمان ما طریف حالا که جوش نگاه میکرد که اگر زورشون برسه میدید که زورش نمیرسه بعد مسلمانیشون مثلا که مثال میآوردن پیش میدار آوردن شما را چی بلاخ زده مردم چی بلاخ زده شما را خیالت نمیبری همین رحمان نکشه خیالت نمیبری همین مرگ هر روز چند بار یاد که میگه تا شریعت اگر نمیبره شما رحمان نکشه روسا نکشه نروی در اوکراین نمیبره شما آخی سیرانو میبری بدبخت و مرگی با شرف بهترین از اون مرگی که تو رنگی مرغ تایی خود میشی میپوسی میری مرده که را سگ نمیخراخی بدبخت شهادت هم میدونی چیه شهید نشو بدبخت یه کن میمونی شهید نشو تو عقل کن فقط لو عقل تکار فرمان پگو از این عقل پرسیده میشه پیش خدا درست
واقعا سگ گوه مرغی اینا رو برزه گوه رو نمیپرسه. همین میرزیوانی که تماشا کن همون برزه گوه رو نگاه کن چه خیشون از شیرو چه فرزنداشون از شیرو حیث میکنن چه همون برزه گوه کن نداره شما. درست. سلامات باشه که خداوند دردی ما و تو را بشنوه. الله ندای ما و تو را بشنوه. الله هیچ وقت فکر نکنه که الله غافل عما یعمل الظالمون. هیچ وقت الله غافل نیست. حتما اینها به سزای اعمالشون میرسد. یا که اینها بخواهند نخواهند یتیموف در زیر پای این ملت میافتد. رمضان رحیم زاده در زیر پای این ملت می افتد. رستم، آزاده، عزیزما، تخمینه، رخشانه، پروینه، فرزانه، شمسلا، تمام زایر، اسماعیل، همه اینا در زیر پای این ملت می افتند و همه اینها جواب میگن به هر یک کردارشون و هیچ وقت فکر نکنه که عین الله لن تنمی، چشم خداوند هرگز خواب نمی رود. خدا فکر نکنه که عملهای ظالمان انجام میتیند. خداوند غافل است اما یعمل الظالمون. هیچ وقت الله غافل نیست. هیچ وقت عین خداوند، چشم خداوند خواب نیست. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات و ما فی الارض. اما اون چیزی که در آسمان هاست در زمین است از الله است و الله دارای جنود و لشکرهای به پایان است که نه سپاه، نه لشکر، نه وزارت مدافعه، نه شاهین، نه کدم، نه صابر، نه یگان چیز نمیتواند در مقابل جند الله بیستد. چون که هر چیزی که در این زمین و زمان میبینید لشکران الله هستند و اینها تنها و تنها اطاعت از اون خالق یگانه میکنند. پس این ما پادشاهان زمین هیچ قدرت و اقتدار در نزد اون مگوش است و در نزد اون قدرت الله یگانه ندارند. هیچ وقت فکر نکنید که روزی قیامت الله با نداهای بلند میگه این ملوک دنیا، کجان پادشاهان دنیا؟ در حالی که هر روز در نمازت میخونی چی؟ مالک یوم الدین، پادشاه روز جزا. ولی از یک رحمان و فیکی پادشاهی نیمی پلو پیتو خیلی میترسه و 4 تا شاهین و 4 تا سوزی دست به دست قبطش بدگی. ولی ایمان کی داشته باشه انسان، جوهر ایمان کی داشته باشه هیچ وقت سرش نمیمانه، پس نمیکنه در نزد غیر الله. انمین از عزت از دست رفته ما، انمین از ندانستن اعتقاد و عقیده دینی، انمین از اصل دین دور شدن. امروز دختره که میپرسه که مفتی برای بوتکس گپ زده است. من گپی مفتی را که ندیدم ولی کسی گفته باشه از نگاه شریعت درسته. من مفتی را آدم به سوادش نمیدونم و ایرا شما تحقیر میکنید، چه میگه او کار شما. ولی من یعنی که عبدالقادر زاده سید مکرم آدم به سوادش نمیدونم و دختر گفته است که ملا چیکار داره میگه با مسئله لو کاری من. انمو ملایی که ترا پدرت نکاح کرد تو تولد چدی ولد زینا تولد نشای. انمو ملایی که ترا نکاح میکنه تو فرزندی مسلمان به دنیا بیاری. انمو ملا اگر که بته کاردار نباشه تو رود سیاهی. انا یه فکری یعنی که مردمی که نمیدونن چی بگن، دور بودن از اصل شریعت شدن همی است که انا ما را خدا روسیا و بدبخت رسوا کرده است در دنیا. چیکار کنیم دیگه؟ سلامت باشی اکای توجی. همین امردین نقش ها میگم همین بدبخت جین یعنی رحمان حرام نیسته همین امردین نقشو. ای همین پیشینه یکان در ساعت 2 بدرو تماشا که 20 دقیقه برنامه برای همون مستفید بده که دیگه برنامه ما برای او داشتی نگذارمون 20 دقیقه برای همون اول برنامه رو تماشا نکنه. اگر برای همین گپ زدیم. در پناه خدا باشد دوستی عزیز. در پناه خدا باشی. الله حفظ کنه شما هم در حق ما دعا کنه. لا عقل بچه دعا کنه. میان تونا بندن نه بچه میان تونا بندن. الله شاهده همین تاجیکستان یکی از ولایت‌های روسیه که دیگه همین پدرنلاد. و همین با تمامی بایگرید مالد مادرد وطن درختد مرغ پدرنلاد همه تا رحمان فروختگی در روسیه. یک کم توجه عقل کنه شما. الله حفظ کنه در پناه خدا باشه. بخشیش اگر آزار داده باشیم تا دوستی عزیز الله حفظ کنه شما. صد فایز است. ولی باور که واقعا انا همین روحیقتی باید مردان توجی گپ زنن تا بچه‌هاشون بتونن یک چیز شون. بله. Comprene, echror az votok nae, fanatoye,
فوندامنتال اسلامه. این بیچاره بیماره، خداوند هدایتش کنه. ولی ارتور صحبت کن. اگر صحبت کردنی صحبت کن، نکردنی نیستی بلوکت میکنم. یعنی که صحبت بکن. اما یعنی که اگون چیزا نشاناتی برای ما را صحبت که. بله ارتور میشنوی گپ ما؟ بلوک ارتور را تمام بلوک. خداحافظ. یعنی 3 بار درمدن، یعنی که برنامه را خدشه‌دار کردن. اگر برادر ما باشی تو باید بلوک میشدی. بلوک یه عمره شدی. کادر. بله کادر. علیکم السلام و رحمت. علیکم السلام و رحمت. الحمدلله. بله بله. بگم یک خرسندت کنم. یک بچه دارم اوچنی که خطا یکم بار تماشا کرده بود. شیرین سینفی 6 میخوند. یکم بار که ماندم خطا تماشا کرد که میدونه که ما چی عقیده دارم نسبت این رژیم خانمانسوز. یکی گپ زنی خطا دیدم شیر پلنگانه گپ میزنی که هم گفتم. بعد ما کشخیلی بچه ها گفت این شیرینار کیه ای تاری گپ میزنه. گفت این ما گفتم گفتی خودت گفت که این مریدای حضرت عمره. گفت این تاری گپ میزنه. گفتم آنه مریدای حضرت عمره. و خیلی یک گپ زنی خطا دیدم. خیلی راحت کرده و گودک خیلی اگر همون حالت همه دیدی که خیلی کیفیت دیگه داشتن. گودک کردیم خیلی حسیات دیگه پیدا کرد. گفتم در همینجا تماشا گو دیگه واسطه یکم جای دیگه نبرو. گفتم ولی تو برای برنده گپ زدن. گفتم ولی کماکه دیگه وقته. گفتم ولی طاقت که فقط تماشا کو. گفتم گوش که چی میگن خدمت جمعش کردم بگی تیار شده بیست. باقی من چی گفتنیم؟ ای مردم به ناموس نشین. ای مردم به ناموس نشین بخیزین گپ زنین. نوز یک گپ گفتی من گپ خداده کماکه زید ما که ما دیگه با گفتی که یزید ما به سواد نمیدونم. ما را یزید با خاطری که سال 2012 با پاپشاش مسجد در اومده بود با همه خاطر یزیدش میگم. ما اون گفتی به سواد نمیدونم. ما میگم که به سواد اگر انسان با حرام چند اولی یک چیز دیگه من قبول دارم گپ خطا. من گپ خطا قبول دارم. انسان اگه میدونم که قاری قرآن قاری مرتبه من میدونم را نه که وقتی به حرام چنگ زدی همون علم حافظیت دور میشه یا که نه؟ یک سمیگم یکی خود بفهمید دیگه برادران بفهمن. علما 3 نمودن. یکی عالمی امتی، یکی عالمی ملتی، یکی عالمی دولتی. فهمو؟ عالمی ملت، عالمی امت و عالمی دولت. 3 عالمه. فهمیدی؟ انا همی یکمش عالمی ملت. انا مو عالمی است که یعنی که واقعا منظور از اسلام های ملت. یعنی ملت در فکری یعنی که چی است؟ در فکری ملت اسلام های. یعنی که این دین عند الله الاسلام. فراموش نکنیش مو. این عالمی ملت. منظور از ملت اسلام های. یعنی در فکری هر چیزی که حقی میگش، هر چیزی که باطله در مقابل باطل ایستادگی میشه. ولو با دادن جانش باشه میسته میگه این قال الله و قال الرسول. من از پیش خودم چیزی نمیگم. این الله گفته است من میگمش. ولو کره الکافرون. اگر که بد ببینن، اگر چند که ناخوشایند باشد براتون، من باید بگم. گفتن کلمه حق در مقابل پادشاه ظالم بزرگترین جهاد و مبارزه است. نه عالم ملت. عالم امت با مصلحت گپ میزنه. خب اینه کار اگر امت بکنه با این خوبه. انا این مسئله ای عالم امت شد. همدسته با مصلحت کار میکنه. یعنی خب اگر همین کار بکنه مور نمیزنن، مورای تری میکنن، انا وضعیتی تره. بعد با عالم دولته که خب ایران میتونه ما عالم دولت بگیم. یعنی که عالمی هست که در خدمت دولته، در خدمت یک امتش عالم درباری. ولی ما که در شرع میتونیم میره عالمای دولت. یعنی 3 عالمه، 3 نمود عالمه. عالم ملت که عالمای راستین حقیقیان و عالم امت و عالم دولت.
پس یا عالم دولت میتونه باشه یا عالم امت میتونه باشه. امت یعنی عمومی، وضعیت عمومی میفهمه. اگر حاجی ما بازید رحمان گپ بزنیم قرآن دلیل میاره، خداوند طرف موسی گفت که بره پیش فرعون و قول له قولا لینا، قتی فرعون با زبانی خوب صحبت کنه تو اینکه ممکن است که ایمان بیارد یا اینکه بپذیرد حق نگه که قرآن دلیل میاره گپ میزنه، از پیش خودش نمیگه. وقتی گپ میزنه خطیش میگه خدا سینی موسی چی گفت؟ اش گفتش که بره پیش فرعون قول له قولا لینا، قتی فرعون با سخنی یعنی که لین خوب صحبت کنه تا اینکه ممکن است که هدایت بیاورد. تو عالم ندیده که یعنی که در پیش سخنی معروف داره که اگر خداوند من یک دعای مستجاب بده به حق پادشاه دعا میکنم، میگم یا الله حالت پادشاه را خوب کن تو اینکه حال رعیت بهتر کنه. با همون خاطر من چیکار میکنم؟ من در حق پادشاه دعا میکنم. یا گپی که غلط نگفته است، یعنی اگر ما بدونیم که دعای ما در حق یک پلید مادر به خطا رفته اینمی یعنی که لعنتی رحمان رو قبول شد، ما دعا کنیم که الله هدایتش کنه. تو اینکه بازید همین ملت یگان کار نکنه یگان کاری بزیب نیست، ولی رحمان و شخص نیست که این دیگه هدایت بیاورد. رحمان و یه شخصی یک علم دیگر امروز بگم شاید یک مردم بیدار میشه. امروز در نگا فونکسیونال میگراسیون سنتر بدم باور که برای کارت این استانی کارت دارفتم یک نمود مناسبت میکنه، یا نمود گپ میزنه قطعی توجیک نه پاسپورت نگاه میکنه توجیکی کو با خدا قسم ما اگر در گراماتیک که در زبان روسی بگیریم گپ زدن ده می 70% کارگرای نمون نگا فونکسیونال این سنتر کو بر میزنه. یک خیلی وقت کار میکنم میگم زبان روسی را پوشکین چنی من نمیدونیش نکی سق قدر داره توجیک نه، سق قدر داره توجیک نه دنم جا این مردم همین گوسپند اینم مصافه دا بردنم آوازی ماسته یا که گمشی؟ بله آوازت هست صحبت. گوسپند اینم مصافه دا بردنم، گوسپنده هم را بردنم. این پلیدا بسیار نقشه های پلیدانه دارن، نمیخواه که خلق عادی پولدار شوه. گفتی اگه یک برنامه دا بسیار اگه خوب گفته بود که علیم شیرزمان گفت که میتینگ گفت کم بغل نمیکنه. ای پدرانت ها بلاندن هم میمونه که خلق شکمش سیر شوه. یعنی خیلی به یک حالت یواردگه که خلق باید فقط وجوت کنه، فقط در فکر شکمش باشه، تمام دیگه در فکر پیشرفتی فردای آینده فرزنداش باید نباشه. فهمیدی؟ نمی حالت داره که پال کسلارات هم محکم که این بیستی نکنه، نمی ملیسای توجیک میوید در نمی مسکو اینا میوید چی میکنه، چی کار بود میکنه در برابر ما را تفتیش کردن. شهروندای روس عادی‌ترین شهروندی روس عادی‌ترین شهروندی روس همین والتر شیطان اکو پشول نخوی میکنه با گپ زنیش نمیمونه. ای ما شیرپلنگ میگیم که تاجیکا ما شیرپلنگیم. مادام ما شیرپلنگ باشیم دیگه چی میترسیم؟ ایساف شغال باید ما بترسیم، ایساف شکلای پرشی باید ما بترسیم. نه просто مردم مخصوص همین سیستم کو مخصوص به سواد کرده شه. باز یک چیز دیگه میگم که اومده بود اینا دو فرزند داری خود همچون شهروند تاجیکستان دو بچه داری، یکش امسال مکتب میره صنف یک تا دیگه سال دیگه میره صنف یک. همین چیزا درک داری که این امسال 18 کتاب الفبا خریدی، ای سال دیگه اون صنف یک میره کو کتاب الفبا ای برای اونا میشه. برای پل کار کنن باید که با دیگه بخره. بله درسته. یا که صنف 5 داری او 6 میگذره دیگریش 5 میگذره کتابی داغ نمیشه. درست. این مخصوص کتابای درسی را حکیم آمده بود، کتابای درسی را میخونی والله قسم جمله بندی کتاب من مرده که کلامو من رخگون میزنم میخوانی 3 بار میخونم که بعد مضمون و منطق شد. اگر که همون را در پیشتر خوندگی باشه اگر سواد داشته باشی بعد میفهمی که اینجا گپ درباره چی رفته زنه که این پلیدای نابکار درست نیست. مخصوص اینمی مخصوص هم خیلی پلان دارن، هم خیلی نقشه دارن که یعنی موضوع را خیلی راوجیدگی هم که تا که
عقل فهمیش ذکاوت ذهن اونا در مکتبای عادی پیش نروه تو که ای آدمای عادی گمزن نبرویه او لیتسئو او چیزایی که دیگه اون برای خودشون نرخنامه ماندگی ان که ماهش 4,500 سامان این برادر زور نوشته استش نوشته استش که JDMM معارف تجارت رحمان فای وزارت معارف نه جمعیت دارای مسئولیتش محدود معارف های و اما خاطر تو این ملت اگر بخودش ای محدود نیست نه یعنی که فقط اویله ای محدود نیست ای محدود برای اویله خود چای محدود برای کروگی خود چای یعنی جمعیت سهامی شکل شد شده روشن بیارش تمام هیچی نیست بیارش یگان اومده محدود کدگی نیست هم لوبوی کرشه که شد روشن فایدهش محدوده او وقتی ما یک کار شکل کشاده کشید منفعت بجای بخیشه بجای رحمان فای فقط دیگه بجای بیاکم کس نیست این محدوده او شکل کشاده منفعت بر چند کس میشه یا منفعت بر خدا من برادرها معارف وقتی که تو رئیس معارفی تو 400,000 بردی دادی او چی قدر کتابی هم که فروشه او پلی دادگی بر رحمان فا نمیتونه برورده داشته فهمیدیسته تیه ما یا رئیس معارفی یا نوحیه قطعی گپ زدم گفت $250,000 دادم وظیفه را خریدم 105,000 شب بزور گرفتم باقی مانده پلم سوخ برافت 145,000 یا 155,000 دیگه فهمیدیسته یعنی نتونست از برآورده پلمیتی وظیفه را میخری تو باید که بفروشی بگیری ولی میره وظیفه را میگیری نمیتونی یعنی فایده کرده من میای به همون خاطر جمعیت دارای مسئولیتش محدودی یعنی که معارفه سلامت باشه برادر کدر بارک الله خب بیننده گرامی در قضیه نظرسنجی 800 برادر من یعنی نمیدونم اگر ایرسیه باشه یعنی که چی نکنه در زنگ زدن به واتساپ قطعی مشکل صحبت کردن ولی شما همه چیزی که داری میتونی روان کنی ولی برادرایی که در روسیه هسته فقط در گپ زدن یعنی که VPN قطعی اگر استفاده بری امکان صحبت داری در غیر این حالت یعنی که نمیتونی صحبت کرده دیگر کردن شکل لب و چشم و بینی که در منبرهای کلانتر هم بررسی شد مثلا مفتی اخیراً در همین موضوع صحبت کرد و تنقید کرد کار دخترها را شما به این چی نظر دارید؟ ها یا خیلی دخترها به حدی بد میگذرانن یا برکدن با میرن با میکنن بعضناش بسیاری بد میگذرانن نه خیلی مولا نباید به این کار بگیرن مقصد مولا خیلی تمای دیگه برای اسلام برای همه چیزای دیگه موندگیه باید ورا گپ بزنن به حسن دخترها چیکار دارن خیلی وقتشون گناه میگیرن و باید کار نگیرن که مقصد دیگه رو چیکار میکنن چیکار نمیکنن گوری عدلیه گوری و عدلیه باید انمیه وقتی که میگیم فرزنداتون عقیده بیاموزی همیه یعنی گوری او جدای گوری جدای تو چیکار داری دیگه تماد گپ زن وظیفه مولا فهموندن شریعت برای تو وقتی که نمیته پدرش در آسیا میگرده اوچش در خونه ای دختر بی سرپناه های ای دیگه نمیدونه دین چیه ایمان چیه عقیده چیه این نمیتونه میبره بعد پسپند دوره گپ میزنه میگم ملا گوری او جدای گوری من جدای من بگم اگر گوری شما جدای من در پوفی که همه اولادم در پیش من در یکون چی نیست کار ما زندگی ما بردن میگیرم اون کار ندارم به اون کس گوری شما جدا گوری من جدا رحمان تجاوز تو میکنه میکشتون مون کردنتون میگیره گوری شما جدا گوری من جدا انا همیه که بدبختی ملت سر میشه گوری ملا جدا هست ولی ملا را الله گفته است که برای مردم بفهمون تا اینکه حرام از حلال بفهمن وظیفه مفتی فهموندن که تلاوت بوتکس میکنی کون تا بوتکس میزنی نمیدونم چیکارش میکنی یگان جای دیگه تا میزنی همین بچهای امروزه همش مظلوم چخیل مظلوم یا تاش زنگ بزنه سلام علیکم حضرت خوبی ها ما زنگ گرفتم یه سال پاس گذشت با خدا خواستم ایزو میکشم بگم نگاه بزشی گپه با خدا پیشی بارش دروغ بوده است کونش دروغ بوده است
همه روش دروغ بوده است. همین فقط من یک اورادا گرفته بوده استم تا حاضر من میخوام طلاقش کنم. در وقت گرفتگی همین گرفته بوده تا طلاقش که یگان پرابلم نداری. برای چی؟ برای اینکه حتی در وقت یعنی رؤیت شرعی اگر دختر تا یعنی که مکیاژ کنی و پیش اون بچه رویش کنی تو اینکه بشینن صحبت کنه دیگر شب ببینن، اگر فریب بخره در شریعت اسلام حق داره اون بچه طلاق کنه. اون دختر باید اون دختر اون بچه را بدون مکیاژ ببینه. اینا میتره هستم نمیم من، اینا میام من معقولتون میگیریم، معقول نیستیم نمیگیریم. تمام. اگر مکیاژ کرد بچه گفت که من دیدم دیگه خیلی بودی تو این فریبم کردگی، خلاص فتوای شریعته که حق داره دختر تا طلاق کنه. و دختر تا روشم تا پول میشویش میگه نمی دختری منه نمیشه بشی قطعش صحبت که من در اوجا میستم دور نگاهت میکنم صحبت که پرسی یک دیگر تا معقول میشه دیگه نمی دختری منه. معقول باشه بگیرش. مکیاژ اجازت نیست حتی در رؤیت شرعی وقتی که بچه با دختر میشنه صحبت میکنه برای آینده شون میخوان اختیار کنن. اگر مکیاژ کردگی باشه و فریب کردگی باشه دختر فریب کردگی باشه بچه را بگیره، اگر شریعت برای بچه پول اجازت میده که طلاقش کنه. تو فریب کردگی دختر تا مکیاژ کرد دختر بچه را فریب کرد است. میگه گوری ملو جدای گوری موجودای گوری هر کس جدای. انا شریعت فهمیدن. انا میگه که برحمان و مران امتا گوسپند کردگی پدر شروعی کردگی از روسیه و این خودش در تاجیکستان هم تاییدگی اینا میبره بعدم تری میگه. همین مفتی چیزی گفتگی من با اویی که عالم دولتای ملای درباریه به کار ندارم، ولی حکم آن چیزی که در مورد محاسن زن یعنی که میدونید که قاشه کشیدن یا اینکه قاشیندن چه حکم داره. ملعونشون میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. یعنی ما نامیسه و متنمیسه، فالجه و متفلجه، یعنی که قاش چیندن، یعنی همه اینها یعنی که برای چی حسنی یعنی که دادن به خودت یک چیزی که از خودت نیست، تغییر خلق الله های. یعنی اینو کاملا در تغییر خلق الله گذاشتن. میگم ملا باید گپ خودش بزنه. انا میای بدبختی ما تو اینکه ما بیشتر باید درسای عقیدوی تشکیل کنیم تا اینکه مردم از اعتقاد خبردار کنیم تا اینکه در کفر و شرک وارد نشوند. کار نگیره که چیکار میکنی چیکار نمیکنی. من در حیاتم خیلی خانگی ما که راضی نیستن خیلی کارا دایو. ما خدمت وابشه شوق ندارم نشتی خیلی چیزا که مقصد با تاکسی خیلی کارا با فکر من نیست. همه امراد همزگره بسیارشم خیلی شدگی هم خیلی همش با تاکس بنیاش همه جاش اپراتسا کدگن دیگه نمیشناسشون هم خیلی ده مقصد ها با نصیحت همیشه من بله زیبایی خودشونی فسونی برای کردن خودشونی نکیم چیزی را که خداوند آفریده او ای خود بدن مثال آدمیزاد او دیگه ای خودش خیلی با مورا باشه نکنن خوبتره چیزی که خدا داده همورا استفاده برن. مثلا خوشم بعضی دخترها میکنن اگه خوشم میکنن ها میکنن برای زیبایی میکنن مقصد برای دیگر کردن مثال رنگ روشون میکنن به خاطری که مثال آدما بسیار محل همی دیگرگونی خودشون میخواهند مقصد نقص بدن خیلی اویلای در محکولای مقصد میکنن استفاده میبرن. یعنی ابرو درست است خوش درست اینه که یکی با لب و با ای بینی پیامبر لعنت کرده است. این گپی من نیزی گپ مفتی نیسته. خلاص دیگه ما ایوش خیلی چی در کره یک لیچنی жизни آدم ایدایی یگان کس کار گرفتن نمیتونه برای که او خودش اول مقصد ویبر میکنه که او را یگان جوشو عادیش کنه نکنه ایده باید یگان کس کار نگیره. مقصد اول خدا و پیغمبر هم باید کار نگیرن. تغییر خلق الله باید نه خدا کار بگیره نه پیغمبر کار بگیره. یزدانک پیش پیغمبر اومد دخترش موی سر نداشت و گفت که موی سرش ریختگی پیغمبر خدا در سرش یک پرک بکنم که پیشوش میره گفت نه فریب نکنی بچه را. بعد که علما تحقیق کردن اون با مردک هم دید اون زنک که کلا گرفت و از او 5 تا بچه بهترین با امت تقدیم کرد چون که دختر فریب نکرد. همین گفت من نمیم نگیریم بگیرم تمام گرفتش دادش تمام، ولی همو با همو زندگی کرد و 5 تا فرزندی بهترین با جامعه با امت تقدیم کرد. هیچ کس کار نداره، هیچ کس به هیچ کس کار نداره، حق نداره. حقی چی خیلی ما گفته سیمت که همیشه خیلی هستی همون تا باش اندازه نگذار تمام. همو اگر
ای 18 ساله پایان باشه و تا بچه خودش مقصد اول اجازت داده میتونه نه دیگه باید یگان کسی در کار نگیره هر کس هیچ چیز خودش باید ایرا اکو خودش میدونه پلبا ما زیلی باید آدم میدونه که همین کارا در اسلام آمدگی نیستن و بالان خیلی هر کس خودش باید چکنه. ولی برای چی میکنن برای فسان بودنشون خیلی هر کس یا کی حسن و جمال یا کسی دیگر رو میبینن خوشروی میفورشون برای همین یعنی درسته کارشون شما خودتون کردگی نیستید؟ نه و بیشه در پلانوی من خیلی کارا نیست نغز نمیبینم همین رفتار همین دختره لباشون کلام بیزیب همین پوشاکای خودمون رو پوشیده گردن چخیل خشورم میشد. خوب دیگه همین است یعنی که وضعیت و هم خاطر میگم که فرزنداتون با آموزه تا اینکه یعنی که غلط نکنن تا اینکه نگن که گوری جدا گوری تو جدا بله گوری هر کس جدا هیچ کس یعنی که برای یگان کسی دیگه عذاب نمیبینه هیچ وقت هر کس یعنی که جواب سوالش خودش میتیه ولی وظیفه علمای دین رساندن و ابلاغ کلام الله و رسول او برای ملت و مردم است. امیدوارم که عالم باید بدونه که چیکار کنه در جامعه از پیشوای ملت شکنبه را تعریف کردن به برای مردم وضعیت بفهمون تا اینکه مردم وضعیت بفهمن نه اینکه یعنی که برای اومدن پیشوای ملت گپ زدن. همین بدبختی ما. بله محمد تقویف. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. امیدوارم که خوب هستی. سلامت باشه برادر. بله ما متاسفانه در سفر هستیم با همه خاطر به ویدیو زنگ زدیم. بهترین صحبت مشکل نیست. موضوع درباره این رحمان چی با هر وقتی که قتل میکنه یعنی یک کنسرت تشکیل میکنه. این از ترسی کنش هست اکو این از ترسی کنش هست خدا اینو لعنت کند 25 سال گوشی فلک کار کرد این لعنت کرده الله که طالبا ما به حمله میکنه امروز طالبا فریاد کرده و خواهی های طالب رو لیسی داست که درباره این توده الباش یک شعر میخوانیم و پیروخش میکنیم باشه. چی پیام است در این هرزه علا بخبران لاف فرزانگی زد رهبر دملامگران جز به تحقیر و تمسخر چی شنیدی کو بگو جز به تحقیر و تمسخر چی شنیدی کو بگو تو که در مانده ای در دام همین حیله‌گران خاک در چشم تو می پاشن و قرصق بزنند مشت مادر به خطا توده آخی پدران ملک شد مال همین توده ناخوانده کتاب مال سرگین صفتان بددهنان بدگوهران پیش این طایفه را گاو و خران بود لقب نرود پای قلم ریش مگو گاو و خران شهر من شهری گل و شهری چنارانی بلند شد چراگاه به اولاد دو سه پادچران شهر من آه پر از خانه خالی شده است وطنی خانه بدوشان شد و به بام و دران شهر فرمان و شیار است و سکوت است دیگر شهر متروکی دل آشفته و شوریده سران گل عشقم به گلستان دلش پژمرده است وای کی می روم من در بغلش جام دران حافظا می خورم و رندی کنم لیک چسان خوش شوم می کشد و شاخ سخن رادگران سعدی آگو به بنی آدم و عالم چی شده است که دم کس نشود خیره به درد دیگران که دم کس نشود خیره با درد دیگران. شاعر این شعر را درباره همین توده مغول و منقیط افباش حرامزاده امروز تاجیک زیر پا کرده خودشان را تاجی گرفته آبروی ما را از بین برده ایستادن درباره همین توده افباش ایجاد کرده گزدک
اینها را تنها راه اینها را یکباره کردن اکا باید تمام ملت تمام جوانمردا با وطن برگردن. اینها را کوز ماندن در کار، همین تیر کشادگیش هم یافته کوز ماندن در کار. این حرامزاده ها نباید دیگر ملت ما را پرانند. اینا دیگر نباید توجیه کشند. دیگر نوبت نیست کردن، نوبت قتل و کشتار به اینا باید رسد. برای آنکه 30 سال خونی تاجیک ریزاندن بس است. تاجیک برای چی؟ تاجیک هم در وطن خیش چرا متهم است؟ یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. این گپ حال من تولد نشده بودم که 45-50 سال پیش استاد لایق شیرالی درباره این توده اوباش ایجاد کرده بودن. امروز همه تاجیک متهم کردن، خودشان را تاجیک شماریده دنیای جزیر کردن. شرم نمیکنن. همه رحمانوف نگفته بود که اگر در پای یک تاجیک خار کند من خوابم نمیبرد. الکش ماهاش که گم میشود، وقتی که مست میشود خواب میرود نمیابی، 40 روز و 50 روز گم میشود. این همه فریب کتی آمده بود است. نه سبحان الله، مردم احمق کرده بود است. و همه خیلی آدم قهر میکنه که تو هم 7 کیلومتر یا 9 کیلومتر هم مخالفه آمده بودن، چی با کوزش نموندن در آمده همینه. این چی با همه احمق کرد؟ همه خیلی باور کنید حال زار این مردم دیده آدم قهرش میبرد که اکنون سبحان الله خیلی تقدیر همین بوده است که این هم اشتباه است. و الله نگوید که تو تقدیر براری و یک حرامزاده با برباد دهی. این خیلی زندگی کردن دیگه حرام است. سبحان الله. اینا با ترسیدن در کار نیست. جوان مردا حد اقل شما میترسین که شما با وطن برگردین، چهره آشکار شما ما با لازم نیست. شما روین همونجا تیاری بینین، انشاءالله روز ساعت نصرت الله که آمد تمام شیرای الله های میگوین. برادر محمد اقبال و غیره ها روزش انیق میکنن انشاءالله. این روزا نزدیک است. دیگر این خیلی زندگی کار نمیشه دکا. نخواه توجیک کشن، فقط توجیک کشن اینا. ولی نوار سبحان الله نش کرده موزی تمام کودکا تماشا کردن. یک موسفید احمق رشش سفید، یک رقاصه و اچاق گرده کن دومی وای برسیده. سبحان الله پیشروی 35 سال شما همین است. الله لعنتت کند پیر که رحمانو با پیش تو همین است. تمام دیگه اون چی من پیشروی ندیدم. تو نه برق آوردی این ملت با، نه گاز آوردی. شرم نکرده با میگوید که گاز نداریم همین برق ها بالا کردن کن. و مردم دیگه دولت ها از آذربایجان اینجا گاز آوردگیان تمامی حاجت خانهش میداره گاز دارد، کوخنهش میداره گاز دارد، تمام اینجا گاز دارد. و تو نمیتوانی دف شو مادر بخطا. تو چی گوه میخوری 30 سال بازا اونجا با این مردم با 1 ساعت همین خدمت نکرده است. 1 ساعت فهمیدید؟ تمام همون پیشروی هایی که این میرود و بنام خودش باز میکند هم همون تاجرای توجیه کردگیان. حالا فرد آیا که همین نیست شود نگاه کنید. هزارات تاجر برامدن ویدیو نکنن که همین پدرنالت ما را استفاده بود توف درد گوید محمد تقوی. این روزا میبیادولی انشاءالله. این توده اوباش اکا باید همه کسا سرجم شدن در کار. دیگه این خیلی زندگی عموما زیب ندارد و این خیلی زندگی حرام است. به خاطر پول و مال شما میتوانید الله نشانتن مادر و خواهر و دخترتان عفتش رو از دست دهین. و از یک نوارای دهشت برآمده سبحان الله کنی همه لوچای این خیلی این سبحان الله مسلمانی است. این پدر و مادرش در نزدش نیست. به همین خاطر مردک که نیست اما خواجگی بالا میزند. به همین خاطر برگشتن در کار سبحان الله. این خیلی دیگه نمیشود. با اون مغول حرامزادی سید بوگینش برآمده است ناشرمنده میگه چال هجال جوان بالگردانیم که اکسیلمیش نشود. آزدن تخر فلان کند تو جوانی تاجیک دیروز کشتی. اینا نکشته. اینا استودنت های گرفته برفته است داشته تاجیکستان که اینا افراطی میشون گوته. و قاتل شما این تاجیک کش شما این از همون برادرای امنیتی هایی که در گرد و اطراف همین پرخوک حضور دارن خواهش میکنم که شما مردمتان دستگیری کنیدان. شما وقت از آنه که این مردم میخیزن پشتیبانی کنیدان.
این توده افباش نباید دیگر ما به ضرر رسانند. دیگر توجیک کشی بس است، خونی توجیک ریزاندن بس است، آبروی توجیک از بین بردن بس است. سبحان الله، این خیلی زندگی دیگه حرام است اکو. باید این جوان‌ها برگردن. همین 2-3 سال سبحان الله همین مهاجرت بس کنید، هیچ کس گشنگی نمرده است. همین حرامزادا یک باره کنیم، بعد پناهتون به خدا. خواهین با ما وطن آباد کنید، نخواهیم برای هم مهاجرت. این مهاجرت شما ضرر کلان دارد، این را فراموش نکنید. حالا 10 نفر نامه نویسگیان که سبحان الله زناشون تجاوز کردن، درباره ارتوش گپ زدید کو. این گپا همش راسته. اونجا هر با ارتوچی من گپ میزنم. برادرای بهترین هستن. اونجا با قشلاق ما با زنگته رفتگیان، اما ارتوچ هم با دخترها قشلاق ما با شوهر کردگیان اکو. فهمیدید؟ یک گپا اساس دارد، اما ارتوچ اساس دارد. زیر حسارش نیکی نشناختم ولی نیکروزش کی. خاکر مینایسه زیر حسار محمد اقبال زیر حسار اکجا میدونه. مردم نمیستم دهی زیر حسار، دهی زیر حسار همه اولادای ما اونجا و ما نگناد بایو، اما زیر حسار با اولادای ما همه زیر حسار با اونا همه حسار با ما دیگه. ما اصلا ما حساری اکو. ما خیلی نگناد غلطی دیگیم. نمیدونم این سرگذشت کهنه است که اکنون انشالله پیروز کشیدیم بعد نقل میکنیم و یک گوسفند میکشیم دعوت میکنیم برادرای انشالله با اونجا به حضر صحبت میکنیم. تو سهره کسی خواب رود همون آشه در جاهای ما اکا کسی آشه زیادی کند و کسی خواب رود همون شب صحبت با کسه هاش به میریزن در بیرون میکنن. برای همین احتیاج به خوابتان نبرد با. سلامت باشه برادر محمد، بارک الله. خدا هم با روز برسانه ما. دعا کنه در حق ما اکو مایلش. السلام علیکم. الله سلامت رسین. خب بله، واقعا هم باید کار این ملت انجام تیاد و انجام دادن کار در دست ما است. هیچ کس ایتانی مانتی یکون کار نمیکنه هیچ وقت و این فکر نداشته باشه که یکون کس ایتانی موتی یکون کار میکنه. این یک چیز معین است. خب بیننده عزیز و گرامی، ما فعلا در وقت برنامه در قضیه همون 500,000 که برای دوشنبه لازم داریم 25,000 دیگه شم رسید، 375,000 دیگه 500 50 50 100 475,000 دیگه 475,000 دیگه موندگیه. بله درست، 475,000 دیگه موندگیه. 22 تلفن دیگر. خب انشالله امیدواریم که کارونه باید انجام بدیم دیگه، با ششتن و با صبر کردن نمیشود. انشالله رحمان و رهش گم میکنه. خدا خواهر ره گم میکرده اگر رحمان و روزش میرسد و همه با چشماتون میبینید. 462 نفر لایک گذاشته است، 881 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است، یعنی 100 چند نفر دیگر مونده است برای رسیدن به 1000 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن. یعنی 90% ملت مردم در نظرسنجی گفتن که چون که رحمانوف یک منیک حرفه‌ای و 10 نفایزی آوازدهنده گفته است که نه، پیشوا ملت قاتل نیست، مقاماتش هستن قاتل. پس مرحمت یعنی نظراتون در نظرسنجی اشتراک کنید، یعنی که تو اینکه بتونیم به 1000 علی الاقل برسونیمش و وقتی که تمام مؤسسه های حقوقی میبینن که ملت و مردم در یک نظرسنجی 1000 نفر اشتراک کرد و 90% این نظرسنجی یعنی که آواز دادگیان که رحمانوف یک منیک حرفه‌ایه، یک قاتله، یک منیک های آدم کشه، یعنی دیگه نظرسنجی یعنی که قدر پیدا میکند و این به منفعت ما و شما است که ما میدونید که هر یک نظرسنجی که میگذرانیم با سنه و تاریخ روزش تقدیم میشود به مؤسسه‌های حقوقی و یعنی که تمامی مؤسسه‌های حقوقی از قضیه و وضعیت ملت آگاهند که در یک نظرسنجی مؤسسه‌های بزرگ جهانی یعنی که 10,000 آدم اشتراک میکنه و نظرسنجی 1000 نفر گذشت، یعنی که اون قدر دارد و اون یعنی 1000 نفر ارزش دارد. در بسیاری پتیسی‌هایی که انجام میتین 250 تا 300 نفر اون ارزش حقوقی دارد. وقتی ارزش حقوقی گرفت پس اون میشود که در بسیاری از جاهای مهم یعنی که استفادهش کنند تا اینکه مردم یعنی که به اون نظرسنجی دیگر چی کنند
یعنی که ارجع بگذارن که بله درست است، این نظرسنجی مورد اعتماد هست. خوب برادران که در روسیه هستید توسط واتساپ صحبت کردن مشکل است، ولی بله واتساپ فرما. سلام علیکم، شما در برنامه هستید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. نمیدونم من برادرای تو چه خیلی فهمانم که به مردم شما نگاه کنید که دیدی دانسته همه اینترنت همه دیده سای که یک فاحشه خونه های قاپی دانون بردن شوسته وای کردن. چی میگون؟ بیشترف کردن سر دادن که یک بچه بیچاره راه گرفتن برای ریشه شدن گرفتن کشتن شدن. بله. به مردم تاجیک شما فکر نکنین که شما یک روزی خوشا میبینین ایو. بله. باور کنید شب و روز فکر میکنم میگم این مردم ما یک برای چی دایش شده یعنی مردم من محمد اقبال برای من هیچ که نیست. اشورا من وحشه نمیشناسم. با این روزی ابلاو میکنن انسانو و ابلاو وزیر مدافعه گجاره نگاه داره و پدر نعلت و لعنتی کار نمیتونی دف شو و به شرمندگی به کشتار و به وای دف شوین همه دف شوین. این مردم ما بخدا مردم تاجیک بخدا قسم پارات نبیرد همه نرغیب. ای بای این روز نفرد پگا نفرد و میمرید. همین ریسک و مرگ طرف الله برای چی ما نمیدونیم. 5 وقت نماز میخونید. وقت نماز که خوندی تو مؤمن مسلمان باشید تو ریسک و مرگ تو دست پروردگاره. 100%. من دیگر نمیدونم مردم با جوانا ما اکم ما سین سال ما یا جور رسیدگی با خدا باور میکنه نه مردم. من حیاتون در دستی روز من پیر شدم در همین شهری مسافری دیدم با ملت هم میسوزد که ما حقوق خودمون در وطن خودمون ما روز باور میکنه تو روسا میگن که یک کارگی نکن. من برای توجیک بودنم من پیرم من آدم یاش نیستم. من برای توجیک بدنم من در سر سینه میزنم فقط میگم این سوئه من توجیکم. من فقط میکنم که من توجیکم. نه که گفته همون شاعر لایق شعری توجیکم در وطن خویش چرا متهم است یا خطا رفته به توجیک تولد شدن. بله. برای جوانا این نگاه کنه که 2000 تا 2800 تا آدم تماشا دارد. نه 460 چند تا ترسیده لایک مونده به شروع میترسن مردم سخت میترسن. اینا نه 470 چند تا لایک شده است. برای که میترسن بیچاره انمی مرد قطعی هم تا میکششون رحمانوف میروه ولی تفکفن. برای چی؟ برای که رحمانوف میترسن. ای رحمانوف میترسن. یک زنگشون میزنن 100,000 روی که میگه که نامو در چی های تا امی قپیدن 100,000 بگو 100,000 دام بریزه میتیم منچ کار میکنی بکنی اکا که ما هیچ کار نکردم توضیح را ما توضیح را یگون کار نکردم نکمی 100,000 دام بریزه بزید رحمان رو مصرف میکنم 100 کس همتری مصرف کنه اگر والله قسم رحمانوف کو شیدگیش میشه ولی تلخکفن فقط برای رحمانوف ای لایک تلخکفن فکر میکنن که لایک مونو مگر رحمان رو هم فهمیدگی میره تا لایک هم نمونی رحمانوف دا فکر تا باید را بزنه بکشن و بوتود کنه زش مارتت کنه لایک تمونی بگو خیلی من کردم دستم ایگور بیرون یعنی من کارم انجام دادم تلخکفن کنیم برمیدی لیلنو بیدو نشید لیلنو بیدو هیچ کار نمیتو اما کولوبی با همون وقتش تا همون چکردگی بدن همون گفتی است که خودشون موندن با خودشون میگیرن با خیلی من همه خیلی شما با خدا با اولش این که هر یک فردی تاجیکستان دا چی میکنم تاجه التماس میکنم که مردم برای شما ما شدگی ما اون طرف ما
چند دیگر اون رو میبینیم باجیز پروردگار کسی نمیدونه که آینده شما های باقی همه در پناه خدا باشه. فکر کنه بچه های جوان تاجیک هایی که من تاجیک میگم یا با فکر کنین یا با چشماتون کشوین عقلاتون کتی با عقلاتون سنجین بینین که بابوی این من محمد اقبال یا چه گو من باید بار دیگر میگم من یکون طرفداری یکون وای نیستم نه گروه 24 نه دولت حاضره من طرفداری خلق ملتم میخوام که خلق ملتم همین آزادانه دعوت خیلی زندگی کنه. بله 100% همین است. سلامت باش اکا. بارک الله. گوش کنید یه چی دیگه میگم که بوتون بایگری تاجیکستان اینا رو خدا گشتیان بعد او چم قریب 80 200 سومون پنسه میگیرن در 200 سومون در تاجیکستان چی میکنن با همرام دم چی میویا участковой قطعی دمکم میویا و قطعی چی میزنن میگیرن ای دست اکا معلمه 1200 سومون پول میگیره در 1200 سومون چی گرفته میشود چیزی میگیری برای رحمان و پوپ که مهم که دولت در دست شای همیه در رحمان و پروردگار هر یکی ما هدایت کند. آمین. سلامت باشید اکا. سلامت باشید. خب اسدالله چی میگوی؟ اگر حقارت کنی باشی اگر ما حق برای رنگ تخت زدن استیم پشالوان ایدی نفی کت سوده کازیال مغل کادر بله بدروش چه خیلی گپ میزنم مایل حقارت کت سرش که ما کاکم سوال جواب کنم که چیتا وقتی زیادی ندارم من اگر روزی ختم گپ زده یا بار اگه گپ داشته باشی بگو ما وقتی حقارت کنی و برنامه ترین وقت ندارم این طریقه گوش کردن نه ما همون با زبان خودش با همون اندازه عقل خودش نه ما دیگه نقطه خط در اومدم که هم در اومده گنه نه اوکی ما با دیگه نقطه همی اصحاب همه دعوت کردنشون در کذات فکت دلیل که تاجیکستان در عرصه جهانی هر ملت دولتی که زبان روسی را میفهمید تاجیکستان ملت گدای میکنن تماشا کنین بچه را بگو بکوان اگر بیوان ببرورین مردم ببینه که یک کودکه که اینوالیده میگه اصحاب میگهش که سوره بخوان ما سوند میتم الله خیرش بتا کودکه بچه که یوشه آیت الکرسی میخوان بقره میخوانه والله علم فراموش کردم بله خوب که دیگه سلامت باشی برادر اینا هم میترن بارک الله برادر سلامت باشید خب ناس واجاید بله سلام علیکم علیکم سلام علیکم سلام ما تو این برنامه ما رو پروارده سندو باشی اون برنامه پروواردم نوینه ناس واجاید درآمدی قبولت کن دورم پروارده استم برنامه پروارده استم دو اکانت ما رو زبلاکیر چی دو اکانت روی کدام هم اکانتون زبلاکیرت که دیگه اسلام یگون که زبلاکیر یک آدم درآمد گایدر چون کی بود ویدیو را گیرون کردم تو باشی من بلاک کردم اما تو بودی نه ما یگون ویدیو خود جواب نمیدم که ما بلاک کردم بعد میرا بلاک نمیگم ام طریق گپ رو نزنه قطعا میدونی که من همین عادت ندارم همین که اگر کی بلاک کنی باشم بلاک میکنم میگم کی بلاک کنم نه فهمو ما شما شکایت ندارم نامتن اوناس عادل مون تمامش نسم چی که عادل بنویس که غیر عادل بنویس قبولت میکنن یگان کس طریق هم نیست که مطرح بلاک تابوشه میاد من بلاک یا آدمی که درآمد سه بود این 500 بار بود این همین بلاک بود بازی بود درآمد اینا چی بود این میره بلاک هم بازی بود درآمد برنامه را با چی میگذرونی چی میگن با این چیزی که به معنی نداره نمیگه چه معنی نداره مقصد تا بگو برادر عادل تمام برای که گپای به معنی ها این میره دو 100 بار بلاک میکنه میدرویا ای درسش میگم تریزا میدرویا شکایت کیسه
گپ زد اگر والله مطرح نه بلوکت کم نه یگون چیز دو برنامه چکلیت نفهم دو برنامه که درمون گپوی به معنی گپ میزنم نفهمیدم ما ایتری گپ خودت چکلی دو برنامه نفهمیدم واقعا مامان لا اله الا الله نمیفهم ما گپ ما فهمیده است گپ من زده استم فهمیده است شدی گپود اومده است може быть من چی گفتم من گفتم 2 دقیقه همین برنامه را نذاشته با چی گپ گذرونده است که من بلوک کنم بشو بلوک میکنم نمیترسم اوش کارو میگم بلوک کنم برای چی بلوک کنم من گفتم این امیره 100 بار بلوکش میکنم میدرویا یگون شکایت نداره گپ تا بگو تمام با پرتنزیا قطعی من دکمش که قسم خورم بلوک نکنم و این عادت من هم نیست که یگون کسا بلوک کنم بگنو بله نه یکم میفهم ما گفتی چی میفهم گفتی که یگون فکر نکنم یگون کس پرتنزیا داشته این برنامه شما ما پرتنزیا ندارم پروست ما حیران شدم که من نکردم بلوک همین میگه 3 دقیقه گپ نذاشته بوده است یعنی گپ حوزه 3 دقیقه بفایده رفت برنامه بدرو گپ تا بگو برات تمام نیست که پرتنزیا کنی من یا تو من مثال تو برسم این نمی کلاوارم 100 بارم بلوکش که میدروه بو یک مطلب بلوک نکنم برای چی بلوک کنم گپ خلاص اینم جه نذاشته همینطوری اگر درآمدنی برای رازبور باشه نداریم که والله نه بلوک کردم نه چی خودت برآمدی رفتی نازی برو بگو با بلوکم که اگر نه چی زور اومد است که ترا بلوک میکنم برای چی برای کدوم گناه چی گناه که بلوک میکنم من خودت میبرای اینترنتت میپرتویا با میبره با چی میکنه که گویا که من شما رو بلوک کنم یعنی برای چی بلوک میکنم بله آواز است بفرمایید سلامت باشید برادر بله این نقصان‌هایی که دولتی هست من میخوام کمتر یک زینه بالاتر گپ زنیم باید مثال مهلت پرزیدنت در آینده و کیها باید شود مثال این نقصان‌هایی که دولتی هست مثلا این با تکمات مایده شده به یک فرمان میشه همش ایبان رو همش هسته برادر دقیقه که یک دولت امکان نداره که یک دولتی آزاد باشه و اون از 2 سراغ پرزیدنت شود پرزیدنتی فرانسه چیکار کرد یعنی که کیرا دراوردن این 5 سال زندانش کردن یعنی که شنوم داشت سارکوزی را 5 سال زندانش کردن و دین در تلویزیون اعلان کردن که دکاس غمش دادن در ترما چون در ترما عمومی دراوردنش و بعد از اون آدم را موندن که غمش نتیان در ترما اینا دولت قانونی ممکن ولی ماکرون یعنی که بعد واتساپ گرش حتما ایران ببرن زندان میکنن این کرونا دوجه دایجا سرش دیگه یکم پرابلم نیست باید پرزیدنت دوره شوه ایده دوره زیاد نشوه و در دوره پرزیدنتی جنایت نکنه جنایت که تو زندان میشه بچی بله در این روزی انا برادر بله برادر از 3-4 نقطه دارم زود بکنم انا مهلت با کیها باید مثال کرسیش سیاستمدار باشه یا که مثال مثل اینمی پرزیدنت اوکراین یگان سراینده یگان احمق باشه که مثال پرزیدنت شود همه را با میدونه که چپگردان میکنه حاضی مثال داغ روز امینه که یک بلاگ مثال فکر سیاسی خودت میدونی که برادر گرامی یک گپ گفته است یا آدم گفته است که من زن میگیرم بعد زنم بچه میوه بعد یک چاه میکنیم بعد یک او کلون میشوه بعد یک او 3 ساله میشوه در درونی چاه میزنه بیا در اونجا چاه نکنیم وقتی چاه کندیم گرچه سنگ بگیریم که کودک ما در اونجا نزنه بعد دیگرش میگه منم سنگ میکنم که کودک تو در درونی چاه بزنه هر در جنگ میکنن میزنن یا دیگرش هم میکنن نه زن میگیرن نه کودک میوه نه چاه میکنن نه یگون چیز اولی ما که رفتیم خرسه که نوزده یا خرس هم میریم روزی یک شنبه شکار میکنیم تو نیمی پوستی ایشه میگیره که نیمی پوستی اوسشا میریم 5 روز میکنیم یکون خرس نمیویم این چی در کاره نعوگت یک گپای به معنی میدونم میرم من این گپا رو من به معنی میدونم پیش رحمانوف رفتن رحمانوف رفت ملت در اومد صدا و سیما در قضیه های عمومی ملت کارش انجام داد حتما دولتی موقت تشکیل شود باید و او آدمی که رئیس دولت موقت میشه هیچ وقت او باید پرزیدنتی نامش نمونه مثلا من رفتم رئیس دولتی موقت شدم من حقوق نام در پرزیدنتی موندن ندارم این می قبول باشه اگر عادلانه میخوایم باشه پس
در دولت موقتی که تشکیل میشه و 6 ماه 8 ماه 7 ماه 1 سال در تشکیل میکنه پارلمان باید تشکیل شود. بعد از اون که من دیگه نام نمیمونم، من رئیس حزبم، من رئیس مثلا فلانم، من کار مدنی اجرا میکنم، در دپوتاتا قطعی میدرم، قانون اینه کارا رو میکنم، خلاص انا ای کار میگذارم، یا من فلان بخش میگیرم کار میکنم، خلاص دیگه این میتواند باشه. اگر به شرطی که محمد اقبال بدرویه رئیس حکومتی یعنی که موقت و بعد از 6 ماه بگه محمد اقبال خودش در پرزیدنتی من در مقابل 5 کس، حتما محمد اقبال میگذاره. برای که همین کار دروغ نباشه، پرزیدنتی که رئیس دولتی که میشه موقت او حقوق نامزدیش ماندن در پرزیدنتی نباید داشته باشه. باید 10 نفر 5 نفر 2 دوره انتخابات بگذاره، 3 دوره بگذاره، ولی مردم باید واقعا پرزیدنتش انتخاب کنه. اینمی باید باشه. اوسیا دیگه یعنی که ما باید که دیگه فکر نکنیم. اگر به شرط کودتای وینی شوه و دولت به شطرنج گرفته شوه، او فرقیت داره، یعنی اوش با فرق داره. ولی برادر دیگر نقطه دگذارم، نقطه سودی هم خیلی فهمه، یعنی بله دیگر نقطه دگذارم برادر زود نقطه سودی هم خیلی معلومه. یعنی منظور شما که از دولت نگفتیم ما نمیتونیم گپ زنیم. مقصد ما بود که آنلاینی باید بحث و یا در پارلمان هم در تلویزیون مثلا طرفای اروپا باید به نمایش گذاشته شود. های مالی یک کریتیکا دارم اویدی امی مخالفو مثلا چه به امی رادیو آزادی شما استفاده نبرید، یعنی هوا دعوت نمیکنه که کدام موضوعی که داغ روزه در حال رادیو آزادی اوایل فکر کنم جان میگم که خاطر شما هم صحبت شوند، لیکن شما همین را استفاده نمیبره که مردم بدور مردم کم میدونن، لیکن شما با میتونه که با زودتر مثال همون داغ روزه خاطر رادیو آزادی یا که یگان همون مدیایی که مشهوره خاطر سر کار گیره همینا چرا یگان این فکر غلطه دیگه. حقیقت بیشتر نمیتونم گفته. بعد اگر زنگ میزنی میگم این برای برنامه نیسته، فهمو؟ برای که نمیفهمی این مسئله مخفیه و نمیتونم گفته و با همون خاطر هیچ وقت این طریق فکرم نکرد و اون مخالف هم در طریق فکر نیست که گپ نزده باشه و در فکر این کار نباشه، ولی بسیار چیزا هستن که نمیتونیم گفته و همون خاطر لوچی نپرسته تو نپرسو من نگویم. قبول برادر قبول برای که بعضی وایو هسته پشتی پرده میره بله انتخاب شما میگن رحمانوف ده فرق نداره، تو آزادی تو بچه ترامپی لوبای خیلی میگره رستد میکنه. امیر نمیفهمی؟ امیر نمیفهمی؟ خلاص بچه میپرسی یگانه؟ برادر من برای چی پرسیدم که یعنی باید ما یک زینه بالاتر رویم، یعنی زینه بالاتر رحمانوف بر وقت رست که اگر یگان زینه نیست که رحمانوف نقاپیده باشه پرابلمش نکه باشه. کارگرای رادیو آزادی اکریدیتاسیا از شنبه ندارن کار کردستان، بدونی؟ بله در قرغیزستان رستش کرد آزادی را میدونی؟ بله خب چی میپرسی بو کار کردن یعنی همین نقطه ما در راستی اول فهمو نبود به همون نه برام خب بفهم حیران نشه در این تیما حیران نشه هیچ وقت. تمام فهمای برادر با همین یک پیشنهاد دیگه که برادرایی که یک پیشنهاد دیگه برادرایی که هر برنامه میبرن خاطر شما هم صحبت نشن ماشاءالله بهترینن خوبن، لیکن مثال پیشنهادهای داخلی را خوب میدونن، لیکن ما مثال همه خیلی نمیشه که هر یک برنامه یک پیشنهاد برای آینده سازی دولت یگان پیشنهاد کنن، یعنی نقصانهای داخلی را خوب گپ میزنن، یعنی همه تمام چیزا گپ میزنن، لیکن میتونه که هر یک برنامه شما یک سیاستمدار یگان کس داخلی برنامه کنه، یعنی برنامه منبر مهاجر برنامه دعوت مهمان نیسته. برنامه منبر مهاجر منبر مهاجره، نامش بخون میفهمی. برنامه دعوتی و صحبتی یگان آدم نیسته، اگر چنده گاه استفادهش میبریم ولی اهمیت که بودی 20,000 آدم میدرمد مهمون دعوت میکنیم 15,000 میشید، 10,000 آدم میبود مهمون دعوت میکنیم 5,000ش میبرمد. برای چی؟ برای برنامه یعنی که همین منبر مهاجر منبر تو گپ زنی باید یا مهاجر گپ زنه باید. این منبر یگان آدم دیگه نیست که مخصوص او باید صحبت کنه مهاجر گوش کنه. ما همه چیزش از نگاه همه طرف اهمیت دادیم برادر، فهمو؟ این منبر مهاجره. اون آدمی که با عقل سیاستمدار او دلو بای جو گپ میزنه، نه که تو در جو گپ زدن نمیتونی، تو باید گپ زنی، فهمو؟ فهمو برادر یگان خیلی سوالی پس بلند فهمو که دامه بداده باشم بخشش برادر. 100% چیزی که من نفهمیدم همه پیشنهاد کردم. سلامت باشی برادر.
بهترین. خب عادل بله عادل ای موضوع صحبت شروع کن. بسم الله. یگون گپی دیگه نگو، صحبت کردی که خودت پریدی رفتی. بله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. که محمدی بو خسته نباشه که عذر میخوام اگر یگون پریتنزای ای طرف ما باشه. عذر ما برای چی یکمش که او برادری که نو در همین استودیا بود برآمد رفت، باید این منبر مهاجره که ما باید در همینجا مثال فکر خودمون گپ بزنیم، آینده خودمون گپ بزنیم، باید چیکار کردن مثال وطن آزاد کردن در کار. بعد پشت اکران بود دیگه کارهای چیکار که شما میگین که مثال الهیدا ما باید علاقه دا برویم، هر آدم باید فکر خودش بگه مثال بگه الهیدا، نه که در اینجا ما روی شد مثال پلانای میگیم که یا همش معلومه بله معلومه چی گفتنیم خیلی اما اول برنامه شما همه سخنها رو گفتن، همش گفتیم فهمیدیم گوش کردیم، اما بلوگری که اومد تاجیکستان با کدام پروتکل رحمانов اجازه دادگی که بلوگر بگیره راه را محکم کنن مثال پایگاه همون چی کنن да مثال ماشین با کدام پروتکل ایرا باید депутато парламент مثال چیکار بگم این کار судья не که یگون پروتکل یر позволяет نمیکنه یگون پروتکل ایرا единственное که میتونه президент позволяет کنه конечно مثال اهمیت نمو чиновник блогери که чечени که اومدگی در همونجا ماشین چی میکنن автомат ماشین بازی میکنن در همونجا یکمین بار که اهمیت رستم امامعلی مر دوشنبه ایتری پری ام رستم خودش دبرو دادگی کراچی که همه 3 ساعت محکم کردن امرا مثال چیکلای یکمش دیمش که متام аэропорт کشیدگی تو هاری متام ایربان رفتگی نیست ما متام داریم چنی 30 روز در ما متام داریم دیمش که راهی که در دوشنبه محکم کردن течение 3 ساعت 3 ساعت ممکن 4 ساعت در کدام протокол омадагие ки ҳамеро позволяет кинен ки бояд раҳро маҳкам шуда Раҳмонов як савол теку ами чунон дора ами инами чоплус чунон дора чоплус ку Раҳмонов бу кадом протокол тера позволяет метне ки раҳро маҳкам кини савол тера депутато парламент иҷозат додагие тарафи парламент не мо бояд барои и бояд чиқа бугум як қонуншиканӣ бояд пагашт депутато сабрат мешинанд галасоват ҷамъ мекунанд галасовата роӣ мекунанд президент тоҷикистон мегири штраф мекард штрафи калон мекард мебурд мохои маҳкам мекард штраф мекард 2 сол дига мисол запрет мемонад барои водительство мисол удостоверение водительство фаҳмидӣ дар кадом қонун дар қонуни тоҷикистон ес ман хондум дар қонуни тоҷикистон инсон дига ки барои раҳро маҳкам кардан штраф мешавад даже суд мешавад фаҳмидӣ куҷо ина депутатҳо куҷо чун маҳкам чун чанд хомӯшанд шумо ягон депутати мо мисол ягон сухане набудамро и кори шухӣ неста и кори бозӣ неста и кори ҳастаги кори серьёзна у шер меёрад ҳар як одаме ки дар роҳ мисол кор мерава чӣ мекунад фаҳмидӣ кори худша бурун мекунад уҷо кори помоща уҷо касаляй уҷо мисол як одам роддом мерава як буда ки чай ягон протокол позволяет африка даже позволять кардан наметавонад Раҳмонов қатъан қонун дарам пушт бизани меарзон не ки как дасти худтона нишон беда мефаҳмам дасти худтона диктатурские времена як мисол использовать мекунад ҳамин қади вақт ташқи бурдест мотам айдури аэропорт мотам рафтагӣ неста мотам ондага алами чиқа бугум миллат аламе ки миллате ки номус дорад ҳамаша нагуфтестам миллате ки ҳастанд ки номус дорад то ҳозир мотам мондага то ҳозира фаҳмидӣ мо мефаҳмем медонем не ки хаки чени гуфтагимон чи як румона сиё мекунем якмш ки мо як айдаси мо ягон кор омадест ма ҳарчиро бугум рума сиё мекунам барои ки дар инҷа туғри намекунам на дар мусулмониш на дунявиш на дар қонун ягон чи вақте ки мо ягон кор кунам дар имро дар дури тоҷикистон мумкин ки ягон чи гуфтам бутунам да болои ягон чи гуфта бутунам барои ки намеша ягон протокол позволяет намекунад Раҳмонов конечно вақте вай блогер омад ки мисол таъриф кунад Рустами Эмомалӣ иши уш фаҳмидӣ конечно мисол барои мисол барои худшон нишон додан оё Рустам Эмомалиро ишка намедонад медонад оё намедонӣ ки Рустам Эмомалӣ худаш кия ки неста оё Раҳмонов намедонӣ медонӣ мо ин ҳамин рӯи дунё ҳамаш медонанд ки ки аст ки неста роста ҳамин хе бардоштин задин овруи тоҷика ку 10 бора овру дига намонд дар ягон ҷо фаҳмидӣ дар ягон ҷо туғри намеғалтӣ абсолютно дар ягон ҷо ман ҳамун просто намедонам ки дига чӣ бугум ис мотам мондага ис гапи дига ки фоида надорад мо дига гапи дига ки акал маҳмади бол аями узр мехоҳам ки дар ҳам байни сухан гап застам
габз ҳозир ман мегум оё шумо мисол ки мисол барои мо дарди сахта мисол удари сахта мефаҳмем зарбаи сахта мефаҳмем ки медонад ки зани тоҷик дар СВОи Украина ай тарафи Россия ки медонад зани тоҷик се зани тоҷик дар СВОи Украина се зани тоҷик ки медонад имрӯз як одаме ки ҳастан ки дар ҳамон СВО кор мекунад ҳамон одам маро гуфт ки сета зане ки на шаҳрванди Россиян шаҳрванди Тоҷикистонам рафтагӣ дар военкомат отчёт мондагӣ типа ранги чӣ воред чӣ мегам контракт мондагӣ дар рафтагӣ дар СВО дар ақли одам туғри намеғалта мо дар разви мисол зарба мо дар мисол алам нест алам аст як хелш мумкин ки намедонанд намефаҳманд ки меган итара одаме ки дар дури СВО кор карда 3 сол сета зани тоҷика дидагиай мефаҳмӣ дар куҷо туғри меғалта халқ то кай мо хаб кунем миллат то кай мо хаб кунем то кай мо мефаҳмем ҳар як кадом алам дорем ира ҳеҷ ка намедонист нега ҳамо одам маро гуфт одам барои чӣ ки ман медонам ки одам воен кор мекунам просто намедонам саломат бошед хуб як кулоби бале ассалому алайкум сӯзи якам хуби саломатиё хубае бале бародар ана салом мехунам ба ҳамаи ҳами кули муборизо мерасонем бародарову ана баъд чияй барои дар бораи мавзӯъ такаҷон рости гапи қабгӯш кам фуромӯш кам уже наву чизое ки навишта будӣ барои дастгирии Эмомалӣ қотилиш мотилиш ӯ ҳукуматаши ҷагнагорай нигоҳ ки мардуме ки ҳамуҷа коми ҳамуҷа гуфтагие ки ҳукумат гнагорай Эмомалӣ не инаки просто ҳаму одаме ки ҳаму зери ҳаму тугмачаша ҷиқидагиай нигоҳ ки Эмомалира гнагор намекуна и як мақомоташ амура мекунад ақаллан 10-15% ки гирифтагиай нигоҳ ки мақомота гнагор кеста инаки ку ҳаму мақомоте ки ҳаму одамое ки ҳамин кора кардагиян ку бихезен аки ку гапш бизанен ҳамҷа ки мақсад ки на шумо гнагор не ки Эмомалӣ мақомот зино мекуна мақомот наву чиёра чӣ намедора наву Асҳаб Тамаев мегӯянд ӯ блогер нестай ӯ як қиморбозай қиморбоз ӯ блогер нест ӯ блогер мешед блогер дигаай блогер фақат мақсад даъват ба чия як қиморбозай чи ай наву я самолётак дар телеграм да як тари чиай айнаму мақсад ман мешинасам ҳами Асҳаб Тамаева ина нигоҳ кози мега ки я благодарю правительство Таҷикистана ами кора правительство Тоҷикистон кардаги ина ӯ майда ки минтақа ки дигаш мехеза мега ки Рустам Эмомалӣ мер города и таута кайна просто хитон ба ақли хитон бестен ами любой чи хоявардор боши чи мубориз боши акита чоплус гуфта наметонам ами хоямол ё вардор просто хитон бестен ба ами ақли хитон камтарак чишмтона ҳуй кунен ту гиҷову Асҳаб Тамаев гиҷо Асҳаб Тамаев дига давлатай инозин ами як чечен як тоҷик як чечена ягон кор мекуна як занша як марша як кор мекуна ҳама каса мехезан мебинанаш ҳама каса ихеле бугӯ чечен мардум мақсад ма ҳамаша дар назар надорам аксарияти ҳами чечено дар гиҷои як одама як кас меқапанд ҳама каса мезананд чи помирӣ бошаву чи чечен ами ҳарди ами ду тоифа одам намтария ғайрати тари адин гап зада надоранд на самом деле акама дидагим да ами обра жизни худам надоранд намтари қатъи ишам дидам ушам дидам мақсад тари ғайрату надоранд не ки наи Асҳаб Тамаев наи қиморбоза хеста правительство қиморбоза дастгирӣ кестанд мардуми оддӣ гӯспандои навура дуздидаянд навура дастгирӣ намекунаву мехеза қиморбоза дастгирӣ мекуна инохи наира меган даюси ҳукумат хоини миллат инаира меган на самом деле хоини даюс инамиҷа мебуряд 4-5 хоявардор аввал камтар бисёр буд
وزی و вообще کم شده همی درباره همی اسماعیل هم یکی میبرونن هم برنامه اسماعیل همی یا بر همی الماس برو ورداب داشت در قدرت خدا بم برم مکه مرده گوریم همونجا چوکلوس بسیاریش در همونجا دیدم دامو برنامه درباره پینوینگ اسماعیل برو ورد یا برنامه برو ورده بود بچه توبه کم خدا تو دیوناش آوردن همینجا برو وردن برنامه ده بگی پشتگیری همو که ای بابا نمیکنن که نواسه میکنن نیم پروست توپای بالای توپای میخیزه توپای دستگیری میکنن بله با خدا پروست نه بعد نه نگو میکنی کامنتاریو ده چیزی مینویسن میگه که ما گاب میزنیم ما ایتال میکنیم تو گاب نزا برادر تو هیچ کار نکن تا قلم همون چلیک تا نو ترسیدن اقل چلیک هم بزنش همش کافی تخمینه ده تمام نمور خودت کادی بر رفتی بانو میخواد چیل کسی گل مونده بود لایکوش گرفتن تلخ کافیره نمیدونم این نگو که بچه توبه کم خدا نمیدونم از چی میترسانه با خدا قسم با خدا یا بچه ما بچه اونو بوشون ببینیم که امت مردم میترسون شغل لوبو خیل میکنم لوبو این اکای محمدی بود اکای محمدی بود ما یه چیز میگم تکم در ششم دولت در ششم زونه خوجایف دولت میگن نچالنیک رژیم بود خوجایف دولت قاطی کوری محمد میزنن شیزوده یا بچه را میبره میکشنش میزنن دلش میکفه میبره میخیزن اوتا و چه همون بچه میو خیلی کشوکش میکنن سماتریاشوی نمو ترمارا نچالنیک اینمی نچالنیک رژیم قاطی زم نچالنیک نمو را فایرود میکنن نمو دامو مردم ها اسپاکوی کنن میخیزن نمو سماتریاشی ترما باید آیوتی پریستون نمیر قاطی اگر بگیری طرفداری همون زک شای زندانی همون درون نکی میخیزه با نمی دستگیری نمو اوکی میقاپش میبره با تلفن محکمش میکنه بیرکش کجله باشم میبره 50 ساعتمشم میکنه میگیره نمی لوبوی کور میکنه با میخیزه نمو را خویا ورداری میکنه این رنگی نه پرچوس کشبی توبه کن خودم میگوی سالیدون کدگی فقط یه طرف های دیگه طرفش نمیکنه که گم میشه تحقیر در دیگه شما تحقیرش نکه اسدلو ما را گوش کن یک سوالت به تو ممکنه اسدلو یک سوالت به تو ممکنه جواب میتیم اولش که همون طرفدار تحقیر کرد سوال دو دک قرار بسن قراری دیگه تمام که اوژه گفتن تمام اسدلو خیلی سوالت به تو ممکنه کو سوال تابده یک تا خراشو گم نیست نکی روز گب زد مرده گوری تو پدر تا بولو میدونی که ممالی ها پدر تا پدر تره اگون بر نصیحت کردگی هسته که تو طرفداری حق شا بله پدر ما طرفدار که طرف حق باش طرف حکومت باش طرف خوینو ما باش تمام وزی انا خاطر چی بخواه طرفی خوینو برومسته در برنامه خوینو گب زسته پدر میگه که پسرم همین خوینو دولت جازیر کردن میتونی چند قد جوانو را نصیحت کنن پدر ما طرفدار پیشوی ملت خودم طرفدار پیشوی ملت هم یکو گبداری سوال تا جواب شکل اسدلو سوال دیگه بست اسدلو همین قنچه چی معنی داره میگه اسدلو سر قنچه میخورده ابد قنچه میخورده بگه قنچه میخورده همین چی معنی داره میگه برسته همون شریکات گفتن من نگفتم میگه پا شریکات من گفتن این گپ در رو میگم من در حیاتم چوی نمیخورم یک مشکل گوش که این گپی من نیست گپی من نیست آخی این گپی من نیست اسدلو یا حیات در رو میگو اخی اسدلو گوش که گفتن که کدام شریک بیا کدام شریک همین بچه‌ای که بیشتر سوال در واتساپ قشنگ گپ بزنه که همونو گفتن که یگون کس من 24 ساعت قطعا گم نمیزنم من نگفتم که گپ اخ میدونم که میگن که اسدالله سحر قنچه عبید قنچه بگه قنچه میزنه با ما گفتم اگر اسدالله را سلیدار شکدگی نمیگه دست یا دامو درون قنچه تر میکنه سر شیع شونا میکنه سر طرف پین میشه پرچوز کا پاوارو تی ایرپورت را همین قدرن
همین خبر این گپی رفیقات این گپی هم آدمای میشناسند هیچ خبر یگو کس دروغ میگوید ایوب میگه این گپا ایوب ایوب دروغ نگو ایوب میشناسی ایوب هم میشناسم باشه زوره ها باشه زوره زوره گنده که ما ده هزار دو خوبه خوینو ده بعد حقارت کرد حقارت کرد نکرد هم خبیر حقارت میکنی کو من هیچ خبیر حقارت نمیکنم خیلی گفتی دو در کار نیسته دو در کار نیست به حقارته گفتی دو در کار نیسته امنیتی گفتی اگر دعای یگون کس در کار نیست نگفتم که دعای کلمه را در کار نیست گفتم در کار نیست تمام دیگه تو ایوب ترا چی گفت راستت گفت ایوب گفت که یا زن طلاق یک یعنی که حقارتت کرد هر گپت گفت یا مغلط گفت همه گپت گفت هم تاریخ دروغ نگو گپوی مغلط نگفت نه نگفته حقارتت کرد فهمیدی حقارت چیزی گفته باشه نگفته باشه همون گپوی کبریت گفتگی مرا گفته حقارتت ایمان من گپ گفتم من رنگی نومر نیستم پلو پیتوخ نیستم زدی نمیزنم تو گفتی گپت حقارتت کرد اما ایوب شامو جانبدار پیشوای میلت گشت گفتی همین اسدالله یک خائنه یا آدمی هست که خائنت گفت تره خائنت گفت چیزی گفته نگفته همش در زمان همه تلسیم هسته راست گفته است خی نه او برای راست گفته راست گفته است ایوب راست گفت نه بعد آخی این آدم خوبه خوبه رنگ خدمت کم خیلی اسدالله خانچوی باور که اسدالله خانچوی تو زوری دیگه کار نیفته دیگه آدم کی کشتنش چی ده کشتنش اسدالله که برایم گپ بزنیم بیا عشق بری که کشتن سید اعظم کشتن کو ده امنیت یتیم کشتش دکزات دلیل وجود کی دکجا چه خیر تو یگان دنیا خبر داری یا که فقط هم قنچه میزنی لینک ایس میگردونی قنچه میزنی تحقیل آخی ازم کشتن بیستک کشتن ازم یا بچه 29 ساله را تمام رادیو بروورد تمام جا برومد ده امنیت ایرپورت قبیدن بردنش کشتنش برای پلاش همی گپت یعنی که فهمیدی برای چی کشتنش همون را میگون که کی کشتایش کی کشتایش دلیل بیور دلیل رفتس یتیمو قپید بردش مسکو پروز کنه بود کدام ساعت دکجو کدام ساعت دکجو تو دستار قنچه شکدگی یک کم ترک برنامه نگو گوش کن گوش که اسدالله ای پیش خودم نگفته استم دروغم نگفته استم در ایرپورت وقتی که همین پرزیدنت آمادگی بدن انا همون شب روز میخواست مسکو پرواز کنه بروه در همونجا قپیدنش بردن رستش کردن ششم اینا گفتی که پس 13 مردش بردن دادن چی ده так جو محکمش کن کنکور خونه در کردم نو یا جو داشتی در ایرپورت کی محکمش کرده امنیت یتیموف آخه اکازت که دلیل بیار تهمت نکی خیلی همین یا بچه همین حوضی ترا بروم بخپم بران صحت قنچه سهری زاگی باشی ابیتی یا سکن قنچه گا زاگی باشی ببره که بخپم بران 5 روز پس مرده تا بیارن خط زن نداری بیان خبر برانم اوتا تپتند بعد بگن که اسدالله را کی کش بگه دلیل یگون دلیل داره که مکشتمش خودش مرد پوچ کاستگی باشه شموت کوفتگی باشه اما جا چی باشه همین را کی جواب میگه باید که مخالفا جواب گن یا که یتیمو است خدا دعوا داره که من حکومت میگیرم ما در آینده خیلی گوش کن برای چی 35,000 دلار جایزه اعلام کردی ها برای سر یا مو اینا نگه درک داره 35,000 دلار درک توری که برای هم قتلو کردن برای کنم اینا می تو خبر ابته 35,000 بگی ندادگی ما بستک این خبر ابته 35,000 دلار که اعلام کردی یک ضعیفی یا اپوزیسیون بانو اپوزیسیون خوینه نه
یک اپوزیسیا که ما در حکومت آدم داریم ما حکومت هم میگیریم نه که یک کاری که هست میگو که ما سومته ما همین را کار ما را بتا دلیل شد زنش تو یگون آدم نداری پیرو تا هم هر جایی که قصابخونه های دو درون قصابخونه و آدم میزدگی و او جایی که رنگ ممکن تر کار قبول کنند اون جای قصابخونه یعنی آدمایی که موهن دو قصابخونه که میخپن میبرن اوجا همه خبردار نیستن او جای آدم میزنن خویه را میکنن میبرورن در کنوش یگون چیز میزنن اوتری جا در آدمای مسلمان در اوتری جا کار نمیکنه اوتری آدم رنگی به ایمان یا آدمی رنگی نه او یعنی اسفندیاری رفیقت رنگی آدمای به ایمان کار میکنن که میزنن میشکنن میدرونن در اوجا ما الحمدلله که در اوتری جا قتل خونه در جا قصاب خونه آدم نداریم ما آدمای ما در قصاب خونه نیستن قنچوی فهمیدی؟ خوب بفهم قنچوی آخه بیچاره نمیدونه که گفتی گپا دیگه چی میگه اما خاطر خدا عاقبتش بخیر کنه اینا نمیقن اینترنتی حکومت تو همه قای با گپ میزنی خوب رسیدیم 4 ساعت هم برنامه ما امروز ادامه پیدا کرد 950 نفر در نظرسنجی اشتراک کن برادر گرامی 2000 نفر تماشا داره 50 نفر دیگه میتونه که رحمانوف گناهکار نکنه او قاتل نیست مقاماتش قاتلان در تهنگیش نظراتون بمونه یا در بلانگیش رحمانوف اگر مانیاک بدونه رحمانوف مانیاک ندونه در پایانگیش مونه لایکاتون 460 لایکاتون بگذاره سبب بیشتر شدن عددی بیننده و عدد افرادی که امکان دارد آینده کار برای ما و شما در آینده انشاءالله که انجام دهند. بیننده عزیز گرامی از ترسیدن من و تو هیچ تغییراتی نمی شود. اگر ما و تو به شرط مستحکم و قوی اراده باشیم کار انجام میتونیم داده. اگر ما و تو نتونیم افراد دیگر آگاهی که پیدا میشوند اونها انشاءالله که کار برای این ملت انجام میدن. به همون خاطر هیچ وقت نترسه. خب 35,000 یعنی که معلومات را میرسونی خدا 35,000 میگیری همینجا خود برو که ما ضعیفیم ما دروغ میگیم مردم که آدم داریم استن که برای در جای قصابخونه ما ضعیفیم ما برای قاتل نیستیم در جای قاتل قصابخونه پامیر بله اسدالله سوال داری بله سلام علیکم علیکم السلام اسدالله اینجا هسته اسدالله اینجا اینه اسدالله فهمیده است که پای منه گابزا اسدالله مقصد همین امنیت تاجیکستان وظیفه‌اش چیه؟ وظیفه امنیت بگو وظیفه امنیت تاجیکستان چیه؟ کابزا که جوی تا قبلا خودو کابزا تو میدونی که خاتمه یگون کنیسه چوتونه وظیفه امنیت مردم تامین کردن سرحدها را تامین کردن دارین امنیت بله احسن در تاجیکستان امنیت مردم تامین در تاجیکستان اگر که اینترنت خبردار باشی فقط همین اقبال دروغگوی شگوش نکسته باشی در تاجیکستان دولت تاجیکستان چندین جو میسته درباره امنیت توریستا 500 اسدالله من ترا خیلی گپور نمیدم من ترا گفته هستم که امنیت تاجیکستان دیدی خودت تامینه یا که نه بله یا تو زمین که کیرا میگم احمدی بالا کی تمالا دکازاد بیار دلیل بیار فرق بیار کی هم آدم چه خیلی کشتن دا کشتن هم آدم اگر که یگان افغانش هم کشته باشه کو امریکاس هم کشته باشه که امنیت تاجیکستان جوابگوه فهمیدی کدامش برای چی اما سید اعظم ها زمین کشتگی سید اعظم کو این همین در راه رفته است ماشین زدگی باشه کو این امورا جوابگوه امنیت تاجیکستان بچه کبری آدم مثلا کشتن باید امنیت باید جواب تا برای که در همه جنایت باید که امنیت
بچه اسدالله تو همین این سوس گپ انا بر آخه ما ترا خط سوال داشتم خیلی جواب خطت کبیری چیکار کار مناره بول شو این گپای من نیستم من در واقع داخل ندارم من تراز گفته استم درباره تاجیکستان درباره امنیت گفته استم که تو میگویی که در کازاد بر فرق میوره در تاجیکستان یا مرغ میمره کو مرغ همسایت گم بشه والا قسم امنیت جواب گره ته خیلی گام نزن که در کازاد بیوره نور در کازاد میشون که کدوم دلیل دلیل کنستитуtsiya گوش کن تو خبر نداره مرغ کسل شد امنیت جا پرچم باید برای امنیت برای چی جواب من ترا گفتم که مرغ گم شد من نگفتم مرغ کسل شد من ترا گفتم مرغ گم شد ای کسل بودن باز کرد خانچو اسد گوش کن اره کنستитуtsiya تاجیکستان همین قدر شورناکی تو سواد همین قدر عقل تمیز تو مردگیر ای کسل فرق نکرده میگه گم شد اگر مرغی اسدالله گم شود یتیم باید جواب بگه چه گم شد زنچی حمایت نکنه مالکیت هر یک شهروند باید که مرغ شهرونده مرغ شهرونده مرغ شهرونده مرغ شهرونده تو پای الان 400 گوسپندی همون مصفدم همون گوسپنده شهروند بود که امردی نقش دزدید برچون آخی همه یعنی طرفدار یعنی اشعر همه شرم خودشان یعنی این دست تو بس گوسپندی شهروندی اینا میگه شهروندی نگاه کن گوسپندی اینا میگه گوسپندی شهروندی میگم مرغ گوشی نگاری میگم مرغ شهرونده و تو گوسپندی اینا قشقاری خانچو شهروند چکار کنیم اگر تو گوشی علامت ضعیفی آدم و تو نفهمیده میگم که مرغ گم شود بس میگم که مرغ گم شود مرغ ای شهرونده گوسپند ای شهرونده مالکیت شهروند باید که امنیت دولت حفظ و حمایت هم شهروند و هم مالکیت شهروند حمایت کنه فهمیدی؟ بس جواب تا گرفتی که تو پای تو بدست تو مرغ شهروند گفته سای این من نگفتم ای مرغ شهروند مرغ داره شهروند گوسپند داره اوی نه مصفت گفت کو شمی گوسپنده من امردی نقش دزدید ده همین جواب آمدی بول گناه کوره شنیدی مصفدا 440 گوسپند مونده اسدالله ببینه مونش ده اسدالله همون گوسپندای گمشتگی مردک فرخوره ببینه بچه خاله رستم دزیدشون گوسپنده شهروند نیستن نکی ای شهرونده مونش ده اسدالله سلام علیکم جناب اولی ما عینویه فرخور زاده جماعت وطن участкаи куҳандиёр мо муддати 2008 ҳамин 12 дорем ман чорвоки дорам муддати ин рӯзи 16 рӯзи панҷшанбе зиёда 440 мол доштум ҷаноби олӣ ҳамаи ноҳияи Занғара омада бурдан мо рӯзи ҷамъа ба душанбе рафтум ягон чиз мара саи айфхоре гуфта моро дар назар нагирифтанд ман ина мешава душанбе омам зиёда ягон идорода медурам идорода медуроранд ман мебуроранд ман то ай ноҳияи фархоре о куҷорам илтимос куҷо бурам 440 сар моли майдама бурдан муддат 8 нафар омада болома пешпеш када бурдан бо ки чӣ мекунем ноҳияи фархорда мулесода мегум ямай ноҳияи о майли мамай ноҳияи Занғарае ман таваллудум ҷои Занғарае неке охи чубай чарӣ мекунам ман дигар намедонам чӣ кор кунам бародар ҷаноби олӣ илтимос мекунам ки молои мара бар багардонанд ана чӣ кардагиянд
نه نمیدونم یک امردین گفتنی بزای کارکنای همو زیاده 8 نفر اومدن مولای مرا پیشوکه که بودن. السلام علیکم جناب اولی نه که بداد ما برسیم. اینه گالونیکای زنگارم مدتی 10 روز 10 نفر اومدن مرا همتا اگر به خب میکنم میبردن محکم میکنم. من سین سالم 76 در رفتگی. 2 سال رفت. ما چکا کنیم؟ بداد ما برسیم. روزی 2013 کمپیرم رفت در پیشوازی شما رفت در آوردنش ما یک تو مردش یافتم ملیسه بردم ملیسه رفت اما ارزان بنا با ملیسه دیگه نمیدونم چیکار. سال 2013 زنش با پیشواز رحمانوف اومده زن شکشتن بست و خیالی بست کم نزد خوب گوش کن. من این سین سالم با جای رسیده خیلی نمیدونم بخواه چیکار کنم. یک جناب اولی التماس خواهش ما همه که اگر گپای ما را رد نکنید. مولم را بردن کشتیستم اینه تلفن بکنه که مولد مرد مول فربه به اوش موندن نیم براخه چیکار کنیم. مول فربه های ما هر سال داشت جون برم زمین میخرم مول میچرانم که همه زندگی ما هایم مولا چوبرم. جناب اولی التماس یک نقش امردین نگن همه ایو میترسم لیسا ایو میترسیده. این همی کسکوه چکدیم ما ماینویه جنگای رایم گفته اتای ما در فلان اوزام کار میکرد. اوه تو ملیسای بعد نامه خیلی گم میزنی اوز رایم پیش هم نشید شما در التماس برامدم. التماس خواهش ما همه که ازادی ما برسیم. اکا همین مسئله تمام فهمیدی که اسدالله خوب دقت کرد مسئله خلاص همین تمام همیش تمام گوش کن خلاص ببرورش یعنی که گوش کن کی اسدالله خوب دقت دادی آیا همه عدالت پیشواهای بچه خلای رستم جیانی عزیزموی گازیتخانه امردین نقشو 440 تا گوسپند مرده که بازدوری میگیره میبره قانون در کجاهای دولت دموکراتی یعنی که دولتی مثلا حقوق بنیاد دولت دموکراتی حقوق بنیاد در کجاهای آیا همین حقوق شهروند پایمال کردن نیست؟ تو همین کاری امردین نقش به همین کاری امردین نقش کاری خوب بود 440 مول گوسپند همین مستفید گرفت. مستفید گپشون دیستان میگم گپورا بگو میگه نه کی ای برای نه ترسی نمیره میتونی بگوی امردین نقشو دست میتونیش گفتم تکازت دلیل مستفید در پیشت مستفید میگه ابراهیم نقشو میگن امردین نقشو همون میگن مونش ایسر مونش ده همین من گوش کردیم همش میدونم اما امردین میگه یا ابراهیم میگه بس امردین میگه ابراهیم آدما میگن گفته سای کارگرای همون میگن را رد نکنید گپ فرق داره آخه چجا کسته گپ دیسته نه من خیلی نیاد افتم روزی شنبه رفتم یکم چیز مرا تا عیف خوری گفته اتای ما در فلان اوزام ما ماینویه جنگای رایم گفته اتای ما در فلان اوزام کار میکرد. اوه تو ملیسای بعد نامه خیلی گم میزنی اوز رایم پیش هم نشید شما در التماس برامدم. التماس خواهش ما همه که ازادی ما برسیم. کار میکرد نشید جون برم زمین میخرم مول میچرم بعد نقشوف چند تنست امردین نقشوف خالا بچه رستم خونه دروغ گفته است میشنوه آشکارا دروغ گفته است
میگه که همین میگه که اینا همین میترسی اینا میترسی یکی تجاوزت کنه حقیقت گفتستم یکی نخواد تجاوزت کنه حقیقت سوال گفته ما جواب گفتستم اینا میترسی خای اینا نمیترسی هیاتم گوش کن میترسی اونه میگه که ابراهیم نقش خودم گفته است اما آدم گپش شون داده است ای مصافه در حالی تو گپ نمیدونی که 76 دهان نه اگه دیگه تمول همه شامته مولا گرکاش شامته اما 400 تمول همه برده گیه ایش ما با خدا قضا ایمان نمیاد قضا زنگ زاگی باشه گلاسوش روی که همه آدم زوک شبکش ایره زوک شبکش من شامته ایزابراژنش بسته تمام پومیر گابزا دیدی آخه اصلا شما سواد نداره مثلا شما داره گپ میزنه افسانه بزک جنگل پالاخ کرسته ماده 32 کنسو سر برای بخونی ابر ماده داره 84 ابر بخون چی گفته اگه مثلا برای همین گپای تو زیسته تا اسمو گپ زده است این قنچای نیست ماده 10 مثلا قنچای فکر نکنی این ماده میخونی میفهمی بو در مثلا کنسو سر ابر همین سواد همین یک با کنسو اخر بشکا هوی کم بخون که چی میگه مقصد چی دامین برای یک چیز گم بشه یک از میمره یک از دیده میشه کی جوابگره کی خیلی جواب میتید اگه جا جواب میتید تو میگوی که ما دا چی بیاری مقصد تو میگوی که ما دا دخزت کنه فقط تو دلیر بیاری آخی فقط دلیر تو دیده است اخر شنیده است قبول نمیکنی آخی ترش خیلی فقط دلیر بیاری امردین پیش گوسپندا ببینه با امردین قفا نگن پشت کلاش نباشه باید ای پیش امردین قطعی 460 گوسپند سراغ بگیره بعد من قبول دارم همونجا هم میگه ولی امردین خریدگی بودی اورا با دلیلش پیدا میکنه ای نه آخه خطینو بحث و خطینو گفتن و مقصد بحث کردن به فایده اینو حقیقتش قبول نمیکنن برای که اینو در طرز کلام شدگن یک چیزی هستن که مثال یک انسانی هستن که در زیر استعمار کلام شدگن خودشون پدراشون باباشون اینا آزادی را بیان آزاد کردن گپ زدن حقیقت طلب کردن نمیتونن برای اینا زندگی مقصد همین زندگی خار ذلیلی و قرضداری و بدبختی و پستی و ترسویی با اینا همین زندگیه اینا این بیرون نمیدونن قطعی اینو بحث کردم من اکی محمد رول مقصد نمیبینیم یگان میدونم من سوال دارم اصلا کم یک سوال یگان زو بگم من نمیدونم اسلامی اسلامیستای فوندامنتالیستای کم اشموره بشوتون بریدم کم نیستون کم محکمتون کم باز سرش میکنیم شلو با هم خدا همین یای مومینو دای الکونی کم اشموره رس کم اشموره اینا سال مومینو بیرو اینا توزا من نیست گوش که خب آواز ما مدسته آواز تو مدسته دیحب تو بستوری اسلامیستای فوندامنتالیستای کم اشموره بشوتون بریدم کم نیستون کم محکمتون کم باز سرش میکنیم شلو با هم خدا باز سرش میکنیم یک انشالله که گفته گپا سر نو کم میره خدا خواه فهمیدی؟ اینه ایده کی جاو میگه؟ ده کی جاو میگه؟ ده هم ده گفته از همین گپا گفته گپ زد گوش کیسم همو دمایی که اسلام سویس فوده برای خوبشون میکنن ته ای است گپی همین آدم بردن کشتنش چی سو استفاده که از بردن کشتنش ازش یک کشتن کجا کشتناش چه خیلی کشتنش کبز 15 سوتکا رست کرد اگر تو کون تام بدرونی به بر رست میکنه با قنچای سر میخری بگه قنچای میخری حالا نوشتم برای تو نیست اینا 400 گوسپند میدزدم میگرمه برای تو دنیجا جواب میگوی این گوسپند میدزده تو تلخط کفیدگی ای تو تورات میشکنه میبینی را ای بمبره در سر سالی داشته که دگی نرشگی قنچای چوی بله بچه سلام استاد آواز ما میروه؟ بله آواز میروه استاد سلام امیدوارم خوبین درست نغزین ما نو رسیدیم رسیدیم در شتلندیا این همی آدمی که بازی در نوار هستی همین گفتنیم موافق کانستیتوسیا و ماده گپ میزنه این همی یکی از آدمایی این همی بگیم گنرالی بردروخ شاروخ سعیدزاده هم همون شیسیرگاه همون و همین گفتنیم که این همی سال ما شد بحث در شتای خوندگیم 4 سال در دانشگاهی شنیان دانشگاه международный خوندگیم
аз ҷаври инами шорух аз ҷаври шогирдоша аз ҳамун ватан гирезон шидем. Бизнес кардем, бизнеса меоянд маҷбурӣ пулмон мебанданд, доля мебанданд ба хичон. Чӣ кор мо бояд кунем? Чи бо ватандӯстдорӣ карда ҳамҷо режими раҳмонро таъриф карда бояд бигардем дар Тоҷикистон? Бояд чӣ кор мекардем мо дасти ё? Асадлов фаҳмидестай? мо мустақима гап зодам устод бораш ӯ мега ки дар як видео мега ки дар як видео як тараф як бача оппозитсия мега ки мо ту як дарахт нашинонем ки Тоҷикистон обод мекунад. Охир мо чандин ҳазор дарахт шинондем устод. Ина факти маълумот ҳама видео навора ҳама ишаста мо роҳҳоро соз кардем. Ина миннат намекунем устод. Мо кардем барои ватани худмон барои халқи худмон кардем. Охир моро гирифта инам хали кадан ку. О чӣ ба додари худаш охир додари галубойзодаш мера дар Америка мегарда 100% мегарда катагӣ карда пулои мардума хурда мегардан дузӣ карда бо ӯ генерал буда мо хоини миллат барои чӣ охи о ки падар худаш барои ватан чӣ кор кардаги ҳами ин ҳами генерали бардуруғ ҳами дар резултати худаш ҳами бача дар ҳами 35 солаи 37 солаи чӣ кор кардаги ба чӣ хотири генерал шудаги мисол агар гӯем ин ягон ҷанг ба обод кард ё ки бачаҳои ур ҳами сагбачаҳош бачаҳои бераҳмаш ӯ ҳоли гӯё ба ном бераҳман ҳоли ӯ бераҳма мебинанд дар вақти революсия дар Тоҷикистон шутава насиб ба мебинанд ки бераҳм чӣ кор кардагиам вақти ворух дар ҷанг будаг ё нарафтанд мис ранги муш дар кабинетошон баҷо шидан фақат коре карда метавонанд бизнесменора миёранд тог мемонанд оқипадаро пулашона мекунанд мегиранд айном ишоро гап зада чӣ кор мекунанд ё ина устод ма дар хитои хондагим 4 сол ма маълумот дорум шугр мисол ҳам саволи динӣ ҳам дунявӣ ҳам кадом хеле мисол мехоҳанд ва ба 5-6 лафзи забонӣ мисол 5-6 забон кати гап мезанам мо ватан обод кардем мо хизмат кардем мо корхона кардем мо налог месоридем мо ҳама ҷиҳата хизмат мекардем давлатмона пеш мебурдем инем хали кардамона устод бояд чӣ кор кунем мо инаи яъне ки дасташ дуд раъсия қатӣ сернаме раъсия қатӣ ина чӣ ба додари ҳами оқипадар ранги мо бори куфрук соз накард раъ соз накард ё бо зур буган ё бо гапзан ё бо ватандӯстдор мо хоини миллат чӣ бо намекунад додари инами айна хой қадгап чӣ ба додари раҳими ами тарафдори хоини куина мо чӣ тарафдори хоина мо чӣ хиёнат ким гӯспанди кадмират зидем 440 гӯспанд зидем хоҳари тра ягон кор кардем янгата ягон кор кардем отата рафтем яъне ки киштем очата рафтем киштем ягон бародарта ягон кор кардем ягон молу мулкта дузидем чӣ хиёнат кем хоки ватана фурӯхтем ай гап зав хоин мегӯй ма чӣ корат кардам хоин шидам қаландар садодин занг шаҳрвандиро ташкил кард мардума давлата ба хориҷо фурӯхт афғонистон гӯшкӯ асадло беснеми бурорами асадлоро будурор ҳардимона будурор тамом бес ку бугӯ ки ман лаънатӣ агар ами отайти ҷанг шаҳрвандиро ташкил накарда бошам марҳамат бугӯ алло лаънатам кунад ки отайти ҷанга ташкил кард марҳамат лаънат на одами дурӯғ мега одами дурӯғ мега худо лаънатш кунад ки агар ту дурӯғ бугӯ алло лаънатат кунад дуруст сабаббори ҷанги шаҳрвандӣ ташкил кардаги валлоҳи қасам дурӯғ мегӯй биллоҳи қасам дурӯғ мегӯй таллоҳи қасам алло лаънатат кунад ва ҳамаи миллат омин буде агар падари ман ҷанги шаҳрвандиро ташкил кардагӣ боша ҳар чизе ки аз аллоҳ мустаҳақай барои падарам боша ва барои ман боша ту лаънатӣ шудӣ иҷа усу гуфтам пайғамбар расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам вақте ки як штура як зана гуфт ки ин лаънатӣ ай бас расули акрам борай булош гирифту гуфт ки монеш бигарда дига ин лаънатӣ шид ана ки асадно имрӯз лаънат кардаи аллоҳ шудӣ ҳар чуноне ки ҳамин раҳмонов лаънат кардаи аллоҳ ай турам имрӯз лаънат кардаи аллоҳ шудӣ лаънат кардаи худо тӣ майдони шайтон барои чӣ падартон бурмад ами як савол дорам ба ҳамин одам як мумкина як савол бисём марди биёмад аказат кунам биёмад гап зан ту раифи ту наметонӣ ту гап задан наметонӣ ту гунаҳгорӣ гунаҳгори рохӣ майдони шаҳидона отаи ман ташкил кард барои чӣ бурмад хай барои чӣ бурмад
گوش کو سوال کردی اوتای من میدون شهیدانه تشکیل کرد یا میدان شهیدانه لعلی بدخشان بستکوزی لعلی بدخشان اوتای من نبود از نچته لعنتی شدی دست سر در شکیده که پنچه دروغ بست اوتای من نبود است اوتای من نبود است اوتای من نبود است پیتوخ لعنت کردشتی گفته سمت که اوتای من نبود است پسته فهمیدی که لعنتی شدی اوتای تنم رو جنگ نمشید اوتای من چی وظیفه داشت چی وظیفه داشت رنگ طور یک گدو بود وظیفه داشته جکیت بکش بعد که این از کابینی چخر که یک گدو اینا بسوز اینا میتی یک گدو دستارت پنچه میشه تو میتون یکون جنگ شد یا مغل سه بار پنچه میخری میتونی یکون جنگ شروان تشکیل کنی حزب نهضت در خونهش تشکیل شد سال 73 حزب نهضت تشکیل سببگوری تو گفته است تو گدو گفته است اوزی من گپ تگود یوم بده گپت بست گفتی اوتای تو گدو تینا گدو بست خیفته اشوخه نپر بست پنچوی اشوخه نپر گفتی که گدو اینا می تو یک گدو یا پسکودا یا سرچ اوقاتت پنچوی عبد پنچوی بگه پنچوی میتونی جنگ شهروندی کنی سوال میتونی پشول وانه که تو قطعی وابچه گپ زدن کو وابچه معنی نداره یگون یعنی که لعنت کرده شد همه دلیل را دید دیگه این فایده نداره گپ قطعی اوخی آدم بدونه که یگون گپ معنی داره گپ میزنه خطیش بله برادر سخنی دیگر کنیم بله بفرمایید ما هم شامل رنگ مقصد بیزنسمنو صاحبکارا مثال هم налог давлат меспордем هم مثال ба давлат мо хизмат мекардем اینم خیلی شروع کسک بچه هاش اینم اینا مجبور کردن که دیگه از وطن فرار کنیم دیگه راه نبود یا زندان ما میکردن یا باز میکشتن یا همین خوین ملت ما اعلام میکردن برای همو در مسجد در همو جامعه این مثال استاد چی با ما نالوگ میسپردیم مثال نه حاجی امان کارخانه حاجی امان یا کارخانه شمس الله و ظاهر اون نالوگ نمیسپرن کو بین خیلی سگ بچهای آوانگارد و خویامولای همو زنگ میزنن با طرفداریشون میکنن شفرسا بله همین بدبختی متاسفانه همین است و این بیزنس ها نمیمونن کار کنن رفته در خطای مثال خوندیم در دیگه خارجا خوندیم معلومات گرفتیم مثال دیدیم جهان دیده شدیم تجربه کردیم نموندن دیگه در وطن خودمون کار کنیم مثال پولی برق هم اسپردیم پولی نالوگ انداز دولتی هم همش هم اسپردیم اینا با همیشه مثال نموندن با جخیدن غم دادن ما استاد چند زبانی خارجی میدونی 5 تا خطایی با خطایی انگلیسی فارسی روسی ترکی دیگه نموندن ما استاد کار کنیم نموندن ما دیگر در وطن خودمون کار کنیم یک استاد اینا مثال اینا از درباره امردین نقش گپ داد همین جیانی زن پرزیدنت زن دیکتاتور جیانش میشه برای همین اینا مثال 2022 برای که اینا از پای همین در دنگره در فرماش ساز او بخره تمامی همو او آبیاری را خود را همون ممکن بدون نسبت وزیر ملیارات بود پیش چپایف ادمای حسن برای همین شدت تمام خوشگی را یک هفته آب نداد تا اینکه همین فرمای همین از پای همین امردین خلف او ساز او بخره پدر من جا رحمتی کار میکرد همین قصه را با ما کرده بود برای که از پای نمید اینمی منیک امردین ساز او بخرن گفته یک هفته خوشگی در دنگره مردم به او مونده بودن نمیه دیگه نمیه حکومت رحمان با خلق خودمون یک چیز دیگه گفتنی دارم که دلم میسوزه ما به همین خاطر مثال زنگ میزنم گرم میزنم از خاطر دلسوزی اینا بینن در استاد مثال اینا نویرای رحمان اونجا 19 تا 18 تا شیدم همشون مولتی میلیونر در تنگی پاشون رنج روور ایکسش لامبورگینی و دیگه دولت ها میگردن بیشتر توجیک در درلی پدوال در روسیه زندگی میکنه در خنکی کودکش نمیبینه در یک سال میره یک دو سه هفته میسه با بر میگرده با در بیسویتی در تاجیکستان وای به هر حال هم مردمی ما مثل یک موش ترسان شدن یک رحمانو
ранги як муш бори тарсон шидан. شما فکر اروپا و فکر بریتانیا و امریکا رو نکنید. شما در اینجا جا هم نیست و بگیم مثال چیکار میکنیم ما باید وطن خودمون رو آباد کنیم. در اروپا رو نگی. اروپا میای مثال 3 سال 4 سال 5 سال میسی تو باید در وطن خودت باشی وطن خودت رو آباد کنی. نه اینکه مثال یک جای دیگه در برید مثال یک نقشه گیریم ببینید همونجا باید بسیم. نه ما باید این دیکتاتور رو سرنگون کنیم. شما ما باید سرجم باشه. ملت ما ملت فارسی تاجیک یک ملت با ابرو را گرفت، یک ملت گاستاربایتر ایمیگرانت چور کرد. این سیاستی همی نه در روسیه قدر داره. نه در روسیه استاد من 4 بار بودم، 3 بار در مسکو، 1 بار در سنت پتربورگ. من فقط اونجا با طور سیاحت مثال رفته بودم، دیده بودم احوالی تاجیکا را چه احوالی سگ داره. سگ قدر داره و تاجیک ندارم. روسیه دیگر نباید که است که من میفخرم که با قهرمان زنده در یک زمان زندگی میکنم. امام علی رحمان بنوشم امام علی رزمانش نکشست. قهرمانی تمام که به همین فکر راضی؟ نه سال البته راضی نیستم. این چه قهرمانی کرده؟ در وطن چه خدمت کرده؟ به غرض دزی میلیاردها دلار دزید برد در بانک شویتزار مونده. داماداشو دیگرش در قرغن این مثال همه چی را دزی کردن. برق نیست در شلوقا مثال استاد. این چه قهرمانی کرده؟ این چه قهرمانه مثال؟ قهرمان استاد اونو پرزیدنت گرمانیا را میگم، پرزیدنت فرانسه را مثال اینه سرورای ولیکا بریتانیا که با خلق ملتشون خدمت میکنن. آزادی و آبادی اینه جودا مثال، یا امریکا و دیگر جودا مثال، یا کانادا دا. چه قهرمانی کرده؟ به غرض همین شاروخ و بچهای نویراش و دختر پختراش همیا را بای کرد. فقط تمام مردم چی بای کردی؟ زید سعید برد ترمه کرد مثال. اومد شده است آتش عادیله راجع به یک بیزنسمن موفق بود استاد مثال. یک بیزنسمن موفق بود به خاطری که در زیر شمسلو برآمد. گپای شمسلو در راضی نشد، وریانت های شمسلو در گرفتن ترمش کردن. خواهین میلاد هم رو آوردن. اون استاد اونم مردم مثال خدمت هم کردگی برای ملت. دور همش کنم مثال چندی یک 70-80 تا زپرفکا داشت مثال، چندی این کارخانه‌های دیگه داشت. همش گرفتن چیز کردن. یا کو چیزی مردم میگیرن لعنت یا این خشتواری دیکتاتور بخشون در همون چیز کار کردن نمیتونن. همون را کارفرم کردن نمیتونن. عجیتی به سعودیشون استاد شاهراه قرغن دوشنبه مثال همین سال گذشته هم حاجی امان نزدیکی اویالیده بازار کردگی. حالی هم بازارش با کار نرفته حاجی امان. تا ما معلومات دارم به خاطری که بازار حاجی امان های همون راه شاهراه همازا درونی هم بازار حاجی امان اسفالت آوردن. اسفالت ها در راه ریختن. با آدماش برآمده زوری کردن که خلق برای خودش تازه کنه. فرمان حاجی امان یکم کسرا تازه نمیکنه مثال. اسفالت ها یک بار در راه بزرگ شده رفتن این استاد مثال. به خاطری که حاجی امان دیگه نه اگون مچالینگ بلیسته نه اگون رئیس لویر اگون کرایداس دیگه نمیاد استاد. به خاطری که حاجی امان یک زایلولایی که اونو مقصد داماد خانواده نیست و بخور شمسلو و نرزلو و یک باید دخت دیگه یا اکاودو دارن که دزای ملت یا دزای ملت هم یک دامادی همو زایلولای تربوز فروش میگن او را با 5 فرزند همی ظریف ها و چشا گریفتگی از ظریف جیان جایی را محمد ظریف رئیسی تلوی شکلو و دوستاد همو تا همی عبدالرحمن جامی را آمد استاد بازار را گریفت. بازار یک بیزنسمن دیگر را گریفت در همون جا جاش دبای هم اسکم کردن با خریدار بروردن ای بانک استاد. بعدی 2 ماه پس بازار را در بالای بازار نامچه و جزایلو نویست. در عبدالرحمن جامی ختون اگر معلومات داشته باشین همی ماهی پروری بسیار تمامی کلای ماهی پروری را استاد گریفت. آبی شوری که قوم همو دریای آبی شور میگفتن همونجا آدم‌ها قوم میگرفتن. همون دریا هم گرفت. اکسواتورها همه چیزای مردم میگرفت. گفت یا همش همه یا را من خریدم چیزای دولتی را. عبدالرحمن جامی را پول اونجا ضبط کرده استاد. لیکن اینا می استاد مثال اویلی تو عبدالرحمن جامی را برن باور کنین با ماشین گریه‌تون میگیره احوال راه ببینین. اگر این وطن دوستدار باشن پیشوا و مشوا چون چی میگن گپای بی عقلی دیکتاتوریسم گپ بزنن کو همون راه بگیرن همین اولادش آباد کنه. نه زایلو اونم راه خوا داره پولم داره کو بگیره برای مردم آباد کنه استاد. حاجی اگه بنام با پدر جز انشالله که روز شما رسه اینو را حتما روز شما میرسه. اون سلام آباد کنن. یا که این شاروخ سعید زاده پدرش 20 میلیون دلاری همو وزارت را دزدید استاد.
ёки қишлоқи хичо бутна ақаллан қишлоқи хичо намекунанд устод ё фақат халқи тоҷика бечораро дар сараш чормағз шикастесам ҳамин чормағз шикастесам устод леки ҷош мия устод насиби намин дави Великобритания уже ҳамин бовар кунед устод дар фармонтон фикр кунед ягон тақрибан 30 бачаҳои тоҷик гунам ҷо чӣ фармоне метиҳем дар ҳамин Великобритания дар кор шава мо ҳоли митинг мекунем бар зидди ҳамун режими Раҳмону Шорух дар инҷа мо таёримон дидестем ҳамин ҳафта ҳам вазорати корҳои дохилии Великобритания дар бораи Шорух Саидзода бисёр маълумотое ки мо мехостем равон кардем устод аллакай уже фаҳмидан BBC ҳам дар бораи Шорух Саидзода ва сагбачаҳош кор кардесам уже устод бо навору видео факту доказатош кати устод и агар вазири ояндаи Тоҷикистон шава ба бизнесменҳо гуфтанем устод ман яке худам аз бизнесменам будам падарман бизнесмени нағз гузашта буд рамазӣ дар Тоҷикистон ба бизнесменҳо гуфтанем ки агар и вазир шава вой бар ҳоли шумо фақат кору худ сагбачаҳо шуморо меёранд дар нои подвали МВД фақат дига $100,000 туна мекунанд дига барои ҳам Шорух кор мекунед ина бизнесменҳо ман як бор дига нагуфтумтуна шумо шабу рӯз бояд дуо кунед ки як одаме мисли Заид Саид бояд мақсад президент шава ё ки як одаме ки мисол бо саводи диктатуриро байн барад и бизнесменҳо и гапа даётон гирен ки тоҷиро аҳволтон аҳволи саг мешавад агар ҳамин Шорух вазири корҳои дохилии Тоҷикистон шава ина мебинед 2-3 сол дигада мебинед чӣ хел гирезон мешуда ҳамуҷа тамоми чизотона пулотона мекаша мегира мебинед ҳати ҳамин сагбачаҳош ва инаи чоплусои дигар дам устод гуфтаним ба чӣ зиёд гап задам бисёр чоплусӣ накунем беҳуда дуруғ офтоба ба домон пушонда намешавад Тоҷикистон беҳишти рӯи замина ягон чи беҳишти як бор беҳишти замин тарафи Абдурахмони Ҷомиё ноҳияи Хӯросон бара устод мисол як чи дигара қайд кунам ина ноҳияи Хӯросон Ғозималик биши Ғозималик на обёрии хоҷагӣ дора на оби мақсад канализатсия дора то есть водоканал бовар кунед устод халқ дар асри 21 ба камазод ранги нами сабз метиҳанд 4-5 тонна об мехаранд меёранд ҳамин беҳишти рӯи замин водопровод надорем дар ватантон ҳамин гапи ма ба ҳамун сагбачаҳои авангардо дар қишлоқҳо водопровод нест ҳамин беҳишти рӯи замин мардум мера ба хароба ай дига ҷо об меёрад ки як бор Фаронсаву Германия мисол Великобритания дига давлатҳоро зиндагиша бин Сингапура анҳо ҳам беҳишти рӯи замин баъд мефаҳмӣ абла саломат бошед алло ҳифзат кунад саломат бошед устод мо чораҳои Шорух Саидзодаро дар инҷа уже дидесем ба ҳом офиси Великобритания аллакай чандин корбор хабардор аст устод мо кор намекунем дар ҳаққи мо коромона мекунем иншоалло саломат бошед саломат خب پامیر یگان گپ علاوه داشته باشی بفرما برنامه ما هم باید 3.5 ساعت میشه 4.5 ساعت شد بله یک گفتنی هستم مقصد یک برادرم جبر آمد میگه پامیرای خیلیان چشینای خیلیان مقصد همین سیستم رو بگو که برآمد اما گپ خچ بزنم مثال سیستم خشن پامیریم این سیستم مقصد اکور نیست بین مردم یا دیگه فهم چی یک کار گپ پلیس نیزوتی 100% درسته بعد جای گفتنیم که مقصد آخر سخن میگه که گپ ناصر استاد ناصر خسرو میگه مرد حقیقی میگه کسی است که ظلم نمیکنه و ظلم نمیپذیره باقی حفظ کنه الله همه ملت تاجیک تمام بخدا داخلش بچهای پامیر گپ زدن صحبت کنه یعنی تو اینکه مردم بیشتر بدونن بفهمن بله بک صبور دکتر بک صبور دوملا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته یمیرا مردمی فرخور امنیتیای فرخور که مردم از ظلمنه چیزی که میشه نمیشه و امنیت در دست شما های ایرا فراموش نکنید در تاریخ میلاد در پیش میلاد جواب میتیه برای بچه‌های بگناه میکشه یا بر ناموس کنه گوسپندات و برده ایستادن از دنگره یا بر ناموس کنه خیلی گپ زنه زن توزنی مردم کنه هموی کمی کارو منه بچه‌ها را میکشه عذاب میتیه زن توزنی مردم کنه روز ساعت شما در پیش خلق جواب میتیه مال گوسپندی مردم برده میشوه مردم در فرودگاه ها کشته میشوند بگناه ژورنالیست ها زندان میشوند شما حرامزاده ها میخزه و پیش امروز نگاه کردن یا برنامه یک نفر به دنگره رفته زمین خری کلونه زیاده از 15 تا لنکروزر لکسوس حساب کردم با نشان ندادم 3 تکه چرخبال در تاری سرش هیچ خیلی پیشوای ملت های پیشوای ملت ویا موتور میره در بین مردم ویا ماشین میره در بین مردم وارد میشید کو اکونومیکای دولت در شهر میزنه دمی دولت زدی همش برای خودت کرده بک صبور $1 میلیون $130 میلیون میبخشه پدر نعلد و دختره که
20,000 تومانی شای بانک میگیره دستشوی در قید دولت میگیره کو عدالت های کی بخزای پیشی حرامزادگان میزنه سر تو کانوز به اتحادیه اروپا نه حرامزاده ها سر تو فشار آورده ایستادن به بانک‌ها تشکیلن روز تو سر میشوه هیچ چرغنده که بگو سرش امو روغن بزنه بیاد دلای رنگ هم رحمانوف شده است خدا زده رفتم رحمانوف دملای را میبینم دیگه شاو خدا خواه میدوید دیگه عصبان ویلو میشه رفتم خدا حافظ سلامت باشی اسدالله من برنامه را تمام میکنم گیرونش که اسدالله را گوش کرد تمام کنم خلاص بست من یا منوت مایلش گاب نزد اولی بست سلطان برای چی سلطان اولی بست برای چی سلطان گوش که برای کی زن رحمان رو تجاوز کنیم گوش که نه تجاوز سوال گوش تمام بست اخی سوال همین 5 تا کارهای بهترین پیشوای ملت امام علی رحمانی ما اسماعیل سامانی ما را بگو و 5 تا کار غلط شب بگو مرحمت تمام این یگان گپ غلط نگفتم 5 تا کار بهترین اول سوال جواب تی بعد میگم سوال جواب تی سوالت کردم من سوال جواب میدم نه کی وعده کی سوال مرا جواب میدی تو سوال جواب بگو او رحمانو چیزی نیست که برای چی سر کرد برای که رحمانو خیانت کرد وقتی که چنگریکش مونده بودیم گوش کن سوال جواب بگم بست که سوال جواب بگم برای چی سر کرد حاضر رحمانو قطعی ما صلح میکنه سوال داتن سوال برای چی بست برای چی سلاح نداریم دست استاد نوری سلاح بود رحمانو فقط چنگریک مونده بود یا جور در یگان جور میرسید برای هم گفت که فلانو نکنه بیا صلح کنه دولت تقسیم کنه بس ما گروه فهمونده هستم ترا گروه این شکلی فهموندنی مردمی خطلانه میدونی که خودت یعنی چنگریک مونده بود رحمانو فقط چنگریک یعنی که فهمیدی و تپچه مونده بودش گفت که التماس تپچه مامون مایش بستخی دیگه بیا صلح کنیم خلاص در اومدیم فریب مون کرد تمام انا اکه فهمید یعنی زور بود که درآمد چنگریکش مون اکه سوالی کرد جان نبودن تشکیل کردن و 5 تا کاری خوبی رحمان پیشوای ملت بگو مرحمت یکم پیشوای ملت ها پیشوای امام علی رحمان 5 تا کارش بود کاری خوب شد خواهد ما بگم باز خدا دقیقه قبول نمیکنید نه قبول میکنید تو گفت زمی کاره پیشوای ملت ها بیا پیشوای ملت کاره خوبش یتیم پرور است یتیم را نگاه میکنه یعنی که همین 4 میلیون توجیک که رایشون کردگی فرزندای همونو زنده یتیم نگهشون داره درست دیگه اون مسئله که یتیم گفتم همین توجیک در آسیا از کودکش زنده یتیمه همین یتیم را نگه داره زن هم رحمان فتح فلان کنی زن اتنا فلان کنی 4 میلیون توجیک که زنش بیوار رحمان همو را بیوار کودکان را نگاه داره زنش خرب گویا درزا یکم برای حقیقت تو گپا دروغ نگوخی نری نکه یکم یک گوش که محمد اقبال نر بیشیدگی دیوانایی دیم یکم یتیم پرور درست دیم تاجیکستان 5 میلیون ای وظیفه سرور دولت قبول کردن 5 میلیون زیاد شده همه همی خونده است یعنی که مردم زنکا بغض شدن کودک تولد کردن این کاری پیشو ملت های بستن خونده است مکتب در جای همین زنک همین تو زن قطعی برای خواه کودک تولد کنی پیشو ملت همین رحمان و همین کاری خوب شد که آدم قطعی زنش برای خواه در پیشو ملت هشته گی یا زنش ما رحمان رو فلان میکنه چه دیونه ای میگو 4 میلیون مهاجر همین 4 میلیون یتیم و زنده یتیم ها رحمان رو نگاه میکنه تو عقل داری تو پای دیمش زنی تو بغض شما رحمان رو پیشو ملت خدمت کرده سیمش ولی هم گپ به توضیح بتیم حتی توضیح فهمیدیم یا زنک بغض شما بلگداری پیشو ملت بغض شده است تمام گپ زد وقتی که همه شر نکه دیونه کور همه جای خوندن جای کوری قوری و چش داره رحمان و گوری مریم در گرفت کار بس اخی بس یکمش پرور بدست
4 میلیون تاجیک روی کرده است فرزنداشون زنده یتیمن گویا پرورش دویمش زنکا بغض میشون کار پیشوی ملت سیم کارش نه تو خطا بفهمی سه مایلش تو شرحی تو همو یعنی که تاجیکستان 5 میلیون زیاد شد این خدمت پیشوی ملت برای زنکای تاجیک حملش دادن کودکان با برکت پیشوی ملت حملش دادن اگر پیشوی ملت نبود زن تاجیک خلاص بس سیم کارش صلح آرامی آوردن در تاجیکستان خلاص چورم کارش ایش نمیگوی برای کی خلاص این گپ دیگه بحث نمیکنید در این مسئله خلاص این معلومه که پسکو در اتوار فریب کرد وقتی که یعنی که چنگرکش مونده بودیم اومدیم در اومدیم صلح کنیم تو میشه معلومه چورم کارش چی باش ما صلح کردیم اینجا چی باش صلح کردیم چورم کار بگو میریم بعد گپی بسیار از چند کردیم صلح کردیم چورم کاری خوبش چورم گبزه چورم کارش نمیوی تاجیکستان در سطح بین المللی معروف کردن تاجیکستان یا الله سومالی را میشناسی هم تر دولت میدونم 31 ساله که دولت نداره 31 ساله که دولت نداره بسخی انمو دولت هم در اونای انمو دولت هم در خریطه دنیا هست انمو دولت هم پرزیدنت داره انمو دولت هم دولتی هست که چند میلیون شتر داره با در دنیا باشتراش معروفه سومالی هم گفتگیت گوش سومالی گوش که مردمش غیر ایدزدی راهزنی کشتی و غیر یگان ایترین امنیت نداره ویز ایتد از زیاد تاجیکستان دا امنیتش زیاد ای تاجیکستان دا تو امنیت خلاص گوش که گفت معروفی دنیا کار من سومالی را مثال تو وردم که اینم سومالی ای تاجیکستان امنیت داره ای تاجیکستان مردمش بهتره اولی که پنسیا و مردم زندگیش 1000 بار ای تاجیکستان خوبتره این هم با گفتمود که تو بفهمی سومالی مجدو پروشین در دولت‌های نیست که حقوق بشر پایمال باشه مرحمت بزن سومالی بشر نیست دیگه کشتی میره و آیسی کشتی سومالی نیست سومالی گذشت او کار نگذشت مسئله دزدای دریایی تمام شی دیگه طریق گپ نیست سومالی امردک او کار گذشت برفت گوش که پرزیدنتش خاتمه خوندگی بود چه بعد گپ نزد تمام شیخ شریف پرزیدنت سومالی سومالی سابق بازی حاضرش نه پیشکیش تکش تو برای سومالی گپ نزد منم خب بیا چهارم پنجمش پروست مثال تو ورن تو فهمی که سومالی ایمو بهتره دولتش پنجم گفتیم پنجمش گپ نمیاد در برات نداره این گپ زنم در نعلت یگان کاری خوب نداره پنجمش کاری خوبش گوش کن کاری خوبش پنجم کاری خوبش گپ زد تست تو باید از یاد بدونی امنیت مردم همین تا 6 بار گفتی تمام نداره دیگه اگه 5 تا کاری گندش 5 تا کاری که معقول نیست یعنی معقول 5 تا کاری که معقول نیست دت معقول نیست دامانی دت کدوم کارش یکمش خوینا رو بخشیدم دیمش کی کدوم خوینا بخشیده است یا تا خوین بخشیده گیره بگو قلندر صدری نه افغانستان آورد ایت گپ نداری دیگه برای اینکه اگر یگان گپ بگوی انگرکت میمونن برای هم نمیتونی گفته اوغا پادر ترا میواد پادر گوش که بگوش که 5 تا کاری نمیفوریدگی که معقول نیست یکم خوینا رو بخشتن دیم کاری که پیشوی ملت نمیفورد همون کارش همه کارش دیگه سوزه یعنی دیگه یگان مینوس نداره اکی آدم به مینوس نمیشه یگان همون کاری مثلا همون کاری پرزیدنت در تو معقول نیست یعنی به احترام مثلا یکمش خوینا رو بخشیدن دیم کارش که معقول نیست داده مرحمت دیگه کارش شما چی ندارم دیگه همه کارش مثلا از اونا بلند نمیگن معقوله حجاب مردم میزنن میگیرن معقوله یعنی ریش مردم بازوری میتروشن معقوله تو 18 ساله را مسجد نمیره و معقوله همین معقوله نچی اگر هم تا بگوی تا اسلام خارج میشه بدون معقوله نمیاد
تا اسلام خارج نبود تاجیکستان دیگه سوال تا اسلام خارج نبود در تاجیکستان بود نه همین کارا بود تا اسلام خارجی تو من روزی نبودم تو روزی نبودی من روزی نبودم و نیستم برآمدم بازیدش مبارزه برده استم می قنچای چوی ما برآمدم بازیدش گوش کو کسی راضی باشه که همین کارهای رحمانوف من راضیم یگان کاری بزیب نداره اگر برش گیریش با سطر گرفتن با منع شعیره اذان منع کردن با کودکان را تا 18 ساله مسجد نادر آمدن راضی باشه اگر در نواقض داخل شده و لا اله الا اللهش باطل شده است اگر تو بگو اگر من هم در راضی باشم زن تا در ایسر نیکو کارگی هستی تو خواهی حیوان من راضی نبودم چی من راضی نبودم من یکمش همین صلح رحمان و ناراضی بودم ما میگفتم باید ایره چنگره که موندگی دیگه نمیمونیمش بخیزه خلاص دیگه تو گپ نداره من خاطر دیگه گپ نداره مردم اینا دیده که یگان گپی دیگه نداره همه چیزی که بود گفتیمش 5 تا کار خوبی پیشوا را نتونست بگه یعنی که گویا مردم تاجیک در آسیا گشته ایسن 5 میلیون تاجیک 4 میلیون در بیرون کشور کودکاشون زنده یتیمند در تاجیکستان گویا یتیم پروره دویمش یعنی که مردم تاجیکستان 5 میلیون زیاد کرد یعنی حامله شوی زنای تاجیک با برکت بلگاداری پیشوای میلاد بوده است خیلی دیگه دیدی که یگان گپ نداره که یعنی که همین سیمر سلح بوده است یگان گپ شونه میه در حالت با کدام زیر کدام اساس کار حمد میدونه دیگه یگان گپ نداره این گپ زنه با همون خاطر یعنی که مهم که بدونه ملت که یگان گفته گپ چیز حتی در حمایه پیشواش نداره و راضی نیست میدونه که همین کارهای رحمانوف میکنه مخالفت صریح به شریعت اسلام داره و راضی بودن در کفر کفره و راضی بودن در عمل کفر کفره او فرق نداره کیه ولی راضیه نمیتونه گپ زنه اگر گپ زنه کپر سوختگیه به همون خاطر رضایت در کفر کفره یگان علم عالی در کار نیست همین کسی عادی‌ترین عنوان شرعی را بدونه معلومه که نمیتونه راضی شوه من باید بگم ما ناراضیم ولی نمیتونه گفته خب ابو امیر السلام علیکم برادر علیکم السلام و رحمت الله بله راستی گپ من نو شدم افیر بود نو کار اومدم میگفتنی که من مردم بود بسیار یک کدام بلوگری نمیدونم که هیچکی حرمت уважение نمیکنه یک بلوگر میبیاد که راهوی میپوشن هیچ خیلی на государственном уровне государство مثال خودش به تینج یک بلوگری مثال میلیونیک بیاد راهوی میپوشد مردم به کور به اپی کور بورش رفتن به مثال میشد میکرد و من میکرد این یگان خیلی گسودارس خیلی رنگی تاجیکستان باید خودش نمیبرده برای یک میلیونیک بلوگر آمدنش راهوی پشته خیب کرده همه جو مثال ما من تینج آزاد زندگی میکنیم فستد انسان دلی خیلی یگان گپو باید نیست یگان تینجیگری نیست پشت یک ریش میکشد درست 100% که خلق بیدار میشد که خلق уже تاجیکستان بمیرد مثال уже همین даже Россия به خودی داغستانی هم میگه که خداوند و مثال زمین کلان کرد شدگی любой جا بروی کار کنی هم میشد هم خلق تاجیک باید برود در Россия همین هر یک تاجیکی دیدگیم به خدا میگم که برویتون ما خدا خواهد انشالله بعد همین یک دومه تاجیکستان میرفتنی بعد یگان گپ میشد انشالله همون به هم خلقی و مرد شهر بچه تاجیک به تاجیکستان رویتون تاجیکستان نشد مثال ازبکستان و یگان نزدیکی دولت برفته کارو بارو اپی زندگی شوی میشد انشالله شما به برکه انشالله تاجیکستان آزاد میشد انشالله سلامت باشید خب بله بیننده عزیز گرامی خوب امروز برنامه ما 5 ساعت ادامه پیدا کرد 490 نفر پس 500 لایک می شود لایکاتون رو بگذارید 10 تا آدم دیگه شما تا بجه لایکات بمون تا اینکه ما بفهمیم که امروز با 500 تا لایک شما برای ما فایدهش میگم که همون مردم دیگر میبینن و میفهمن که امیر رحمانوف یک قاتل بوده است امتیاز ظالمه و آدمی که آگاهی نداره بیشتر
از یک شخصیتی یعنی که رحمان و فی ظالم آگاهتر میشه. خب الحمدلله نظرسنجی 1032 نفر در نظرسنجی اشتراک کرده است، یعنی 900 نفر مردک بوره آواز دادن که رحمانوف یک من یکی حرفویه و 10% مردم میگن که نه پیشوای ملت قاتل نیست ولی مقامات رحمانوف قاتل هستند. خب این هم یکی از نظرسنجی های ما که 1032 نفر در نظرسنجی اشتراک کرد و الحمدلله 495 نفر لایک خودشون گذاشتن. لایکاتون بگذارید تا 500 برسونیم. برای چی؟ و امروز 74 نفر در شبکه اصلاح آبونه شده است. در آبونه شدن هم کوتاهی نکنید. آبونه شدن شما ما هر کار روز مع برنامه هایی که ما تقدیم میکنیم اونها را میبینید و انشاءالله پس از 230 نفر ما میرسیم به 227,000 نفر. بله این مسئولیتی هر یک کدوم ما و شما هست تا اینکه آنچه که میتونیم انجام بدیم. برادر گرامی تماس ببرید برای تماس گرفتن اون انشاءالله که وظیفه. برادر گرامی نوشته است که شما در مورد LGBT یگان برنامه داره. ما برنامه های زیاد داریم. یکمش که برنامه را الله داره. الله در قرآن برنامه داره و آیت داره که اتأتون الرجال شهوة من دون النساء. آیا شما یعنی که بجای اینکه خداوند در مقابل مرد زن آفریده است و الله سبحانه و تعالی طینت آفریده است و فطرت مردی انسان و فطرت زنانه. وقتی که شخص مخالف با آنچه که فطرت است عمل میکند پس اون انسانی کامل نمیتونه باشه و این مسئله نیست که حتی انسان زبانش کثیف کنه در این کار. و اما خاطر یا چیه که ما برای اینا صحبت کنیم. مرد فطرتش زن است و زن فطرتش مرد است. هر چیزی که مخالفت با فطرت باشه یعنی که هم ترامپ بینه ترامپ راه نمیتیه میگن دو پوله یکی پولی مرده یکی پولی زنه. ما با دیگه ما مسلمانیم ما را دین من منع کرده است. هر شخص مسلمانه پس اون فطرت اسلامی داره باید فطرتش با اون فطرت مردی خودش و زن فطرتش با فطرت زنانه باید بکنه. نمیدونم یک گپ این قدر همونو برای تو مهم باشن موده وابشه زپادلای نام گرفتن نامی هم تریو را گرفتن زپادلای. پس مردک در یک کاری مردکی گپ میزنه. نه خب یا مردک وطنت موندگی مبارزه موندگی در خیزی در برای یعنی که نمیدونم چی گپ زنی. خواهش میکنیم سوالاتون رو با عاقلانه سوال بتیه تو اینکه یعنی که ما چی برنامه کنم برای همونو چی برنامه کنم چیشون بگم. معلومه که کسلن یا اینکه خیلی دیگه چی میشه من که بخوام تری میشه. هم خاطر عقل تو هم باید داشته باشه که بهتری سوال در موضوع سیاسی چی سوال میتیره خودت. یعنی ما توجیه مسلمانیم نه فرهنگمون پس ولد میکنه نه دینمون پس ولد میکنه که برای یا گپ زنیم. ولی رحمانوف مقاماتش نسبش هم تریه سوزی بد است که میگیم اگر که نفهمی دیگه ما شرحت نمیکنیم را برای تو. عقلتون کار فرمی خیبسی بد یعنی یا بچه با عقل نگه کم 20 بار میگه پنایشته رستم سهرابویچ یگان برنامه ایچ که پیاوزی هم جایم که از بخونه اگر میگه همین در پیش ملا بشینی ای ملا گپ ای دین گپت میزنه. در پیش بیزنسمن بشینی ای بیزنسمن ای تجارت گپ میزنه. در پیش هر رقاصه بشینی ای رقص گپ میزنه. در پیش یه همتری نوم نوشتگی بشینی فقط نمیامورا میگیره. برای چی؟ برای که بشورا میخواد فقط درباره همونو گپ بزنه. ولی مرد باید درباره چیزی گپ بزنه که اون یعنی که مهم باید باشه. ما اون رو واقعا مهمش نمیدونیم. اگر بخوای که بفهمی پیش شورخ رفتن در کره پیش اوتای شورخ میره میفهمونه چیه و بیشتر یعنی که چی دارن چی میگن رپوتاسیشون بیشتر و خوبتره. با همون خاطر خواهش میکنیم در چیزای احمقانه دیگه تری سوالای احمقانه نتیه. چرا؟ چون که این سوال من ابشه دارم چون یک سوال نمیدونمش که سوالی مردانه باشد یا اینکه کسی به این سوال جواب بگه او یگان یعنی که هدف و مراد و مقصود در اینجا وجود داشته باشد. خوب بیننده عزیز و گرامی برنامه من امروز تا همینجا ادامه دادیم و امیدواریم که الله سبحانه و تعالی ما و شما را یعنی به مراد و مقصود نهاییمان برساند و در آخر دعا میکنیم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم إنا فوضنا أمورنا إليك فاكفينا شر
من أراد بنا سوءا. اللهم احفظنا من غدر الغادرين وكيد الكائدين وحسد الحاسدين وظلم الظالمين. اللهم اجعلنا في حصنك الحصين الذي يرام وفي حمايتك الذي لا يهزم. اللهم رد كيد كل من أراد بنا شرا في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أزل خوفنا واشرح صدرنا وأبعدنا عن مواطن الشر وأهله وأكرمنا بالسلامة القلب وراحة البال برحمتك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه و تعالی موفقیت و پیروزی را برای ما و شما نصیب روزی بگرداند و همه آنچه که برای ما و شما مهم هست الله با آن ما و شما را موفق و پیروز گرداند. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.